نکته دومم قبل از این ماجرا بهتون بگم. قسمت دومم بهتون بگم، خیلی هدفمند منو گذاشتن، چون با دوستان صحبت میکردم بعد از نهار نصف این جمعیت داره چرت میزنه، نصف دیگهشون دلشون میخواد چرت بزنن، بنابراین موقع خوبی گذاشتن منو. عرضم به حضورتون که الان این ساعتم شروع کرد. ببینید این بخش قرار راجع به احزاب به عنوان موتور محرک دموکراسی برگزار بشه. من قبل از که دوستان میان صحبت میکنن مفصل راجع به این، یکی دو نکته رو دارم میخواد بگم تو این 5 دقیقه که به من وقت دادن. 3 دقیقه‌ش هم تموم شد. خیلی به نظر من مهمه راجع به کثرت‌گرایی صحبت شد. من قبل از که بیام لندن یکی از دوستانم اومد سراغ من، گفت به من آرام داری میری لندن؟ گفتم بله. گفت میری تو کنفرانس؟ گفتم بله. گفت میخوای سخنرانی کنی؟ گفتم والا 5 دقیقه به من دادن، من قراره جوک بگم. گفت نه جدی میگم. گفتم حالا چی میگی؟ گفت آرام شما بعد از 47 سال از کنفرانس و همایش و گرد همایی خسته نشدید؟ از حرف زدن خسته نشدید؟ بابا هنوز نگفتم، هنوز من چیزی نگفتم که شما دست میزنید. به این سکشن با یه بستنی چیزی عرضم به حضورتون که جدی میگم. گفت به من خسته نشدید بعد 47 سال؟ میخواید چی کار کنید؟ چند تا کنفرانس، چند تا همایش، چند ساعت بایستی، چند هزار ساعت توی 47 سال وقت صحبت کردن گذاشتید؟ گفتم که والا من فکر میکنم بعضی از مواقع یک بحبوحه تاریخی، حتی بعضی از حرفایی که تکرار شده شاید در یک بحبوحه زمانی و مقطع زمانی بهتر زده بشه، شاید اون صحبت‌ها بهتر شنیده بشه، شاید در یک بحبوحه زمانی اون صحبت‌ها بیشتر روش تعمق و تفکر بشه، و شاید در این بحبوحه مقطع زمانی که ما درش هستیم به عملیات و تأثیرگذاری مشخص ختم بشه. گفت آرام شوخی میکنی؟ گفتم ببین شوخی نمیکنم، واقع بهت میگم. گفت 47 سال همین بساطه. گفتم که والا این کنگره درست اسمش کنگره آزادی هست، اما هدفش کثرت‌گرایی، همگرایی و همافزاییه. گفت آرام اینا که شعاره، راستشو بگو چه خبره؟ گفتم والا اینا شعار نیست. گفت آرام ما هیچ جامعه هستیم که سر هیچ چیزی با هم تفاهم و توافق نداریم. راجع به جنگ، راجع به آتش بس، راجع به نظام آینده ایران، راجع به فدرالیسم، راجع به عدم تمرکز، راجع به تمرکزگرایی، هر چیزی بگید ما توافق نداریم. آخه چجوری با یک کنفرانس میتونید اینا رو جمع و جورش کنید تو 2 روز؟ 1 2 هدفتون چیه؟ من باز کثرت‌گرایی رو تکرار کردم، ولی اینجا یه چیزی بهش گفتم که یه مقدار ساکت شد. گفتم که یک مفهومی هست به نام وحدت در کثرت. اتفاقاً وقتی قبول کنیم از دوستان که تفاوت‌هایی وجود داره و این تفاوت‌ها رو بشناسیم و بدونیم راجع بهش، خیلی فرق میکنه تا وقتی که این تفاوت‌ها رو سعی کنیم نادیده بگیریم. بنابراین هر چقدر هم صحبت کرده باشیم به نظر من این تفاوت‌ها قابل حل. گفت چجوری میشه؟ گفتم والا من تو ذهن خودم یه آرمانی پیدا کردم که این آرمان فکر کنم به عنوان یه پروژه بتونه تعریف بشه، و من فکر کنم اکثر قریب به اتفاق دوستانی که لااقل من در تماسم باشون و میدونم که با 50-60 نفر شما تو اینجا من صحبت کردم قبل از این جریان، متفق القول این آرمان رو باور دارید، ولی این آرمان میتونه به یک پروژه مشخص هم تبدیل بشه، و اون اینه بهش گفتم که ایرانی آزاد، آباد و بی تبعیض آرمان و غایت و هدفی است که قریب به اتفاق ایرانیان اینو باور دارن و این میتونه به عنوان یک پروژه تعریف بشه. سکوت کرد، ولی من بقیه صحبتامو قرار اینجا به شما بگم راجع به این مسئله. به نظر من 3-4 تا شرط وجود داره
که ما این کارو بتونیم بکنیم. خیلی از دوستان تو پنل اول صحبت کردن. من باور دارم اولین پیش شرط اینه که ما هویت جمعی خودمون رو به عنوان شهروندان ایران زمین بپذیریم. هویت شخصی دوستان همه مال خودشونه. کسی نمیتونه به آرام اسلامی بگه هویت تو چیه. به فریبا بلوچ هم کسی نمیتونه حرفو بزنه. بنابراین هویت شخصی ما رو خودمون تعریف میکنیم، ولی هویت اجتماعی ما به عنوان فکر کنید یک قرارداد اجتماعی نانوشته است که ما شهروندان ایران زمینیم. این یک، اینو باید قبول کنیم. دو، مسئله کثرت‌گرایی رو بپذیریم. من به دوستم گفتم چه دنیایی میشه که همه یک فکر، یک نظر، یک هدف، یک راهکار داشته باشن. اتفاقاً اونی که جالب راجع به انسان بودن و آزاد بودن و کرامت انسانی این هست که میطلبه هر انسانی مسیر راه خودش رو، سبک زندگی خودش رو، آرمان‌ها و ایدالاش رو خودش پیاده کنه. بنابراین این خیلی طبیعیه. اصلا کثرت‌گرایی، وحدت در کثرت به این باعث اطلاق باشه. اما یه مسئله است. تو این 47 سال از نظر آسیب شناسی کار خودمون من دارم میبینم 7 مورد هست که این باعث گسل و شکاف جامعه شده. بعضی ما اختلافات سر آرمان هامون هست. بعضی موقع سر ساختار هست که مد نظر داریم. بعضی موقع اختلافمون سر استراتژیایی هست که داریم. بعضی موقع سر تاکتیکه. این پنجمیش واقعا خانمان براندازه. مسئله قبیله‌ای و باندیه اختلافای ما. ششمیش شخصی و شخصیتیه و اینا جامعه ما رو تکه پاره کرده. اون آیدنتیتی پالیتیکس، سیاست هویتی همه دنیا رو شق به شقه کرده. سومیش که ما بایستی کثرت‌گرایی رو باور کنیم، نه فقط تالرنت یا روادار حتی یا تحمل کنیم. من بر این باورم ما بایستی همدیگر رو بپذیریم، اونی که هستیم و اونی که میخوایم باشیم. اینو باید بپذیریم که آدمای متفاوت با آرمان‌های متفاوت، سبک زندگی متفاوت دارن. این اون کثرت‌گراییه. سومین چیزی که لازمه مسئله عاملیته. اگر ما قبول نکنیم که هر فردی این عاملیت رو داره که میتونه تأثیر بذاره، این واقعا ما در حقیقت عاملیت فردی خودمون رو، شهروندی خودمون رو منتقل کردیم به کس دیگری یا دولت دیگری یا یک ارگانیزیشن دیگری. و اینجاست که من اون عملیات رو اینجوری میبینم که هر کدوم از ما حاکمیت از آن فرد. بنابراین توصیه من هست، درسته احزاب میتونن موتور محرکه دموکراسی باشن، ولی به همین دلیل میتونن موتور بازدارنده دموکراسی باشن. چرا؟ چون اگر به جای قدرت، اگر به جای خدمت فقط قدرت رو مد نظر داشته باشن، جامعه باز تکه پاره میشه. هر کاری ما میکنیم، اصلا کار سیاست این هست که مسائل اینجایی و امروزی رو حل کنه. و اینجاست که من باور دارم به کار خودمون. یعنی چی؟ عملیات شهروندی. اینجا میتونه اولین قدمی باشه که این 3-4 تا مسئولیت رو به عنوان افرادی که خودشون به عنوان شهروند قبول دارن، کثرت‌گرایی رو میپذیرن و میتونن عملیات خودشون رو با گروه‌هایی که رپرزنت میکنن، نمایندگی میکنن انجام بدن. من عملیات ما سرنوشت ماست، سرنوشت ما عملیات ماست. به امید ایرانی آزاد، آباد و بی‌تبعیض. خیلی ممنونم. من مجبورم بیام اینجا. قسمت بعدی ما سخنرانایی داریم که میان صحبت میکنن. من اولین رو اعلام میکنم و بعد به ترتیب میریم. خواهش میکنم سیمین جان، سیمین صبری، سخنگوی حزب دموکرات آذربایجان. سیمین جان. با این ساعت لندنتی اولا شروع کردم. با سلام به تمام عزیزان. یک تابو شکنی من اینجا میخوام بکنم برای اینکه فقط در حرف از کثرت‌گرایی صحبت نکنیم، بلکه یه خورده اون رو زندگی هم bکنیم. میخواستم به zabon مادری خودم به ترکی سلام کنم به همه شما. Bu salonda olan bütün Türk soydaşlarıma ve başka İranlı vatandaşlarıma selamlar olsun.
ببینید هیچ اتفاقی نیفتاد، هیچ جا هم تجزیه نشده. خب سریع بخونم. من از زیاد عادت ندارم از نوشته بخونم، ولی به خاطر اینکه بتونم در کمترین فرصت بیشترین صحبت‌ها رو داشته باشم یه چیزایی نوشتم. دوستان و همراهان گرامی، امروز میخوام درباره یکی از بنیادی‌ترین ستون‌های دموکراسی صحبت کنم، موضوعی که بدون درک آن فهم دموکراسی ناقص خواهد بود: نقش احزاب سیاسی. واقعا این است که دموکراسی در عمل بدون تعصب، این یه واقعیت است که بدون تعصب معنای واقعی خود را دموکراسی از دست می‌دهد. در بسیاری از کشورهای پیشرفته این احزاب هستند که اداره مردم را سازماندهی، نمایندگی و منتقل می‌کنند. رأی مردم اغلب نه به صورت فردی بلکه از طریق برنامه‌ها و چارچوب‌هایی که احزاب ارائه می‌دهند معنا پیدا می‌کند. همه می‌دونیم در کشورهای رفاه هم همینطوره. احزاب سیاسی با تدوین برنامه‌های مشخص در کوتاه مدت، میان مدت و بلند مدت برای اداره کشور تلاش می‌کنند بهترین چشم‌انداز ممکن را از دیدگاه خود برای جامعه ترسیم کنند. این برنامه‌ها به مردم امکان انتخاب آگاهانه میدن. مردم تصمیم میگیرند که کدام مسیر، کدام برنامه و کدام دیدگاه را برای آینده کشور مناسب تر میدانند. اما همیشه نتیجه انتخابات به گونه‌ای نیست که یک حزب به تنهایی بتواند به قدرت برسد. در چنین شرایطی چه اتفاقی میافتد؟ اینجاست که مفهوم ائتلاف یا کوالیسیون مطرح می شود. احزاب با وجود اختلاف نظرها به خاطر منافع ملی و برای جلوگیری از بنبست سیاسی با یکدیگر توافق میکنند. حتی ممکن دعواهای بسیار آنچنانی هم با همدیگه داشتن در تاریخشون. آنها دست همکاری به سوی هم دراز میکنند تا بتوانند دولت تشکیل دهند، کابینه بسازند و کشور را اداره کنند. این روند رو ما بارها در کشورهای مختلف دیدیم. به عنوان نمونه در کشوری که من زندگی میکنم و حتی عضو یکی از احزابشون هستم، در کشورهای رفاه تشکیل دولت اغلب نتیجه ائتلاف میان چند حزب است. این نشان میدهد که دموکراسی فقط رقابت نیست، بلکه هنر همکاری نیز هست. در واقع احزاب سیاسی همانند شبکه عصبی یک جامعه عمل میکنند. آنها با شناخت دقیق حوزه‌های مختلف اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی میتونن در بزنگاه‌های حساس تهدیدها رو به فرصت‌ها تبدیل کنند، به ویژه در جوامع چندگانه و متنوع مثل کشور ما. این نقش حیاتی تر می‌شود. حالا بیایید به کشور ما نگاه کنیم. ما در کشوری زندگی می‌کنیم که از نظر فرهنگی، اتنیکی، زبانی و مذهبی بسیار متنوع است. از خراسان و سیستان و بلوچستان گرفته تا استان‌های مرکزی که به علت سیاست‌های ویرانگر مرکز باعث فرار و سرازیری بعضاً پابرهنگان از پیرامون به مرکز شده است. از خطه الاهواز تا لرستان و همچنین از کردستان و آذربایجان در هیچ نقطه‌ای نمیتوان گفت که جامعه‌ای کاملا از نظر تمرکز ملیت‌ها یک دست نداریم. تکرار میکنم، جای جای این کشور مختلف میباشد. اگر تنوع به درستی مدیریت نشود، میتواند به چالش تبدیل شود، به جای فرصت به تهدید تبدیل شود. اما اگر در چارچوب یک نظام دموکراتیک و غیر متمرکز قرار گیرد، میتواند به بزرگترین فرصت برای پیشرفت و همبستگی ملی بدل شود. نکته بسیار مهم این است که در چنین کشوری نمیتوان بر اساس تبار، مذهب، ساختار سیاسی تعریف کرد. آنچه ما را به هم پیوند میدهد هویت مشترک شهروندی است که در میهن مشترک به نام ایران جمع شدیم. اما نه ایرانی تک خاندانی یا تک بیتی که بلایای جانسوز آن را با زمین سازی آمدن دیکتاتورها در مرکز به اندازه کافی کشیدیم، بلکه در یک چارچوبی باید ساختار سازی کرد که دموکراسی از پایین به بالا برای همه شهروندان صرف نظر از تبار، جنسیت و مذهب قابل به اصطلاح فراهم آمده باشد. و اینجاست که دوباره نقش احزاب برجسته می شود. احزاب می توانند بستری فراهم کنند که همه صداها شنیده شود، می توانند نماینده واقعی تنوع جامعه باشند و از طریق ائتلافات می توانند این تنوع را در وحدت به عمل تبدیل کنند. در مسیر آینده به ویژه در میان نیروهای مختلف و اپوزیسیون نیاز به چنین نگاهی بیش از هر زمان دیگری احساس می شود. تشکیل ائتلاف‌های فراگیر بر اساس احترام متقابل و اهداف مشترک می تواند گامی اساسی به سوی ساختن آینده دموکراسی باشد. در پایان فراموش نکنیم، دموکراسی فقط یک شعار نیست، یک ساختار است و احزاب سیاسی ستون‌های اصلی این ساختار هستند. با سپاس از شما. همایون مهمنش از جبهه ملی. همایون جان.
بله، متاسفانه ما از یک کشوری میایم که بیش از 70 ساله توش تمام احزاب و حتی شخصیت‌های ملی رو سرکوب کردن و از بین بردن و کوشش کردن که این احزاب رو اصولا نذارن رشد بکنن، با مردم ارتباط داشته باشن، با مردم صحبت کنن، نظرات خودشونو بگن و غیره. امروز ما متاسفانه با این روبرو هستیم که هیچ گونه کار حزبی گسترده و وسیع در کشورمون نتونسته صورت بگیره. و حالا چرا این مهمه؟ برای اینکه احزاب فقط ستونهای دموکراسی نیستن. احزاب وسایل اعمال قدرت مردمن. چجوری؟ به این ترتیب که وقتی مردم میان احزاب رو میشناسن، گروه ها رو میشناسن، نظرات اونا رو میدونن و به اونها میتونن اعتماد کنن، اون وقت این احزاب و گروه ها و تشکل ها میتونن، فقط هم احزاب نیستن، سندیکا هم هستن، میتونن مردم رو بسیج کنن، میتونن مردم رو به میدون بیارن، میتونن مردم رو سازمان بدن، میتونن با حاکمان صحبت کنن، جلوی آنارشی رو بگیرن، هر کی نظر خودش و اینا، بلکه نظرات رو جمع‌بندی کنن و بتونن از این نظرات به اصطلاح نتیجه بگیرن و کوشش کنن که این حرکت به سوی آزادی و دموکراسی به طور سالم و درستی انجام بگیره. برای همین هم هست که تمام دیکتاتوری ها اولین کاری که میکنن کوشش برای از بین بردن احزاب و تشکل‌های سیاسی و سندیکایی و تمام اینهاست، گرفتن و زندان کردن و شکنجه کردن و نمیدونم اعدام. حتی این کاریه که با فعالین حزبی، فعالین سیاسی، فعالین سندیکایی انجام میگیره. ما در کشورهای مثلا آفریقای جنوبی یا هند یا مثلا کشورهای دیگه دیدیم که وقتی اونجا احزاب و تشکل‌های سیاسی وجود داشتن، چجوری تونستن مبارزات مردم رو رهبری کنن، هدایت کنن و به آزادی برسونن، به نتیجه برسونن. ما دیدیم در لهستان، حتی در تونس یک مرحله‌ای چجوری این سندیکاهایی که وجود داشتن تونستن اعتماد مردم رو جلب کنن، خودشون رو به مردم بشناسونن و شرایطی بوده براشون که تونستن این کار رو بکنن و بعد مبارزات مردم رو هدایت کردن، احزاب رو جمع کردن، گروه ها رو جمع کردن و اینها اومدن و آزادی رو تونستن در کشورشون تحقق ببخشن. نه تنها احزاب و سندیکا، حتی افراد. شما در چکسلواکی میبینید که فردی مثل واتسلاو هاول یه نویسنده بوده، یه منقد بوده، این مردم میشناختنش، اعتماد داشتن بهش. این آدم که تونست در شرایط مناسب بیاد یک گروهی به وجود بیاره به نام چارتای 77 و از طریق اون اومد مردم رو بسیج کرد و آرام آرام راه هدایت کرد این مبارزات رو به سوی دموکراسی در این کشور و دموکراسی رو اونجا تحقق بخشید. بنابراین اهمیت تشکل‌های سیاسی، اهمیت سندیکاها و غیره، به نظر من در کنار اینکه اینها همشون ستونهای مهم آزادی و دموکراسی هستند، در کنار اینکه به خصوص احزاب
محلی هستند برای پیدا کردن راه حل ها برای مشکلات جامعه و ارائه اون به جامعه. علاوه بر این که اونها کوشش میکنن بهترین افرادی که تو خودشون میشناسن سعی کنن به عنوان کاندیدا برای مقامات دیگه معرفی کنن و غیره و غیره. و از همه مهمتر این که به هر کدوم به اصلاح به سهم خودشون کوشش میکنن بحث های اساسی و مهمی رو در جامعه مطرح کنن و غیره و غیره. این به نظر من مهمترین الان چیزی که ما لازم داریم اینه که بتونیم مبارزات مردم رو سازماندهی کنیم و این از طریق این ممکن میشه که در واقع بخش‌های مختلف، گروه‌های مختلف، جریان‌های مختلف در جایی جمع باشند، با همدیگه مشورت کنن، صحبت کنن و با همدیگه راه پیدا کنن برای پیشبرد این مبارزات. متشکرم. کامبیز جان، کامبیز غفوری، سخنگوی شبکه سرتاسری زن زندگی آزادی. منم سلام میکنم به همه عزیزانی که اینجا حضور دارن، با تشکر از کنگره آزادی که تونست این جمع واقعا گوناگون، متنوع، متکثر رو یک جا جمع بکنه. احتمالاً برای اولین بار بوده تو تاریخ 47 سال اخیر. آرام منو معرفی کرد به عنوان سخنگوی شبکه فراگیر زن زندگی آزادی. من فقط به خاطر اینکه ما اون باورمون رو در عمل هم باید پیاده می‌کردیم، ما 2 سخنگو داریم، یک زن و یک مرد. سخنگوی دیگرمون خانم شیرین شمس هستن که ایشون هم در پنل دیگری هستند. اما برگرده به موضوع. همه شنیدیم، خیلیا تو ایران از دوستامون هم شنیدیم، میگن من حزبی نیستم و طوری با افتخار هم میگن که گویی عضو حزب بودن یا یک حزب بودن کسر شأنه یا استقلال رو میبره زیر سوال. این بین ایرانی‌ها هست. من خیلی میخواستم بدونم ریشش کجاست. از کنشگران یه مقداری قدیمی تر از ما میپرسیدم. بعضیاشون گفتن به خاطر اینکه حزب توده یکی از اولین احزابی بود که یه امیدی رو زنده کرد و بعد خیلی روشنفکران بهش پیوستن و بعد چون وابستگی به شوروی داشت سرخوردگی ایجاد شد و یک جوی منفی نسبت به تحزب. اما من فکر می‌کنم مسئله فراتر از اینه. اولا فقط در ایران نیست، خاورمیانه فرهنگ حزبی چندان نداره. برای همینم یکی از کم دموکراسی ترین، حالا از نظر ضریب نفوذ دموکراسی، ضعیف ترین مناطق دنیاست از نظر فرهنگ دموکراتیک. یکی دیگه‌ش هم اینه که 2 تا حکومت علانی و پیشین خب ضد حزب بودن، ضد تحزب بودن. وقتی شما مثلا میای یهویی همه کشور رو میبندی، تک حزبی میکنی، میگه حزب رستاخیز، برای روشنفکر ننگه بره توی اون حزب. پس یه فرهنگ ضد حزبیه. الان شما اگر جزو حزبای دستساز جمهوری اسلامی باشید چی میشه؟ حتما اعتبارات از دست میدی. برای همینه که این خودش باعث ایجاد یک فرهنگی شد که رفتن در قالب یک حزب کار کردن ننگ برشمرده بشه. اما به هر حال احزاب پیش از هر چیزی پل بین جامعه و قدرت رو نقشش رو ایفا میکنه. اونا مطالبه ها، نگرانی ها، خواسته های گروه های مختلف اجتماعی رو سازماندهی میکنن، به زبان سیاست ترجمه میکنن. اگر این سازوکار غایب باشه، ارتباط بین مردم و قدرت سیاسی به تبع گسسته میشه. میدون باز میشه برای پوپولیسم، برای فرد محوری، برای تصمیم گیری های غیر پاسخگو. دومین کار کردی که فکر میکنم خیلی مهمه اشاره کنیم بهش برای احزاب، پرورش و معرفی کادر سیاسی، ارتقاء پراتیک و سطح سیاسی کنشگران سیاسی است. توی دموکراسی‌های پایدار سیاستمدارها یک دفعه نمیان بالا، یا به خاطر فامیل بودن با کسی نمیان بالا، با رانت نمیان بالا. توی فرایند تدریجی در قالب احزاب رشد میکنن، پله پله میان بالا و تا اونجایی که استحقاقش دارن ترقی میکنن. در نبود
این احزاب افرادی وارد سیاست میان و بولد میشن که معمولاً با سیستم‌های ثروت و قدرت پشتیبانی شدن. پس این هم یکی از در واقع مشکلاتیه که میتونیم بگیم الان مخصوصا در جوامعی که احزاب اونقدری قدرت ندارن رخ میده. سوم این که احزاب نقش کلیدی دارن در ایجاد پاسخگویی و مکانیزم پاسخگویی که ما همش در دهه‌های اخیر فاقدش بودیم. وقتی یه حزب برنامه مشخص ارائه میده، بر اساس اون رأی میگیره دیگه. در سری بعد اگر بهش پاسخگو نباشه نسبت به وعده هایی که داده، با رأی مردم دوباره یا تشویق میشه یا تنبیه میشه. این یه مکانیزمی که در قالب حزب خیلی بهتر از سیستم های فردی عمل میکنه. ایران برای گذار به یک نظام پاسخگو و مبتنی بر اراده مردم نیازمند احزاب مستقل و برنامه محور و ریشه داره. یعنی اون فرهنگ من حزبی نیستم و حزب خیلی بده رو باید ما تلاش کنیم که از بین ببریم. احزابی رو میخوایم که نه صرفاً ابزار قدرت بلکه نماینده واقعی جامعه باشن. احزابی که بتونن اون پلی که گفتم بین هم گروه‌های مختلف اجتماعی رو بزنن و هم تضادها رو بتونن به رقابت سیاسی تبدیل بکنن. الان دیگه انتخاب نیست واقعا برای ما. احزاب ضرورتن. حتما هم باید شاید بهتر باشه اصلا در زمینه احزاب از کردستان یاد بگیریم. فرهنگ حزبی اونجا ریشه داره. اونها میتونن یه مدلی باشن برای آینده ایران. احزاب کردستان دارن مردمشون رو نمایندگی میکنن. اینو ما باید بتونیم تعمیم بدیم، باید یاد بگیریم. اما من از یک نکته‌ای که من میخواستم بگویم در همون اول که آرام عزیزم معرفی کرد، ما یه شبکه، همین شبکه فراگیر زن زندگی و آزادی، اتفاقا یه پلتفرمی تشکیل دادیم که حالا که توی ایران نیستیم و در مسیر سرنگونی رژیم هستیم و هنوز به اون نقطه صفر نرسیدیم، بتونه احزاب و مردم رو در یک ساختار شبکه‌ای به هم وصل بکنه. یعنی کارکرد احزاب توی شرایط پرتحول و ملتهب امروز میتونه با یه اتصال شبکه‌ای، نه ائتلاف و اتحاد، لزوماً به یک همافزایی در کارکرد خودش منجر بشه. امیدوارم که همه بتونن از این پلتفرمی که ایجاد شده استفاده کنن. با توجه به اینکه الان وقت من هم گذشته، من این رو خلاصه میکنم. من در نوجوانی فعالیت سیاسی میکردم. بعد آنقدر که در اون زمان فضا واقعا مثل امروز نبود، احساس کردم اصلا جامو پیدا نمی‌کنم. نزدیک 2 دهه روزنامه نگاری سیاسی کردم. اکثرا احتمالاً منو به عنوان روزنامه نگار میشناسید. بعد از 2 دهه کار روزنامه نگاری، قراردادهای ثابت و شاید تریبونای همیشگی و اینها رو گذاشتم کنار، برگشتم به کار سیاسی. اگر نبود اطمینان من به کاری که داریم میکنیم و ایمان من به این که الان وقتشه، من این کار هنوزم نمیکردم. بنابراین فکر میکنم اون آرمانی که خیلی‌ها چند سال پیش تو خیابونای ایران داد زدن، زن زندگی آزادی، ژن ژیان آزادی، زنده است به امید یه ایران آزاد و آباد و برابر. ناصر جان، نوبه توه. ناصر بولیده‌ای، دبیرکل حزب مردم بلوچستان. تشکر آرام جان. منم قبل از هر چیز از دوستانی که این همه زحمت کشیدن تا این گروه متکثر رو اینجا جمع بکنن تشکر میکنم. واقعا دیدم چقدر دارن زحمت میکشن. من خودم هم جزء این گروه بودم، ولی واقعا تنبلی کردم با توجه به کارهای دیگه و از دوستانی که وقت گذاشتن و این کار رو انجام دادن تشکر میکنم. امیدوارم که به نتیجه گیری مناسبی بعد از این جلسه برسیم و فقط این نشست نباشه. اگرچه خود نشستم کار خیلی مهمیه، ولی اصل موضوع اینه که ما بتونیم یه پلتفرمی بسازیم که بعد از اون بتونیم همکاریامون رو ادامه بدیم و به همین دلیل هم نقش احزاب در این موضوع به نظر من یک موضوع خیلی مهمی هستش، به ویژه در جامعه مثل ایران. در جوامع مثل ایران خب معمولاً رفتن به طرف دموکراسی به جز از اون مسائل مشخصی که هستش که مثلا یک ملت به طرف دموکراسی میره، سوالای دیگری رو ایجاد میکنه. سوالای دیگری که این بخش‌های متکثر جامعه چگونه راه همکاری رو با همدیگه پیدا بکنن.
خب مسلما همین حرفا رو شنیدیم، فکر کنم لازم هم نیست که کسی بگه ولی خب بازم تکرار باید بشه که اینی که جامعه مدنی و احزاب نقش اساسی در این مسئله دارن. اینو دوستان قبلا هم گفتم، ولی بیشتر در جامعه مثل ایران اگر به اصطلاح بیایم یک مقایسه بکنیم بین خود ایران و کشورهای همسایه ما مثلا پاکستان و یا هند، علاوه دورتر نریم جای دیگری که نشان دیگری هم دارن، احزاب نقش خیلی مناسبی در پروسه دموکراسی و برقراری حکومت‌های غیر متمرکز فدرال داشتن، ویژه در هند. خب در هند حزب سرتاسری هم بوده مثل حزب کنگره ملی هندوستان، ولی خب در کنار اون در همه اعضا و در همه جوامع هند همزمان با در پروسه استقلال احزاب و گروه‌های متفاوت و جوامع متفاوتی بودن در هند. در هند هم این مسئله ملت و غیر ملت هم مطرح بوده. کسایی بودن که میگفتن ما اساساً ملت نیستیم در هند. هند یک جامعه هستش، سوسایتی های مختلف داره که بگیم هند یک ملت هستش، یک دولت ملت میسازیم، این در واقع خلاف فرهنگ و اون تمدن هندی هستش. چون در هند کلمه ملت وجود نداره، همونطوری که در زبان‌های که ما در ایران هم داریم کلمه ملت وجود نداره، از جای دیگه گرفتیم و یه تعریفی به یک کلمه دادیم میگیم ما ملت هستیم، در حالی که این مجامعه رو گفتن دچار اشکال میکنه. به همین دلیل رهبرانی مثل جواهرلال نهرو به جای این که مثلا بره خودش رو مثلا به یک قالب ویژه‌ای بیاره که من برای این اساس اومدم، با جوامع مختلف صحبت میکرد. یه مثال خیلی خوبی بزنم اینجا. ببینید مثلا اینی که در جامعه تمیل در هند هم وجود داره که نزدیک 100 میلیون جمعیت داره. حالا ایران تازه قبلا 100 میلیون بود، حالا 110 120 میلیونه. از ایران هم جمعیتش فقط تمیل نادو یک ایالت از هندوستان جمعیتش از همه ایران بیشتره. در اون طرف در سریلانکا هم مردم تمیل وجود داشتن. مردم تمیل در اونجا در قدرت هم شرکت داشتن. در قدرت هم بودن و خواست استقلال اساساً از سریلانکا رو نداشتن. تمیلای هند خواست استقلال داشتن از هند، اگرچه هندو بودن و زبانی که برای مذهب خودشون هم استفاده می‌کردن زبان هندو بود، ولی زبان ویژه خودشون رو داشتن تمیلی که جز زبان‌های هندو اروپایی هم نیست، جز زبان دراویدی و یکی مشخص‌تر از هندی فرق می‌کنه. طرفدار استقلال بودن، ولی اندرا گاندی به جای اینکه بگه من ارتشو می‌فرستم، ارتش هندو می‌فرستم اونجا، رفت باشون صحبت کرد. گفت مسئله شما چیه؟ گفتن شما گفتین که در هند ما یک زبان میخوایم استفاده بکنیم به عنوان زبان رسمی و زبان سرتاسری، ما اینو قبول نداریم. ما زبان هندی رو استفاده میکنیم ولی زبان رسمی و زبان سرتاسری، زبان آموزشی تمیل نادو هندی نمیشه. گفت خب این که مسئله نیست، شما هر زبانی میخواین همون زبان صحبت کنید، کسی اینو شما اجبار نمیکنه. مردم تمیل اونجا اینتگریته شدن، ادغام شدن در هند. مردم در سریلانکا یه پروسه دیگری رفت، حکومت سریلانکا آمد، سیلانیا اونجا اعلام کردن تنها زبان سیلانی هستش. جنبش استقلال طلب در تمیلای اونجا شروع شد که دیدیم بعداً چه فاجعه‌ای برای خود سریلانکا ایجاد کرد و چه درگیری ایجاد کرد. به این دلیل هستش که در اینجا هستش که احزاب نقش خیلی مهمی دارن، به ویژه در پروسه گذاری که ما حالا داریم، در صحبتایی که ما فعلا داریم، و احزاب به ویژه در بین ملت‌های تحت ستم که در ایران هستن. حالا کلمه ملت رو چون دور استفاده میکنم برای شناخت مسئله، برای اینکه به هر حال صحبت با این شکل شروع کرد باید این حرفو گفت. اونا خب براشون خیلی مهم بوده، چون اساسا ما به عنوان ملت‌های که هستیم مثلا اون امکانات خاص رو نداشتیم، مجبور شدیم از طریق احزاب خودمون رو سازماندهی بکنیم. احزاب نقش خیلی مهمی در بین ملت‌های تحت ستم دارن. حالا از دوستان کرد صحبت کردم که در بلوچستان و در جای دیگه و می‌خواستن اون کمبودایی رو جبران کنن، چون ما مسلماً اون ارتباطایی رو که جامعه‌ای که در حالت به اصطلاح قدرت رو داره به شکل اون جامعه نداشتیم، از طریق تشکل‌ها و از طریق احزاب تونستیم اینو به یک شکل جبران بکنیم که بتونیم در این گونه فورم‌ها شرکت بکنیم و نمایندگی اون جامعه‌ای که کسرتی که در ایران هستش اون رو نشان بدیم و بگیم ما هم هستیم. و بعضی وقت خب برای ما همین مهم بوده که بتونیم در کنفرانس‌های مختلف، در جاهای مختلف، در گفتگوهای مختلف شرکت بکنیم. و این نشان دهنده همین هستش که احزاب نقش خیلی مناسبی در این مسئله دارن. به این دلیل هستش که به نظر من تویی که آقای غفوری گفتن اینو دیگه از کنار بذارن. خیلی از دوستان خیلی میخوان همیشه احزاب جدید هم درست بکنن، اینم لازم نیست. همیشه احزاب خیلی زیادی در ایران هستن، برن به همون احزاب تقویت بکنن در بین ملت‌ها و در بین گروهای دیگه که تا بتونه به نتیجه‌گیری مناسبی در این مسئله برسیم. و این به نظر من میتونه اون مشکل اساسی رو که ما در ایران سالیان سال داشتیم که اینی که به اصطلاح جامعه باز تولید دیکتاتوری باشه،
به یک تولید مناسب دموکراسی منجر بشه و اونجا هستش که نقش احزاب و جامعه مدنی خیلی مهم میشه و امیدواریم که به اصطلاح بعد از این در این کنفرانس خب خیلی بازم از دوستانی که این کار رو انجام دادن تشکر میکنم. امیدواریم که یک پروسه مناسبی برای همکاری بهتر بین احزاب و اینم باید احزاب هم خیلی مهمه، خودشون هم نشان بدن میتونن کار خوبی انجام بدن. تا زمانی که نتونن یه دستاورد مناسبی داشته باشن، جامعه به همین شکل همونطوری مخالف احزاب میشه و میگه ما مستقل عمل میکنیم و این وظیفه ما کسایی هستش که در احزاب هستیم که نشان بدیم که بتونیم با همدیگه کار خیلی مناسبی انجام بدیم. من وقت بیشتر شما نمیگیرم، خیلی ممنون، تشکر. مریم جان نوبت شماست. مریم ستوت، فعال جمهوری خواه. قد صحبت‌های خوب شد. وقت همگی بخیر، بعد از ظهر همگی بخیر. امیدوارم که بیدار باشید و حرف منو گوش بدید. منم میخوام در ارتباط با اهمیت گفتگو صحبت کنم و میخوام بگم که گفتگو موتور اولیه اتفاقا ساختن تشکل و نهاده، یعنی این اولین قدمه و متاسفانه باید اینو گفت که تا امروز اون گفتگو به شکلی که ما ازش صحبت میکنیم انجام نشده. یه چیزی میگن سیاستمدارا خیلی طرفدار گفتگو هستن، منتها به شرطی که همه گوش بدن. این فقط ضرب‌المثل نیست، این یه واقعیتی که از درون مردم در میاد. پس گفتگو دو طرف داره، یکی گفت، یکی شنیدن، گفتن، گو. به همین دلیل این مسئله نگید که همه دوستان از این صحبت کردن. فقط من خیلی خوشحال شدم از اینکه همه دوستان به این موضوع به تذکر دادن، بهش گفتن چقدر اهمیت داره گفتگو. و منم بازم تکرار میکنم. اون تو چند زاویه دیگه رو میخوام اینجا مطرح کنم. تا میگیم که گفتگو کنیم، فوری همه میگن خب الان گفتگو کردیم، یه آخر این برنامه‌ای که همه دور هم جمع شدیم یه تشکیلات بسازیم. اینجوری نیست. گفتگو بهش نباید اینقدر کم بها داد. پس بنابراین من فکر میکنم ما امروز گفتگو کردیم، در پروژه بعدی اینه که اتفاقا گفتگوها عمیق‌تر بشه و راهچار و راهکار از توش در بیاد. گفتگو فقط این نیستش که ما بگیم قبول داریم که ما همه رنگارنگ هستیم، تکثر رو قبول داریم. یه قدم دیگه باید جلوتر رفت از این که یعنی چی تکثر رو ما قبول داریم. در تمام سالهای گذشته، چه دوره محمد رضا شاه، چه دوره پدرش، چه دوره جمهوری اسلامی، این همه تبعیض وجود داشته و دیده نشده، این رنگارنگی راجبش حرف زده نشده. خب ما حالا باید چیکار کنیم؟ پس الان باید راجبش صحبت کنیم و راهکار نشون بدیم. بازم اینجا گفتگو به معنی این نیستش که ما اختلافات رو حل کنیم. بازم اینجور نیست. اتفاقاً اختلاف وجود داره، باید بپذیریم که من با شما تفاوت نظر دارم، ولی باید اختلاف مدیریت بشه. بلدیم؟ نه. من میخوام بگم که اتفاقا اینجا باید یه ذره مکس کنیم، ببینیم چی کار میکنیم. وقتی گفتگو میکنیم آره اعتماد به وجود میاد، از برخوردهای غلط جلوگیری میشه، از پیش داوری جلوگیری میشه، از همه این، یعنی همه این تاثیرات رو میذاره. ولی باز هم من و شما یکی نمیشیم. گفتگو این پلیه بین من و شما و بعدش باید بریم به سراغ مدیریت گفتگو، مدیریت اختلاف. نشونش هم اینه. شما ببینید چقدر فعال سیاسی اینجا نشستن که عضو هیچ حزبی نیستن، چقدر جریانات سیاسی هستن که هی مرتب توشون انشعاب میشه. چرا؟ دقیقاً به همین دلیل که مدیریت اختلاف روش مکس نمیکنن. یه نکته دیگه هم بگم، مسئله مطرح میکنن گفتگو خیلیا بعد از گذار. بذار گذار بکنیم بعدش گفتگو کنیم. دوستان، گفتگو از دیروز باید شروع میشد، نه از امروز. همه شما میدونید، نه البته همه که نه، یه دی جوانترن، بعد از انقلاب به دنیا آمدن. اونهایی که در زمان انقلاب به دنیا آمدن دیدم 57 وقتی انقلاب شد هیچ فرصتی برای صحبت نبود. نیرویی که قدرتمنده میگیره
دستش و از ترس اینکه ثبات رو از دست بده، از ترس امنیت بقیه رو سرکوب میکنه. اگر تونستیم ما امروز یه قراردادی بنویسیم که قراردادی رو سرش توافق کنیم، اون وقت میتونیم مطمئن باشیم به گذار. این نیستش که ما بعداً این کار رو بکنیم. نکته آخرم این که دوستان، مسئولیت در ایران که نمیشه گفتگو کرد، آزادی وجود نداره، امکانات وجود نداره. پس ما که اینجا این امکانو داریم، بیازارید این سطح رو ما بشکنیم و گفتگو رو اینجا ادامه بدیم، پایه گذاری کنیم، اهمیت بدیم بهش و نشون بدیم که این امر عملی هستش. در این عرصه پیش بریم. و جمله آخرم هم اینه که گفتگو یک ابزار نیست. گفتگو یک ابزار نیست. گفتگو تنها ابزار ماست. تنها ابزار ما. راه دیگه ای، کار دیگه ای نمیشه کرد. یه نکته هم درسته که یه کمی وقت دارم، وقتم خیلی کمه، ولی میخواستم راجع به مهمترین مسئله‌ای که الان امروز جامعه ما رو در خودش گرفته صحبت کنم و اونم اینه که ما 300 نفر آدم اینجا جمع هستیم، 300 تا انسانی که دلشون میتپه برای ایران، اصلا نگران ایران هستند و بذارید اینجا با صدای بلند مطرح کنیم که ما از این جنگ، از این که داره نابود میشه کشورمون، از این که داره خونه ها خراب میشه، مردم کشته میشن، آثار باستانیمون نابود میشه، از همه اینها نگرانیم و با صدای بلند بخوایم که این جنگ متوقف بشه. مهم نیست که جنگ رو کی شروع کرده، جمهوری اسلامی شروع کرده، آمریکا شروع کرده، اسرائیل شروع کرده. مهم اینه که امروز متوقف بشه. بذارید این تلویزیون ها، این میکروفون هایی که به ما دادن، این بلندگوها این صدا رو از اینجا بیرون ببرن. همه در ایران، در خارج، همه بدونن این جماعت، این کنگره آزادی میگه جنگ باید متوقف بشه. مرسی. عرضم به حضور انورتون که اگر این جلسه باب طبعتون هست، به این سوشال میدیاتون یه حالی بدید. فکر کنم بیشی بارکلی میگه to be is to be perceived. بودن به معنای دیده شدن است. به حال من گفتم یه تذکر بدم، یه حال به سوشال میدیا بدید. بزن بریم. شاخه ها را زدند، برگ ها را به زمین ریختند و شنیدم که زنی زیر لبش میگفت تو گناهکاری. باد باران زده زرد خزان، تو گناهکاری. دل من جنگل سبزی بود و در آن سر به هم آورد درختان بلند. شاخه ها را زدن، برگ ها را به زمین ریختن و شنیدم که زنی در دل من میگفت تو گناهکاری. باد باران زده زرد خزان، تو گناهکاری. دل من جنگل سبزی بود و در آن سر به هم آورد درختان بلند. شاخه ها را زدن، برگ ها را به زمین ریختن. جلیل جان، نوبه شماست. جلیل شرحانی از حزب تضامن دموکراتیک اهواز. سلام علیکم. یه خورده یه لهجه عربی دارم، باید گوشهای شما به لهجه های عربی عادت بکنه. هموطن هست.
با سلام و احترام، بحث من درباره نقش احزاب به ویژه احزاب ملیت هاست. در روند گذار دموکراتیک ایران در ایران است. اگر این روند را به صورت واگرایانه بررسی کنیم، باید آن را یک مسیر تاریخی و چند مرحله‌ای بدانیم. نه یک تغییر دفعی و ناگهانی. نخستین گام در این مسیر مسئله شناسایی است. هیچ آلترناتیوی پایداری شکل نمیگیرد مگر آنکه که نیروهای سیاسی پیش از هر چیز یکدیگر را به رسمیت بشناسند، نه صرفاً به عنوان یک بازیگران سیاسی، بلکه به عنوان نمایندگان هویت‌ها، مطالبات و تجربه‌های تاریخی متفاوت. این شناسایی متقابل بنیان اعتماد سیاسی است و بدون آن هر گونه ائتلاف یا همکاری شکننده و موقتی خواهد بود. از این رو شناسایی میان ملیت‌ها و نیز میان نیروهای مرکز و پیرامون پیش شرط اساسی هر پروژه بدیل در ایران است. در گام دوم ما نیازمند شکلگیری یک آلترناتیو تکثرگرا و چند فرهنگ هستیم. آلترناتیوی که بتواند این تنوع را به یک ظرفیت سیاسی بدل کند. این امر تنها از طریق ایجاد یک بلوک تاریخی امکان پذیر است. بلوکی که در آن نیروهای متنوع سیاسی و اجتماعی علیرغم اختلاف حول یک افق مشترک برای گذار از وضعیت موجود به تفاهم می‌رسد. در این میان احزاب سیاسی به ویژه احزاب ملیت‌ها نقش کلیدی ایفا می‌کنند. واقعیت این است که در سالهای اخیر برخی از مهمترین تجربه‌های همکاری و همافزایی سیاسی نه در سطح ائتلاف‌های کلی و سراسری، بلکه در میان احزاب ملیت‌ها شکل گرفته است. نمونه‌هایی چون کنگره ملیت‌های فدرال ایران، شورای هماهنگی احزاب کرد و هیئت هماهنگی احزاب و تشکل‌های اهوازی نشان دادند که امکان رسیدن به تفاهم، هماهنگی و حتی نوع انسجام راهبردی در میان نیروهای متکثر وجود دارد. این تجربه‌ها حاکی از آن است که احزاب ملیت‌ها توانستند در عمل الگوهایی از همکاری را ایجاد کنند که در بسیاری از ائتلاف‌های سراسری کمتر مشاهده می‌شود. از این منظر تعمیم و باز تولید این تجربه‌ها چه در میان سایر احزاب فعال در مناطق ملیت‌ها و چه در سطح نیروهای سیاسی مرکز می‌تواند به شکل گیری یک آلترناتیو منسجم، واقع‌گرا و تحول‌خواه کمک کند. به بیان دیگر، تجربه‌های موفق در پیرامون می‌تواند به الگویی برای بازسازی سیاست در سطح ملی تبدیل شود. اگر به تجربه تاریخی ایران به ویژه انقلاب مشروطه بازگردیم، می‌بینیم که نقش نیروهای پیرامونی در آغاز تحولات نقشی تعیین کننده بوده و پشتیبانی و هم‌افزایی میان کنشگران منطقه‌ای سهم مهمی در پیشبرد آن تحولات ایفا کرد. با این حال در ادامه غلبه رویکردهای تمرکزگرا و بی‌توجه به تنوعات اجتماعی موجب شد که مسیر دموکراسی از یک روند مشارکتی و چند صدایی به یک ساختار یکسانساز و محدود کننده تغییر یابد. امروز نیز ما با چالشی مشابه مواجه هستیم. فقدان تحزب نهادینه در ایران باعث شد که کنشگری سیاسی بیش از آن که مبتنی بر سازمان و برنامه باشد، بر افراد و چهره‌ها استوار شود. در چنین فضایی برخی چهره‌های مستقل یا مشهور نقشی را ایفا می‌کنند که در یک نظام سیاسی سالم باید در اختیار احزاب و نهادهای سازمانی یافته باشد. نتیجه این وضعیت
غلبه رویکردهای احساسی مقطعی و فاقد انسجام راهبردی در مواجهه با مسائل کلان کشور است. بر این اساس می توان گفت که در روند گذار در ایران یک مسیر 3 مرحله‌ای است. از شناسایی آغاز می شود، با شکل‌گیری یک بلوک تاریخی تکثرگرا تداوم می یابد و در نهایت به تدوین یک قرارداد اجتماعی نوین منتهی می شود. این قرارداد اجتماعی تنها زمانی می تواند پایدار و مشروع باشد که تمامی ملیت‌ها و نیروهای سیاسی خود را در آن بازتاب یافته ببینند. در نتیجه احیای تحزب، تقویت احزاب متکثر، به ویژه مشارکت فعال و مؤثر احزاب ملیت‌ها یک ضرورت تاریخی برای آینده ایران است. بدون این عناصر هر گونه تغییر یا ناپایدار خواهد بود یا بار دیگر باز تولید اشکال جدیدی از تمرکزگرایی خواهد انجامید. با تشکر از همه شما. پرویز جان، نوبه شماست. پرویز نویدی، عضو روابط عمومی حزب چپ ایران. خانم ها، آقایان، دوستان و رفقای عزیز که در این سالن حضور دارید و دوستان دیگری که ما رو از طریق آنلاین میبینن، سلام عرض میکنم به همتون. به هممون تسلیت میگم به خاطر کشتاری که در دیماه در ایران صورت گرفته. همچنان این غم سایش رو بر نوروز همه ما هم افکنده بود، ولی با آرزوی اینکه این جنگ لعنتی، این جنگ ویرانساز قطع بشه و مردم ما یک آسایشی رو ببینن. با جنگ نه دموکراسی میاد، نه صلح میاد، نه آزادی. جنگ همه مبارزات رو خفه میکنه، همونطوری که در جنگ 12 روزه در آستانه‌اش ما با اوج مبارزات کامیوندارا، بازنشستگان، فرهنگیان روبرو بودیم. به محض اینکه جنگ شروع شد همه چیز خوابید. این بارم در اوج اعتراضات بودیم که این وضعیت به وجود اومد. بنابراین این جنگ به جز ویرانی چیزی نداره و امیدواریم هر چه زودتر پایان بپذیره. صحبت از تحزب و نقش احزاب. دوستان صحبتایی کردن که خب خیلی عالی بود. من فکر میکنم که ما برای اینکه بتونیم در ایران تغییر تحولی به وجود بیاریم بدون تشکل امکان پذیر نیست. تنها راه این که بشه این حکومت رو به زمین زد و یک نظام دموکراتیک، جمهوری‌خواه، سکولار ایجاد کرد، راهش تشکله. تحزب یکی از مظاهر دموکراسی و تمدنه. بدون تشکل و تحزب شما جامعه‌ای رو نمیتونید در نظر بگیرید مگر اینکه پوپولیسم. الان از ما میپرسن که آقا شما اگر این آقای رضا پهلوی رو قبول ندارید چی رو قبول دارید؟ چهره‌تون چیه؟ خب ما فرد نمیتونیم فرد ارائه بدیم، ما باید ساختار ارائه بدیم. برای همینم اینجا جمع شدیم. من تشکر میکنم از دوستانی که این دعوت رو کردن، از منم دعوت کردن، زحمت کشیدن و این دسته‌گلی که در اینجا نشسته. ما به این نیاز داریم. ما با هم میتونیم این حکومت رو براندازیم و اون چه که میخواهیم در ایران برای سعادت مردم برپا کنیم. بنابراین نقش احزاب بسیار مهمه. اما ما ایرانی‌ها به ویژه، البته در همه جا این صادقه، خراب کردن کار راحتیه. ما در یک روز میتونیم یک بنای بسیار زیبا رو خراب کنیم، ولی ساختن خیلی کار سختی، به ویژه برای ما ایرانی‌ها. برای اینکه بتونیم چیزی رو بسازیم ما الان 47 سال در پی ساختنیم.
اختلاف داریم، طبیعیه. جامعه ایران از اقشار، طبقات مختلف، ملیت‌های مختلف، زبان‌های مختلف تشکیل شده. بازتاب سیاسی این در احزاب و گرایشات سیاسی مختلفه. ولی میخواهیم با هم کار بکنیم، میگیم اول اختلافات رو بذارید جلو. هر کسی هم یه یاسای چنگیز از جیبش در میاره به عنوان برنامه من، اگه هر کی با این موافق. امروز فکر میکنم این که ما اینجا جمع میشیم شرایط بسیار مساعده برای اینکه ما فهمیده باشیم الان که تنهایی نمیتونیم، هیچ طبقه‌ای به تنهایی، هیچ ملیتی به تنهایی، هیچ حزبی به تبع اون به تنهایی نمیتونه در ایران پیش ببره این مبارزه. ما نیازمند همکاری با هم. این همکاری با هم به معنی این نیست که این احزاب یکی بشن، عملی نیست اصلا. ولی ما آنقدر نقاط اشتراک داریم که بتونیم بر مبنای اون همکاری بکنیم علیه این حکومت، ضمن اینکه نظرات خودمون رو هم حفظ میکنیم. ما از تکثر صحبت میکنیم. تکثر هم در احزاب، اقشار، طبقات، هم ملیت‌های ساکن ایرانن که تاریخاً و مشترکاً ملت ایران رو ساختن و حفظ کردن تا اینجا و همه در چارچوب کشور ایران دنبال راه حل هستیم برای این، به شرط اینکه حقوق برابر همه ملیت‌ها تامین بشه. بنابراین من فکر میکنم که ما تمام تلاشمون رو باید بذاریم برای گفتگو که گفته شد بسیار درسته، ولی گفتگو نباید فقط برای گفتگو باشه. هی کنفرانس بذاریم، جلسات بذاریم. از این جلسات نمیشه هر روز گذاشت. ولی نمیتونیم من با یک جلسه اعلام بکنیم آقا ما آلترناتیو درست کردیم و دیگه الان تموم شد و فلان. نه، اینجا از این جلسات این اولی نیست، آخری هم نیست، تنها هم نیست، دیگرانی هم هستن. همه نیرویی که بایستی متحد بشه جمهوری اسلامی رو زمین بزنه همه اینجا نیستن، باید هم هر رو جمع کرد. ولی این گام بسیار مثبت اولی که برداشته شده بسیار اهمیت داره. دست مریزاد باید اینو ادامه داد و دست دوستی به دراز کرد به سوی بقیه‌ای که اینجا نیستن، نه برای یکی شدن، برای اینکه بر اساس اشتراکاتمون پیمان ببندیم، بتونیم مبارزاتمون رو همجهت بکنیم برای اینکه بتونیم به نتیجه برسیم. و اینجا نقش احزاب به نظر من بسیار اهمیت داره. حالا در این جلسه از احزاب دعوت نشده، من عضو حزب چپم به عنوان فرد دارم صحبت میکنم، ولی خب طبیعتا در چارچوب حزبی که توش قرار دارم صحبت میکنم. ولی امیدواریم که بتونیم احزاب و شخصیت ها و ما قدیم فکر میکردیم که هر کی هر شخصیتی هست، هر شاعر بزرگی هست، هر هنرمند بزرگی هست حتما باید بیاد عضو حزب ما بشه. بزرگترین اشتباه بود به نظر من. احزاب باید کار خودشونو بکنن، فرهنگ ورزا باید کار خودشونو بکنن، ولی با همدیگه و در کنار همدیگه، دست در دست همدیگه. به امید اون روز بازم تشکر میکنم که دعوت کردید. ممنونم. افشین جان، نوبه شماست. افشینجم، کنشگر حقوق بشر. درود و سلام دارم خدمتتون. بسیار خوشحالم که از من دعوت کردین که اینجا باشم. دوستان قدیمی رو دیدم و دوستان جدیدی هم که در صفحات تلویزیون یا جاهای دیگه دیدم اینجا ملاقاتشون کردم. من اول راجع به گرایش خودم صحبت بکنم. من نه جمهوری خواهم، نه پادشاهی خواهم، من دموکراسی خواهم. خانومی که خدمتشون نشسته بودم از من سوال کرد که شما چپین یا راستین؟ گفتم من وسطم.
بنابراین واقعا هم همینطوره. صحبت هایی که میکنم نتیجه 45 سال 46 سال زندگی در کانادا است و این دموکراسی رو به من یاد داد. اون چیزی که در عمل میبینم، اگرچه من عضو حزب کنسرواتیو کانادا هستم ولی واقعا به دموکراسی اعتقاد دارم. این نشست رو واقعا یک موهبتی میبینم برای پیشرفت. برای همین اول که تشکر میکنم از کسانی که این برنامه رو تشکیل دادن و کسانی که دستن در کار این برنامه بودن، چون من خودم برنامه‌های شبیه این نه به این وسعت ترتیب دادم، میدونم چقدر زحمت میبره و چقدر هزینه داره. بنابراین من کاملا درک میکنم. در اون صحبت آخرم که میخواستم بگم اول میگم امیدوارم که بعد از پایان این 2 روز نشست برنامه عملی برای صحبت‌های خوبی که امروز شد پیاده بشه. 46 ساله 47 ساله ما نشست‌های مختلفی رو داریم. من نقل قول میکنم از آقای زراق، امروز گفتن که اپوزیسیون قدرتمند نداشتیم. من با ایشون هم عقیده هستم. ممکنه در این گروه با هم موافق نباشین ولی من فکر میکنم ما اپوزیسیون قدرتمند نداشتیم. امیدوارم با این صحبتی که امروز شد بتونیم اون قدرت رو پیدا بکنیم. سخنگوی قبلی من اشاره کردن که دعوت بکنیم از افراد بیشتر. به نظر من این کار درستیه اگه قراره که ما پیشرفتی بکنیم. چند تا نکته من صحبتام خیلی کوتاه میکنم. من فکر میکردم که توی پنل باشم و از من پرسش‌های سخت بشه که بتونم جوابهای سخت بدم، ولی از من خواستن که گفتگو بکنم و منم زیاد اهل گفتگو نیستم، ولی چند نکته رو اشاره بکنم. جمهوری خواه یا پادشاهی خواه به تنهایی نمیتونند رژیم جمهوری اسلامی رو بندازن. محاله. و چاره چیه؟ چاره همین چیزی که راجعش امروز صحبت شد، به درستی تکثر. اینو باید واقعا جدی گرفت. اگر ما تکثر رو نداشته باشیم و نتونیم یک صدا بشیم، برای ما ونزوئلا میارن، برای ما سوریه میارن، برای ما عراق میارن، برای ما افغانستان میارن. کما اینکه آقای ترامپ گفتن که ما فردی رو میخوام که در داخل باشه. یعنی چی؟ یعنی ما هیچ کاره ایم. 90 میلیون نفر هیچ کاره هستن. رأیشون اصلا مفهومی نداره. چرا اینطوره؟ تقصیر از ماست. من خودم اول مقصر میدونم. پس تکثر کنگره آزادی ایران بعد روش بیشتر کار بکنیم. مثال میزنم. چرا در این جمع تعدادی پادشاهی خواه هستن؟ حتما من دیگه 2 نفر دیدم. چرا آقای رضا پهلوی شاهزاده دعوت نشده؟ با سخن قبلی که من عرض کردم، بدون اونها جمهوری خواه ها نمیتونن کاری بکنن و برعکس. و این 46 سال 47 سال همینطوری گذشته. این سد رو باید بشکنیم. اختلاف داریم 100%، ولی گذار از جمهوری اسلامی شماره 1 وظیفه ماست. بعد از اون با صحبت‌هایی که امروز شد من میتونم درک بکنم که آینده ایران یک کشور دموکراتیک خواهد بود 100%.
به خاطر اینکه صحبت‌هایی که امروز شد، کسایی که من اینجا میشناسم، کسایی که در خارج در اروپا یا در آمریکا باهاشون در تماس هستم، میدونم که اجازه نمیدن ما یک حکومت دیکتاتوری داشته باشیم. راجع به دوستان در خارج صحبت کردم، با صحبت‌هایی که با تعدادی از نماینده‌های کشورهای اروپایی کردیم که چند تا از دوستانمون اینجا هستن. اونها معتقد هستن که یک نفر نمیتونه نماینده 90 میلیون نفر باشه، حداقل برای شروع. اگر قراره که اجماع باشه، بعد اجماع باشه. بنابراین ما بعد فکر یکمی بلندتر فکر بکنیم، بازتر فکر بکنیم. یک نفر نمیتونه کشور ما رو اداره بکنه. میخوام اشاره بکنم که خطر واقعا در کمین ما هست. ما باید بجنبیم. وقتی که عرض کردم که امیدوارم در پایان نشست امروز بتونیم یک برنامه ریزی داشته باشیم، هر چقدر کوچک هم باشه اشکالی نداره، ولی برنامه داشته باشیم. و اگر قراره که تکثر داشته باشیم، شاهزاده رضا پهلوی هر چی که میخوان اسمش رو صدا بکنین، اونم دعوت بکنین. اگر دعوت نکنین ما مقصریم. اگر ما دعوت بکنیم ایشون نیاد، ایشون مقصره. بنابراین ما باید فکرامون رو جمع بکنیم و ببینیم که چیکار میخوایم بکنیم. یک نکته آخرم خدمتتون عرض میکنم و تموم میکنم. آقای ترامپ گفته بودن، این ممکنه تکرار کرده باشم، که تغییر در نظام میخوان. گفتن توی صحبت‌هاشون هست، گفتن تغییر در نظام، ولی ما تغییر در نظام نمیخوام، ما تغییر نظام میخوام. بنابراین اینو باید در نظر داشته باشین. صحبت آخر میکنم و بعد تموم میکنم. ببخشید. من فکر میکنم که این جنگ ممکنه که ادامه پیدا بکنه، ممکنم نکنه، امیدوارم که نکنه. ولی یه چیزی رو ممکنه که ما امتحان نکرده باشیم تا الان، و اونه که اگر بخواهیم از سازمان ملل و G7 و G20 گروه های کشورهای بزرگ 7 و 20 و از سازمان ملل خواسته بشه که یک بیانیه یا یک قطعنامه‌ای صادر بکنه که جمهوری اسلامی صلاحیت حکومت در ایران رو نداره و بخواهند این کشورها به علاوه کشورهای اروپا بخواهند که یک رفراندوم بذارن در ایران. اینم بعد در حقیقت یک وظیفه اجماع جهانی باشه که این برنامه جنگ و خونریزی که تموم بشه. و من امیدوارم که این صدایی که من الان دارم به گوش اون کسانی که باید برسه و بتونن این برنامه رو پیاده بکنن که با رفراندوم بشه جمهوری اسلامی رو برداشت و از جنگ خلاص بشیم. سپاسگزارم که من گوش دادید. افشین الان همینجا حمید تقوایی دبیر کمیته مرکزی حزب کمونیست کارگری. با سلام و درود به همه حضار این کنگره و همینطور همه کسانی که در مدیای اجتماعی این کنگره رو دنبال میکنن.
خب تا اینجا اساس صحبت‌ها در مورد تکثرگرایی بود. من فکر می‌کنم بعد در مورد آزادی صحبت کنیم. اسم این کنگره از کنگره آزادی ایران، ولی از چارچوب تکثرگرایی بیرون نیومدیم اساسا تا اینجا. میدونم بعدش بحثا روال دیگه پیدا کنه. و اجازه بدید برای هر نوع سوء تفاهمی اول اینو روشن کنم که من طرفدار کاملا پیگیر و جامع مانع رفع هر نوع تبعیض ملی هستم. تبعیض زبانی، فرهنگی، اقتصادی، اجتماعی که در حق مردم در کردستان آذربایجان غیرت روا شده. 100 ساله در تاریخ جدید ایران، تاریخ قدیم ایران حالا بس چیز دیگه است. این مناطق در تمام مناطق ایران، ولی معمولا این استانهای به اصطلاح اتنیکی یا اقوام و ملل دیگه در مرزها هستند و از نظر دولت مرکزی همیشه یا اینا مرزبان غیور بودن یا تجزیه طلب منفور و انسان برابر متساوی الحقوق به عنوان شهروند، به عنوان حتی فراتر از اون میتونم بگم ساکن جغرافی سیاسی ایران هیچ وقت رسمیت شناخته نشدن. این چیزی که ما سعی میکنیم با تکثرگرایی حل کنیم کلیدش این نیست. باید با رفع هر گونه تبعیض ملی، فرهنگی، اجتماعی، اقتصادی علیه این مردم مسئله حل بشه. همونطور که انقلاب زن زندگی آزادی گفت کرد، بلوچ، آذری، آزادی و برابری، نگفت کرد، بلوچ، آذری، تکثرگرایی. آزادی و برابری کلید اینجاست. اگر کسی که در اصفهان و شیراز و تهران متولد میشه میتونه به زبان مادری تحصیل کنه، به زبان مادری تحصیل کنه، نه اینکه زبان مادری رو آموزش ببینه. چون دو چیزه، بحث بر سر تحصیل به زبان مادری. چون طفلی که در آذربایجان یا کردستان یا بلوچستان وارد مدرسه میشه فی الحال زبان مادریشو بلده، لازم شما بهش یاد بدید. میخواید نوشتن بهش یاد بدید دیگه، سواد بهش یاد بدید. این یک بخش قضیه است. اون حق داره به زبان مادری تحصیل کنه. یا وقتی که کسی میاد اعتراض میکنه علیه ستم ملی بهش میگن تجزیه طلب که اسم منفی جدایی طلبیه و خیلی از نیروها و احزاب بسیار ملی قومی اینطور از خودشون دفاع میکنن که ما جدایی طلب نیستیم یا تجزیه طلب نیستیم. من میگم مگه جرمه؟ جدایی طلب جرم نیست. مگر در همین کشورهای متمدن دنیا که ما میخوایم دموکراسی ازشون یاد بگیریم احزاب جدایی طلب وجود ندارن؟ احترامشون سر جاست، پلتفرم دارن، فعالیت دارن، در احزاب نماینده دارن، جاها هم در دولت هستن. کبک، ایالت کبک حزب تجزیه طلب داره، در کنگره هم هست، در ایرلند، در بریتانیای کبیر. چطور در ایران جدایی طلبی جرم شده؟ از کی تا حالا جرم شده؟ بنابراین بحث بر سر اینه که اگر میخواید مسئله ملی حل بشه تا آخر برید دوستانی که با خودتون بگید احزاب ملی یا ملیتی یا قومیت نیکی، بگید ما جدایی طلب در ایران نداریم، ولی اگر هم داشتیم جرم نبود. حق داره یک حزبی خودش بگه جدایی طلب، تو پارلمان هم شرکت کنه، تو عضوگیری هم بکنه. هر وقت رفراندوم میکرد امکانی داشت جدایی طلب. ما همه طرفدار یک ایران هرچه جامع‌تر، بزرگتر، فراگیرتر هستیم، ولی داوطلبانه. با زور اگر کسی رو بخواید نگه دارید در ایرانتون، همون یا باید مرزبان غیور باشه، یعنی مرز شما فارسا رو نگه داره، یا اگه نمیخواد این کارو بکنه بهش لشکر میکشید. کشیدن و الان در اپوزیسیون دارن این ساز رو میزنن. به من چپی فوش میدن، به شما تجزیه طلب هم فوش میدن. اتحاد ما اینجا هم لازمه. در برابر اون کسانی که هنوز به قدرت نرسیده شمشیر کشیدن علیه تجزیه طلبان. کافیه کسی لهجهش کردی باشه بهش بگن تجزیه طلبه. کافیه کسی حزبشو در بلوچستان تشکیل داده باشه بهش بگن تجزیه طلبه. دفاع من از این هست که خب باشه، چه اشکالی داره؟ چرا نمیتونه مثل حزب جدایی طلب پارتی کبکوها باشه؟ باید درست مگه از دموکراسی صحبت نمی‌کنید؟ بنابراین دوستان من میگم تکثرگرایی کلید این قفل نیست. آزادی و برابری کلید این قفله. وقتی شما همه شهروندان ساکن ایرانو و من از شهروندم میخوام فراتر برم، هر کی در اون
خطه در اون جغرافیای سیاسی کار میکنه. میلیون ها افغانی داریم که خیلیشون شهروند نیستن. حقوق اینها چی میشه؟ اگر از جامعه مدنی که به شهروندی متکیه فراتر برید به جامعه انسانی که به انسان‌های یک جغرافیا متکیان، اون وقت حرف دقیق‌تری میزنید. چرا باید اون افغانی که سخت‌ترین کارها رو میکنه، بیشترین توهین‌ها رو تحمل میکنه، چون شهروند نیست از بحث ما جدا بیفته، از برنامه سیاسی ما جدا بیفته؟ ما باید برای حقوق برابر و انسانی تمام سکنه ایران، افغانی باشه، عرب باشه، در ایران به دنیا آمده باشه یا هر کشور همسایه، به خاطر ظلم و بدبختی اونجا به اونجا اومده، باید به رسمیت شناخته بشه حقوقش. برخلاف چیزی که آقای ترامپ میگه. ما نمیخوایم با افغانی‌ها همون کاری بکنیم که آقای ترامپ با مکزیکی‌ها در آمریکا میکنه. بنابراین بحث باید، اگر میخواید به آزادی برسید، لطفاً از جوامع غربی فراتر برید. اون ناسیونالیسم لیبرال ما در ایران داشتیم، جبهه ملی، هنوز هم اینطوره. ناسیونالیسم فاشیست هم داشتیم، پانیریستا یه بخش بودن، امروز جریان آقای پهلویه. بوت اونها دیدر و ولتر و حتی نمیدونم میتران و ویلی برانت نیست. بوت اونها، معبود اونها ترامپه که در خود آمریکا دموکراسی رو قبول نداره و ظاهرا ایشون داره با بمب دموکراسی میاره به ایران. تو خود آمریکا ایشون دموکراسی رو پا گذاشته. اگر شما میخواید فراتر برید، برگردید لطفاً به متفکرین انقلاب کبیر فرانسه لااقل، به آزادی، برابری. اونها میگفتن برادری، ما اینو میذاریم کنار چون میگیم زن، زندگی، آزادی. برابری نیست، برادری نداریم، خواهری برادری داریم. اولم خواهری رو داریم و بعد زن، زندگی، آزادی. من تعجب میکنم که اینجا هیچ نشانه از زن، زندگی، آزادی نیست. بذارید حرف اینجا وایسید که تموم کنم. الان من تموم میکنم. بحث آخر من اینه دوستان، برای تکثرگرایی شما اسمشو میگید، برای اتحاد، برای اینکه مردم، برای اینکه توده مردم جمع بشن بتونن جمهوری اسلامی رو بندازن، فعلحال سرمایه دارن. انواع شبکه‌ها، نهادها، سندیکاها، کانونها، کمیته‌ها، شوراهای اعتراضی هست. شورای معلمان داریم، شورای بازنشستگان داریم، شورای کارگران نفت داریم، شورای پرستاران داریم و انواع سندیکاها و کمیته‌ها رو داریم. اینها باید در نه تنها سرنگون کردن جمهوری اسلامی نقش اساسی دارن، در دوره گذار و تعیین آینده ایران باید نقش اساسی داشته باشن. احزاب همونقدر در سیاست سهم ایفا میکنن که در این تشکل‌های واقعی میدانی ریشه دووندن و در اینها حضور دارن. این چیزی که به انگلیسی بهش میگن گراس روت. حزب بدون گراس روت حزب فقط سمینارها و کنگره هاست. حزب واقعی که میتونه نیرو جابجا کنه، حزبی که این نهادها، شبکه‌هایی که بهتون اینم بگم بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی تعداد اینها ده‌ها و صدها برابر خواهد شد. اینها صاحبان ایرانن، اینها باید تصمیم بگیرن. اگر کنگره مؤسسان هست، اگر دوره گذار هست، این نیروها باید به رسمیت شناخته بشه و احزاب از طریق نفوذ و حضوری که در این تشکل‌ها دارن در سیاست حضور به میرسونن. خیلی متشکرم. من تشکر میکنم از صحبت‌های جسورانه آقای صفایی، اما یک مثال دقیقی در واقع غیر دقیق رو به کار بردن در مورد قرار دادن شهروندان افغانستانی مهاجر به ایران و قرار دادن شهروندان عرب. اینها هر دو در واقع سازگار نیستند. این دو مثال، شهروند حدود 10 میلیون شهروند عرب داریم در ایران که در واقع جایگزین استفاده از این در مثال دقیق نیست و تشکر میکنم از خیلی ممنون. مرسی. بهروز جان، بهروز چمن‌آرا، محقق ایران شناس و مطالعات کردی. سلام عرض میکنم و خیلی ممنونم. مراقب باشم من مثل بانوان دقیق صحبت بکنم آن تایم. چیزی که من میخوام طرح بکنم در این مجلس، گفتنی‌های رو، یعنی اون چیزایی که خوب بود و باید گفته میشد گفته شد، کثرت و آزادی و دموکراسی. ولی میخوام ارجاعتون بدم به مقاله از آدورنو 1949 که گفت شعر سرودن پس از آشویتس
بربریته. میخوام بگم که بعد از جمهوری اسلامی واقعا شعر سرودن بربریته. بعد از این همه کشتار، بعد از دیماه، بعد از زن زندگی آزادی، بعد از این همه جوان، ما دور هم اگر جمع بشیم و هنوز ادبیاتمون هنوز بوی همون ادبیات ما قبل رو بده و زبان ما اگر زبان آزادی نباشه، هیچ تغییری نکردیم. آدورنو میپرسه 1949 میگه ما با این همه ادبیات از کمدی الهی دانته تا کانت تا فرهنگ بالایی که از بتهوون و مابقی به ما رسید، چجوری رسیدیم به نازیسم و چجوری رسیدیم به فاشیسم؟ امروز ما هم بعد از خودمون بپرسیم بعد از فردوسی و حافظ و سعدی و شعرهای نغز بیدل و اینها چجوری ما رسیدیم به جمهوری اسلامی و چجوری به ادبیات استبدادی که حتی بر نمیتابه گفتگوی جمعی از مردم رو در سالونی مثل ما در اینجا. و میخوام به این موضوع بپردازم که در این مهلت خیلی کم که ما اگر از آزادی بگیم و ادبیات ما و زبان ما زبان آزادی نباشه، تغییری نکردیم. اگر هر موقع اسم ملت میاد برای کردی که خودش رو ملت میدونه یا عربی که خودش رو ملت میدونه یا آذری بلوچ و بعضی ها برآشفته میشن، یعنی هنوز ادبیات آزادی رو نپذیرفتن، یعنی دموکراسی رو به شکل مدرج فقط میتونن بپذیرن. ما اگر از آزادی حرف میزنیم و از تکثر و قبول نمی کنیم در جایی که میخوایم با هم صحبت بکنیم مثل همین امروز که نشانگان اقتدار هنوز در اون هست، که نشانه های گونه ای از نشانه های ایرانی در اون پیدا میشه که مابقی رو حذف میکنه، این یعنی هنوز ما در وضعیت استبدادی هستیم ولی تصور میکنیم داریم در فضای دموکراتیک نفس میکشیم. پرچم شیر و خورشید برای بسیاری پرچم بسیار زیبا و ممکنه حامل فرهنگ بالای ایرانی هم باشه برای بسیاری، اما نشان مرگ و نشان سرکوبه. ما اینجا، من به شخصه میگم، من پرچم سرنگی که از روز اول از کنگره دیدم دل بستم، گفتم یه جایی هست که هنوز برای ما هم جایی گذاشته و میرم اونجا حضور پیدا میکنم. ولی امروز صبح مواجه شدم با پرچم شیر و خورشید، با زبان فارسی، میکروفونی که مترجم برای زبانهای دیگه نداره، با سرود ملی که میدونید به هر حال یعنی یادآور گونه ای از دوره واپسین ماست، نه در آینده. من میخوام اینجا این هشدار رو بدم که ما برای آزادی زبان آزادی میخوایم. ما برای با هم بودن، برای حفظ کثرت زبان تازه میخوایم. دوستان، ما با زبان گذشته تا سر کوچه هم نمیریم. با امروز آقای جودکی عزیز گفتن، بحث از شهروندینگی کردن. ما از سعدی شیخ اجل که فرمود ما گدایان خیل سلطانیم، شهر بند هوای جانانیم، بنده را نام خویشتن نبود هرچه ما را لقب دهند آنیم، آزادی در نمیاریم دوستان. به عنوان بخشی از فرهنگ والامون، بخشی از ادبیات زیبا میشه نگه داشت، ولی باید از نو خوند. ما برای اون شهروند آزاد ایران و برای اون ایرانی که داریم در ذهنمون تجسم میکنیم و براش داریم کنگره آزادی میگیریم، باید بپرسیم از خودمون، یک، کدوم آزادی؟ آزادی که برای شما یه مرکز فارسی زبان هست یا آزادی برای کرد و بلوچ و آذری و عرب؟ کدوم معنا منظورمون هست؟ و کدوم ایران؟ ایرانی که این هست که تا حالا داشتیم که به غیر از خون و به غیر از سرکوب برامون نمونده، یا ایرانی که میخوایم در آزادی و در فضای دموکراتیک و در فرمی کثرت‌گرا در کنار هم باشیم؟ خیلی ممنونم. وقت من تمام. جایزه تعیین رو بدم به تو. علیرضا جان، علیرضا اردبیلی، عضو هیئت مدیره انجمن دموکراسی و توسعه آذربایجان.
با سلام خدمت همه دوستان و تشکر از این فرصتی که در اختیار من گذاشته شده از سوی کنگره آزادی ایران. دوستان، موضوع در مورد احزاب، شاید من موضوع مهمتر دیگر داشتم برای گفتم، ولی در مورد اهمیت احزاب در دموکراسی هم میخوام صحبت کنم و وفادار باشم به تاپیک. مسئله ما بعد از نزدیک به نیم قرن زندگی در سوئد، شما میدونید که مهمترین اثر که سوئد در دنیا گذاشته پروژه دولت رفاه سوئده و این رو ما مدیون حزب سوسیال دموکرات سوئد هستیم که اسمش هست مهمترین و موفقترین حزب سیاسی دنیا. این حزب، این پروژه نتیجه یک افکار یک زوج گونار و آلوا میردال بود که اگر حزب سوسیال دموکرات نمی بود، این حزب نتیجه تفکر این زوج خانم و آقای میردال این تبدیل میشد به کتاب. تو این کتاب هم زیاد نوشتن، جایزه نوبل هم خود گونار میردال گرفته، ولی دیگه تبدیل به پروژه اجتماعی نمیشد، تبدیل به یک مدلی برای آینده بشریت مترقی که چجوره باید یه جامعه رفاه ساخت نمیشد. این از این تجربه خودم در کشور سوئد. و اما احزاب سیاسی ستونهای نگهدارنده دموکراسی. خانم‌ها و آقایان، سخن گفتن از دموکراسی بدون توجه به نقش احزاب سیاسی در واقع نادیده گرفتن ستونهای اصلی این نظام است. دموکراسی نه صرفاً مجموعه از انتخابات، بلکه یک معماری پیچیده از نهادها، قواعد و روابط پایدار است و در این میان احزاب سیاسی نقش ستونهای میانی را ایفا می‌کنند که جامعه را به دولت پیوند می‌زنند. نخست، احزاب ابزار سازماندهی اراده سیاسی مردم برای تبدیل آن به نیروی مؤثر در تغییر هستند. در غیاب احزاب، سیاست به عرصه‌ای از افراد پراکنده با آرزوهای در سر اما ناتوان از تحقق خواسته های خود تبدیل می شود. وضعیتی که در آن نه برنامه روشن وجود دارد و نه تعهدی پایدار. احزاب رقابت سیاسی را از سطح شخصی و فرد محور به سطح برنامه محور و نهادی ارتقا می دهند و از این طریق کیفیت تصمیم گیری عمومی را بهبود می بخشند. دوم، دموکراسی یک پدیده فصلی نیست و بدون تداوم نمی تواند پایدار بماند. احزاب این تداوم را تضمین می کنند. آنها حافظه نهادی سیاستند، تجربه ها، خطاها و دستاوردها را از نسلی به نسل دیگر منتقل می کنند. در نبود احزاب هر تحول سیاسی به معنای شروع از صفر است و چنین وضعیتی نه تنها پرهزینه بلکه برای ثبات سیاسی و اقتصادی خطرناک است. احزاب با ایجاد پیوستگی در سیاست‌ها امکان پیشبینی را برای بازیگران مختلف اجتماعی فراهم می‌کنند. سوم، احزاب سازوکار اصلی مسئولیت پذیری در دموکراسی اند. در یک نظام حزبی پاسخگویی از سطح فردی فراتر رفته و به سطح سازمانی ارتقا می‌یابد. رای دهندگان نه فقط افراد بلکه نهادهایی را انتخاب می‌کنند که دارای برنامه، سابقه و هویت مشخصند. اگر سیاستی شکست بخورد این حزب است که باید پاسخ دهد و همین امر امکان قضاوت آگاهانه مردم در انتخابات بعدی را فراهم می‌سازد. چهارم، اعتبار احزاب یک سرمایه سیاسی ارزشمند و به سختی به دست آمدنی است. این اعتبار محصول سالها تلاش، صداقت و عملکرد است و می تواند با یک تصمیم نادرست به شدت و به سرعت آسیب ببیند. آگاهی رهبران از این واقعیت نوعی ترس سازنده ایجاد می کند، ترسی که آنها را به احتیاط، مشورت و تصمیم گیری سنجیده وادار می سازد. این یک مکانیزم خود تنظیمی موثر است که به جلوگیری از شخصی شدن و شخصی سازی قدرت کمک می کند. پنجم، احزاب نقش کلیدی در گردش نخبگان ایفا می کنند. آنها مسیرهای شفاف و ساختار یافته‌ای برای ورود، رشد و ارزیابی رهبران سیاسی فراهم می کنند. در چنین چارچوبی افراد نه بر اساس روابط غیر رسمی بلکه از طریق فرآیندهای رقابتی و قابل سنجش وارد عرصه قدرت می شوند. این روند هم از نظر انحصار جلوگیری می کند و هم با تزریق مداوم نیروهای تازه از رکود و فرسودگی نظام سیاسی پیشگیری می نماید.
حزب مسیر شفاف و قابل پیش بینی برای رشد سیاسی ایجاد می کند. نخبگان جدید از طریق حزب وارد سیاست می شوند، نه از طریق روابط شخصی یا شبکه‌های غیر رسمی و یا جریانات لوبیگری. احزاب سیاسی ابزار غربالگری و یافت نخبگان، پرورشگاه نظریه پردازان مرتبط با واقعیت زمینی و مدیران سیاسی و دست آخر ایستگاهی برای سنجش مستمر میزان توانایی رهبران سیاسی در سطوح مختلف هستند. این پروسه یافتن، تربیت و ارزیابی دائمی مدیران استمرار تزریق خون تازه به پیکر دستگاه دولتی را تضمین می کند. گردش نخبگان دموکراسی را از رکود و انحصار و محل انبار سیاستمداران سابقاً خوب و اینش خسته و محروم از خلاقیت نجات می دهد. ششم، احزاب نمایندگی واقعی جامعه را ممکن می سازند. آنها مطالبات پراکنده اجتماعی را جمع‌آوری، پالایش و به برنامه‌های سیاسی تبدیل می کنند. در نتیجه اختلافات به جای آنکه به بحران تبدیل شوند، در قالب رقابت‌های سالم و قانونمند مدیریت می‌گردند. همچنین احزاب سدی مؤثر در برابر پوپولیسم و تقسیمات احساسی کوتاه مدت ایجاد می‌کنند. و بالاخره بر این اساس میتوان گفت احزاب سیاسی نه فقط بازیگران صحنه سیاست، بلکه نگهبانان پایداری برای دموکراسی اند. آنها حافظه، وجدان و سازوکار تنظیم کننده این نظام محسوب میشوند و به عنوان و جای دارد که در پایان بگویم دموکراسی بدون حزب از یک شعار فراتر نمی رود و سرنوشت آن چیزی جز گرفتاری در چنبر پوپولیسم نخواهد بود. با تشکر. صدای من میاد؟ عرضم به حضورتون که من چون چشمم نمیبینه یه نفر سوال کرده آیا احزاب سیاسی واقعا نماینده مردم هستن یا منافع خاص؟ خب اینو من به هر کدوم از این 10-15 نفری که صحبت کردم بسپارم ممکنه جوابای متفاوت بدن، ولی من فکر کنم در آخر این 2 روز به این سوال مشخصا جواب داده بشه. با اون کثرت‌گرایی که می‌بینیم، من نظر خودم به عنوان یک نمیدونم علوم سیاسی، چون زیادم علوم نیست، ولی به عنوان یک نفر که سیاست درس میده صحبت میکنم. بله، احزاب یک هدف مشخص دارن، برای قدرت رقابت میکنن و یک اجندا و مندیت مشخصی دارن، ولی همجور که عرض کردم اینا در خلأ به وجود نیامده. دوستانم اشاره کردن ریشه داره، یعنی شما با تشکلاتتون جامعه مدنی رو سازماندهی میکنید و به صورت متشکل از طریق احزاب این دلخواسته های مردم رو دنبال میکنید. بنابراین اینا جدا نیستن، مگر یکی حزبی فقط به صورت سوری حزب باشه، ولی حزب به معنای دقیق کلمه متبلور میکنه خواسته جامعه مدنی رو. این کثرت‌گرایی جامعه ایرانی آزاد، آباد و بی تبعیض میسر نیست مگر جامعه سیاسی، جامعه اقتصادی و جامعه مدنی با هم همکاری کنن و متبلور کنن خواسته های مردم. این خیلی ممنون. من 2 تا خبر کوچیکم بهتون بدم. اولا که 2 تا سخنرانی کوتاه نمیتونم بگم، یکیش خیلی کوتاه، یکیش نسبتا کوتاه نیست، بیشتر نموده، اما این محفل هم از شبکه سرتاسری زن زندگی آزادی مستقیم پخش میشه از طریق ماهواره. بنابراین مواظب رفتار خودتون باشین، بچهای ایران دارن نگاه میکنن. خیلی ممنون. من میخوام خواهش کنم الان آخرین نفری که تو لیست من هست حضوری، عبدالرحمن عزیز، نوبت شماست. عبدالرحمن حیدری عزیز، به به، سخنگوی رسمی جنبش ملی دموکرات عرب الاهواز. خوب گفتم؟ من اصلاح میکنم. با سلام خدمت حضار گرامی. اجازه بدید که یادی از شهدای راه آزادی بکنیم، بالاخص شهدای راه آزادی ملت‌های غیر فارس و بالاخص ملت عرب الاهواز، و یادی از همرزمون جناب محمد نواصری که در سال 2007 این روزها ما یاد بوده ایشون را داریم. در سال 2007 در کشور هلند توسط رژیم جمهوری اسلامی به شهادت رسید.
خب در مورد احزاب اگه بخوایم صحبت بکنیم و بالاخص احزاب اهوازی، فعالان عرب اهوازی از همون زمانی که رضا شاه به الاهواز هجوم نظامی آورد و ما در سیاست در ادبیات سیاسی الاهواز به اون به عنوان اشغال یاد میکنیم، از همون دوران، از دوران بعد از اون احزاب خودشون رو تشکیل دادن و با دیدگاه‌ها و نظریات مختلف. حزب ما که به عنوان جنبش ملی دموکراتی عرب الاهواز هست در سال 2002 تشکیل شد در الاهواز و با دیدگاه‌های مختلف و هدف اساسی اون تحقق حق تعیین سرنوشت برای ملت عرب الاهواز. این چی متنی که الان خدمتتون می‌خونم دیدگاه‌های ما در رابطه با وضع کنونی هست که جامعه‌ای که در جغرافیای سیاسی ایران به هر حال هست با اون درگیر هستیم. حضار محترم، شرکت کنندگان ارجمند در کنگره، امروز نه صرفاً به عنوان یک سخنران بلکه به نمایندگی از مردم الاهواز و جنبش ملی دموکراتیک عرب الاهواز و در برابر شما ایستادم با صدایی که از رنج، امید و اراده انسان‌هایی برخواسته است که دهه‌هاست برای آزادی، کرامت، عدالت و حق تعیین سرنوشت خود تلاش می‌کنند. ما امروز درباره خاک سخن نمی‌گوییم، درباره مرزها و یا جغرافیا سخن نمی‌گوییم، بلکه سخن ما درباره انسان هاست، درباره مردمانی که حق دارند آزاد زندگی کنند، به زبان مادری خود سخن بگویند، فرهنگ خود را حفظ بکنند و در تعیین نوع زمامداری و سرنوشت خود مشارکت داشته باشند. واقعیت انکارناپذیر این است که این جغرافیای سیاسی سرزمین یک ملت واحد نیست، بلکه متعلق به مجموعه‌ای از ملت‌ها و هویت‌های گوناگون است. عرب‌ها، بلوچ‌ها، ترک‌ها، کردها، ترکمن‌ها، لرها، پارس‌ها و دیگر ملت‌ها در ایران هر یک دارای تاریخ، فرهنگ و هویت مستقل خود هستند. پذیرش این تنوع نه تهدید بلکه فرصتی برای پرهیز از تکرار اشتباهات گذشته و ساختاری سیاسی و اجتماعی بر پایه عدالت اجتماعی، آزادی، کرامت انسانی، حقوق بشر و الهام گرفته از معیارهای جهانی است. اما متاسفانه بیش از یک قرن است که ملت‌های غیرفارس از دید حکومت‌ها و روشنفکران تمامیت‌خواه در ایران تهدیدی برای امنیت و ثبات سیاسی تلقی شده و با آنها با خشونت برخورد شده است. با اشکال چندگانه‌ای از ظلم مضاعف مواجه بودند، ظلمی که نه تنها حقوق سیاسی و اقتصادی آنها را نادیده گرفته بلکه هویت فرهنگی و زبانی آنها را نیز هدف قرار داده است. این ظلم تنها یک مسئله سیاسی نیست بلکه مسئله‌ای است که با کرامت انسانی گره خورده است. ملت الاهواز دهه‌هاست که از تبعیض، محرومیت و سرکوب رنج می‌برد. منابع طبیعی سرزمینشون به جای آنکه در خدمت رفاه مردمش باشد، به ابزاری برای تداوم نابرابری و سرکوب آنها تبدیل شده است و در نتیجه سیاست‌های تبعیض‌آمیز حکومت‌های متوالی در تقسیم ثروت و فرصت‌های شغلی فقیرتر شده و در دیگر حوزه‌ها مانند آموزش، بهداشت، اشتغال و محیط زیست نیز با چالش‌های جدی مواجه بوده است. جنبش ملی ما بر این باور است که راه حل عادلانه بازگشت به اصول بنیادین حقوق بشر و حقوق ملت هاست. نوع حکومت و زمامداری آینده در ایران باید با یک همه‌پرسی عادلانه و جامع و با نظارت نهادهای بین المللی و حقوق بشری تشکیل شود. ملت عرب الاهواز هر گونه تلاش برای باز تولید دیکتاتوری و استبداد فردی را رد و با تمام وجود با آن مقابله خواهد کرد و در این چارچوب ما بر حق تعیین سرنوشت به عنوان یک حق اساسی و غیر قابل انکار تأکید داریم. این حق یک اصل جهانی و غیر قابل چشم‌پوشی است. حقی که بدون آن عدالت واقعی محقق نخواهد شد. بر این اساس هر طرحی برای آینده و گذار از جمهوری اسلامی بدون مشارکت فعال و عادلانه نمایندگان ملل غیر فارس و تأکید بر حقوق اساس سیاسی، اجتماعی و فرهنگی آنها فاقد اعتبار و مشروعیت خواهد بود. ما خواهان نظمی عادلانه هستیم که در آن همه ملت‌ها از حقوق برابر برخوردار باشند، هویت‌ها به رسمیت شناخته شوند و هیچ ملتی بر دیگری برتری نداشته باشد. ما بر این باوریم که برای رسیدن به چنین این آینده‌ای ممکن است گذار از مراحل موقت و راهکارهای واقع گرایانه از جمله ترتیباتی که مشارکت واقعی همه ملت‌ها را تضمین کند ضروری باشد، مانند طرح فدرالیسم به عنوان مرحله گذار. پذیرش کثیر مله بودن این جغرافیا نخستین گام در مسیر حل بحران‌های عمیق آن است. تا زمانی که این واقعیت انکار شود، نه صلحی پایدار شکل خواهد گرفت و نه توسعه‌ای واقعی تحقق خواهد یافت. ملت عرب الاهواز در طول 100 سال گذشته، چه در دوران پهلوی و چه در جمهوری اسلامی،
با وجود سرکوب سیستماتیک از مبارزه مشروع خود دست نکشیده و برای دستیابی به آزادی و کرامت هزینه‌های سنگین پرداخت کرده است. امروز نیز در این مسیر با همان اراده ادامه دارد. این مبارزه در خواسته‌های انسانی این ملت برای کرامت و عدالت ها و وابسته کوشیدند با توسل به جعل و تحریف تاریخ روایتی دروغین از این جغرافیا به جهان نشان دهند. گویی تنها یک ملت، یک فرهنگ و یک زبان در اینجا وجود دارد. تمام ثروت این سرزمین ها در خدمت یک روایت نادرست قرار گرفته و ملت های دیگر به حاشیه رانده شدند و هر صدای آزادی در گلو خفه شد. ولی در سایه مبارزات بی‌امان ملت‌های غیرفاس حقایقی که یک سده پنهان مانده بود آشکار شد و جهانیان امروز واقعیتی را می‌بینند که دیگر نمی‌توان انکارش کرد و آن کثیرالمله بودن این سرزمین میباشد. و در همین راستا جا دارد که نقد کوتاهی به عنوان کنگره داشته باشم. ای کاش عنوان کنگره آزادی ملت‌ها در این عنوان بود تا گامی به جلو برای اثبات حسن نیت در اعتراف به تنوع موجود در این جغرافیای سیاسی باشد. حضار محترم، تحولات 100 ساله اخیر نشان داده که نادیده گرفتن حقوق اساسی ملت‌های غیرفاس غیر ممکن و پیامدی جز استبداد، دیکتاتوری و فقر نداشته است. از این رو هر طرح سیاسی که این واقعیت را نادیده بگیرد محکوم به شکست خواهد بود. اما در کنار این ایستادگی ما بر اهمیت گفتگو و تبادل نظر نیز تأکید داریم. بیایید با یکدیگر سخن بگوییم، به یکدیگر گوش دهیم و با درک متقابل مانع از تکرار ظلم و ستم شویم. آینده‌ای عادلانه تنها از مسیر گفتگو، پذیرش و احترام متقابل ساخته خواهد شد. ما معتقدیم که راه دستیابی به دموکراسی، حقوق بشر، عدالت اجتماعی و توسعه سیاسی و اقتصادی تنها از طریق احترام متقابل به یکدیگر و گفتگوی سازنده امکان پذیر است. آینده‌ای که ما به دنبال آن هستیم آینده‌ای است که در آن هیچ انسانی به خاطر هویت خود مورد تبعیض قرار نگیرد و هیچ ملتی از حق خود محروم نشود. پیام ما روشن است. انسان محور هر تغییر و هر آینده است. کرامت انسان خط قرمز ماست و حقوق ملت‌ها پایه هر نظام عادلانه است. در پایان ما از همه وجدان‌های بیدار، از همه کسانی که به عدالت، آزادی و برابری باور دارند می‌خواهیم که در کنار ملت‌های تحت ستم بایستند و از حقوق آنها دفاع کنند. با تشکر. آخرین سخنران ما عبدالله مهتدی است، دبیرکل حزب کماله کردستان ایران. ایشون یه پیام دادن و از من خواهش کردن من این پیامو بخونم. برخلاف صحبت‌های من خیلی کوتاه است. با گرمترین سلام ها به همه دوستان شرکت کننده در کنگره آزادی ایران، از سازمان دهندگان و برگزار کنندگان این نشست به خاطر زحماتی که کشیدند قدردانی کرده و همچنین به خاطر دعوتی که از خود من به عمل آوردند تشکر می کنم. متاسفانه برایم مقدور نیست که در نشستتان حضور پیدا کرده و یا به طور آنلاین شرکت کنم و از این بابت پوزش می خواهم. فقط اجازه می خواهم در چند کلمه بگویم که از نظر من این نشست نه در تقابل و ضدیت با این و آن، بلکه محصول درک ضرورت وجود یک نهاد دموکراتیک کثرت‌گرا در صحنه سیاسی امروز ایران است. جای خالی یک نهاد دموکراسی کثرت‌گرا از مدت‌ها پیش احساس می‌شد و این کنگره هم قدمی و تلاشی است در راه کمک به شکل‌گیری چنین نهادی. برایتان آرزوی موفقیت می‌کنم. عبدالله مهتدی. خیلی ممنونم. خیلی ممنون از توجهتون. مثل که قرار بوده از 3 آنتراک باشه و چون مردای این جلسه خیلی صحبت کردن 18 دقیقه از آنتراکتون کم شده. بله بله خیلی ممنون. 20
ڕۆژنیە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژنیە کانە سووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە ونال تمام جهان بردو لکو لر بران لروج تن همیشه خون و گیان خویاندان من کوری رو جلاتم بردو سلاماتم نزالی کرماشانم جاق وسانه نمادم ریشه داره نجاتم بدینی وزارتم سر برسم جور براو من لتوان مادم یعنی شمان منه کردستان گان منه وی خاک افتخار کم کای هرزوان منه وی تستم کرماشانه
شیران است بردشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است بردشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است شیران است بردشخیمان بر بوکینت آغاز پایان است آغاز پایان است این آغاز پایان است ئاڵپەڕن خرۆشە و شاور ئامادەیە شاو ئازادی ئەم جاورە تەواورێکی گردن بەرزە تەزوی خستوەتە جیاوانی شەقامەوە هاواورێکە لە گەروی ویجدانەوە تاوبۆیەکە لە برینێکی هەزار ساڵە تفەنگ کڕنۆشی بۆ دەباوت گولە لە ئاڵفتی سەڵە ڕاوپەڕی وە شاوخ ڕاو چڵەکی وە ڕووباو شاور هاواوری گوێی ئاسمان دەسمێ ڕووباورەکەن هاوژەیان کینوێتی خاوک دەشچێنێ لێوی وشکاوڕۆی خاوک خەون بەسەر بەستیەوە دەبینێ دەوەرن ئەی ئاواوتەکانی نیشتمان دەستێکتان قرمەی چەکی بێت دەستێکتان بە پرچی وڵاوتەوە بێت ئێرە دواوێستگەی ڕزگاوریە داوەبەزن بەسەر بەستەڵۆکی زوڵم داوبەزن تا فرتونای بکەن تەختی بێداودی ئەی ڕۆڵەکانی ڕاوپەڕیوی نیشتمان شنو ئەی شاوری تاوم جێلاوسی ئازادیت باش مەهاباوت یاوت گاورەکەی کۆمەر سەربەستیت پیرۆز ئەی سنە هاو کوشتەکەی سەد قزڵ مکریان ئەم جاورە خوێناوی ناوبیت بە ڕەنگی بەرخودەن هەتاوی دەبیت کرما و شاو بیلاوم دیوان دەرە سەد قز پیرۆزتان بێت بەرجی کورداویەتی بیجاوڕ قوڕوە ورمێ مەریوانی دوازدە سوارە تیکاوب ئەی ساین قەڵاو هەڵەموتی بەرزی وڵاو شاودیتەن شاودی ماونە خەم تاون خەم ماونە ڕاوپەڕە ڕاوچڵەکە ئەی جوان ڕۆ جاوفاویەتی ڕاوپەڕە زەهاوی نوێنگەی هەتاو
هاوە ئەماونە داورەکەی ئاهوراوە کاوە مێران سەنگەری 59 زەربەی تۆڵە بۆکەن هاوڵاو و چریکەی کورداویەتی ڕاوپەڕن بە کاوکی شنۆ کاو جمێری ڕاوپەڕینە کاوکی تۆڵە و ماڵکەمی دژمنینە ئازادی لە ئاسووی ڕوونا و چیەوە هاواورمان لێ دەکەوت ڕاوپەڕن هەستنەوە ئەی لاوانی ئەمەد و ئازادی ئەی ڕۆژ هەواوتی هەمیشە بزێ و تێک دە بەخت و تەختی داوگیرکردن تێک دە بەخت و تەختی داوگیرکردن مەڵەکشایی بەژنی بەرزی شەهیدێکە مێژوو هاتووە پێش ناشتنی سەردەمێکی بە خوێنی ئەو پیرۆزکە کچانی ڕۆژ لە قەسری شیرینی فەرهاد بە مەشخەڵی هەتاوە خەوی تاریکی تێکەدەن هاوارەکەن ئێمە نانمان لە گەروی شێر دەرهێناوە چۆن مافی خۆ لە دەستی دێ و دەرناهێنین کوڕانی ئاگر و ئیلام و وارسانی ماد و شاکۆ هاوارەکەن هۆ داگیرکەر بڕوانە بۆ ئەو شاخانە کەی وەرزەڕین سەری شۆڕ کرد کەی پەڕوا بوو بە دەشتایی کەی بینیتان بێستون سەری هەڵگرتووە ئەو کات زیاتر دڵنیابن کورد ڕیشەی زیاتر ڕۆچووە ئێوە دەیان جار نێژراون کورد زیندووە و نەمردووە ئیلامی ئاگر و سەنگەر لە فەرهەنگی گشت شەقامێک ترس و لەرزی هاوێشتە دەر هاواری کرد دیکتاتۆری بەخوێن تینوی شاری تاران کە فەس بێنی سنوورەکان ئەخەی نەژێر سێبەری باڵ ڕەشەبابیت ئەبین بە بەردی ڕوش و سەخت کۆماری سێدارە و پەتبی بۆت ئەبین بە ئاودانان ببیت بە ئاگر و ئاسن ببیت بە ئاگر و ئاسن لێت ناترسین ئەتکەین بە تۆزی سەربانان بەدرێژی ژین من ئامادەم بۆ میمەندی مەینەت ڕادام بەدرێژی ژین من صدای من هست؟
دوستان لطفاً بشینید. دوستان لطفاً بشینید. دوستان ته سالن. بله نیستم میخواست. دوستان اون ته سالن رو بنشون. هرگیز نامرم هەڵۆ ئاساژیاوم بەرەولود کایافڕم ئابزانم دوژمنانم بەستێ خاکم گەوهەرە بۆ ئازادی وڵاتم لە کاروان نابڕم چی که ما رو اینجا جمع کرده شاید یکی از انگیزه‌هاش همین صدا بود. کیسه های کهریزک و پدران و مادرانی که دنبال گم شدگانشان می‌گشتند. ما به اندازه همه حروف الفبا از سین سپه از الف تا ی جانباختگانی داریم که با رگبارهای جمهوری اسلامی یا زیر بمباران‌های خارجی این شهروندان بیگناه کشته شده و این شاید لحظه خطیری است باعث شده ما علیرغم همه تنوعی که داریم اینجا گرد هم بیاییم. پنل اول روی تکثر صحبت شد و پنل دوم که احزاب بود و گرایشات سیاسی شاید بعضاً تشتتی رو هم نشون داد. یعنی تنوع آرا و تشتت. پنلی که این پنل میخواهیم ببینیم شاید سخت‌ترین سوال و شاید سخت‌ترین بخش کنگره ببینیم که چگونه تکثر میتواند به تفاهم منجر بشه نه به تشتت. یعنی همون سرنوشتی که در این چند دهه دوچارش بودیم. شاید پنل قبلی یا سخنران‌های قبلی این رو یه مقدار تابلوش رو جلوی چشم ما نشون داد که ما میتوانیم رو پرچم، رو سرود از همین چیزا اختلاف داشته باشیم تا مسائل مهمتر. حال این پنل میخواهد ببیند که ما چگونه میتوانیم، ما ملت ایران، ما ملت داریم ولی مردم ایران نداریم، ما مردمان ایران داریم، یک رنگین کمانی که این مردمان در کنار هم دولت ملت ایران رو تشکیل میدن. ما چگونه میتوانیم با هم علیرغم همه این تنوعات همسو بشیم و چگونه میتوانیم حل اختلاف بکنیم؟ سوال بسیار سختی است. ما میتوانیم اینجا بیاییم و حد اکثر حرفامونو بزنیم. بخشی از پنل قبل اینطوری بود. در حالی که ما آمدیم همگرایی ایجاد کنیم. در همگرایی ما باید بریم رو مخرج‌های مشترک. اگر قرار باشد هر کس اینجا بیاید میتینگی صحبت بکنه و بریم رو سقف خواسته هامون، همون وضعیتی رو دوچار میشیم که در این 47 سال دوچارش بودیم. بنابراین تکثر هم فرهنگش رو میخواد، یعنی اونایی که احساس در اکثریت دارن بفهمن که صداهای دیگری هم هست، بفهمن که فقط زبان فارسی نیست، بفهمن که اتنیکای مختلفی هست، بفهمن که تبعیض رو یک من مرکزنشین فارس مثلا شیعه ممکنه با پوست و خونم احساس نکنم، همون گونی که من مرد ایرانی تبعیض جنسیتی رو ممکنه خوب احساس نکنم. پس ما این فرهنگ رو باید داشته باشیم
و در عین حال این جدا از این تکثر که یک واقعیت و هر کی نخواد این رو ببینه و این کلید طلایی شناخت جامعه ایرانه و اگر کسی این سنگ بنا رو قبول نداشته باشه به هیچ وجه خروجی‌هاش نتایجش درست نخواهد بود. از این سنگ بنا شروع کنیم و بعد به فرهنگش برسیم. عرفای ما یه چیزی دارن کلمه‌ای میگن حسن الاستماع، خوب گوش کردن. مریم خانم سطوت گفت و گو. ما وقتی طرفمون حرف میزنه تو ذهنمون داریم جوابش آماده میکنیم، در حالی که باید اول خوب گوش بدیم بفهمیم دردش چیه. ممکنه چون صحبت نکرده تا حالا، چون شنیده نشده، یه مقدار صداشو بلند کنه، یه مقدار اغراق بکنه تو اون چیزی که میگه. اینو من که در اکثریت بودم، من در یه جای خودم من در اقلیتم، اونجا میفهمم این رو، ولی جایی که در اکثریتم اون چیزی رو درک نکنم. حسن الاستماع، خوب گوش بدم. و بخش سوم منش تکثره. ما باید منش تکثر، اخلاق تکثر هم داشته باشیم. اخلاق تکثر حد اکثر خواهی نیست. هر جریانی، هر گروهی، هر حزبی، هر اتنیکی، هر فعال سیاسی و مدنی بخواد بره سقف خواستهاشو بگه، این به جایی نمیرسیم. بنابراین یکی از پاسخها به این که چگونه این در واقع پنل اپوزیسیون متکثر چگونه به تفاهم میرسد، همون کلید طلایی است که خیلی از دوستانم گفتن. تفاهم حد اکثری، همسویی حد اکثری، همافزایی حد اکثری رو اصول حد اقلی. این اصول حد اقلی پایه‌ایه. بعضیاش من میدونم رأی بردارم نیست، بعضیاش اعلامیه جهانی حقوق بشره، برخیش تجارب زیسته همه ما در این 100 ساله بعد از مشروطیت، 100 ساله بعد از مشروطیته. ما نباید هی تاریخمون رو تکرار بکنیم. اون اصول حداقلی باید روش همسویی حداکثری بکنیم. به یه معنای دیگه ما اصولمون رو تبدیل به پیش شرط و گفتگو نکنیم. من بگم من فدرالیسم رو قبول دارم، هر کی فدرالیسم رو قبول نداره من اصلا باش گفتگو هم نمی کنم. من مرکزگرا هستم، هر کی بگه میگم یعنی تجزیه طلبی. نه، من میتوانم تو هر حزبی، جمهوری خواه، مشروطه خواه، فدرالیسم، مرکزگرا، ما تو ایران فقط شکاف مشروطه و جمهوری که نداریم، 7-8 تا شکاف تعیین کننده داریم. یکیش جمهوری مشروطیت. موافقان و مخالفان سلطنت، موافقان و مخالفان جمهوری، موافقان و مخالفان مذهب، موافقان و مخالفان فدرالیسم، موافقان و مخالفان تعیین نسبت با خارجی ها، موافقان و مخالفان گذار طلبی و سرنگونی طلبی و حالا رو جنگ هم اومده دیگه. یعنی ما به تعداد روزها و فصلهای سالمون هی شکاف تولید میکنیم. اینا 7-8 تا شکافش عمده است. شاید یکی از فرموله هایی که ما چگونه به تفاهم برسیم گفتگوی میانه‌روهای دگرپذیره. ما در حول هر شکافی دو طرف افراطی داریم، دو طرف تندرو داریم. تو جمهوری خواه، تو سلطنت، تو فدرالیسم، تو ملیگرایی، تو فمینیسم، تو مرد سالاران، موافقان و مخالفان مذهب، ارتباط با خارجی ها، اینکه با خارجی ها مثلا نباید حرفشون رو بزنیم، حتی با رسانه های خارج از کشور نباید مصاحبه بکنیم. ببینید این هر کدوم این شکاف‌ها رو باز میکنیم دو سر افراطی داره. هر موقع جنبش داخلی به بنبست میخوره این افراطی ها فعال میشه. هر موقع جنبش داخلی حرکت میکنه، میانه رو به معنای کسی که میانه روی سیاسی نیست، منظورم نیست، میانه رو یعنی دگرپذیر، دگرستیز نباشه. ما هم جمهوری خواه دگرستیز داریم، هم مشروطه خواه دگرستیز داریم، هم نیروی ملی دگرستیز داریم، هم نیروی فدرالیست دگرستیز داریم، هم مذهبی دگرستیز داریم، هم سکولار و لاییک دگرستیز داریم. وریا امیری خیلی حرف خوبی زد. یعنی کسی که حتی آتئیسته مذهب ستیز یا مذهبی ستیز نیست. ببین ما اگر یکی از فرمول‌هاش اینه، یکی از فرمول‌هاش گفتگوی میانه‌روهای دگرپذیر و تکثرپذیر از دو طرف شکاف‌ها. و من تو همین تجربه 2-3 سال اخیری که با آقای خانساری، آقای اکبرین یه توری گذاشتیم، 7-8 تا سمینار گذاشتیم، دیدم این کار میکنه.
ببین ما خیلی چیزا رو میدونیم کار نمیکنه. آقای خانساری اینجا حرف خیلی مهمی زد. گفت اگه من ندونم الان چی کار میکنه، میگن خب چه باید کردتون چیه؟ ممکنه چه باید کردی الان نداشته باشیم. ما در یه دوره‌های تعلیقی وجود بودیم که مشی گذشتمون کار نمیکنه و هنوز مشی جدیدی هم متولد نشده. ما یه دوره تعلیقی داریم تا یه مشی جدید متولد بشه. ولی تو این دوره‌های تعلیق ما حداقل میدونیم چی کار نمیکنه. ما میدونیم صندوق رای کار نمیکنه. ما میدونیم حمله خارجی کار نمیکنه. ما حداقل میتونیم که اون چیزایی که کار نمیکنه رو بذاریم کنار، خرد جمعیمون رو کنار هم قرار بدیم، هر کدوم هم یه جایی ایستادیم که دیگری اون درک و دریافت ما رو از اون زاویه نداره. یه کسی که تو خوزستان نشسته، یه کسی که تو سمنان نشسته، یه کسی که تو کردستان نشسته و اون کسی که تو تهران نشسته یه جور نمیبینه ایران رو، تعریف نمیکنه یه جور، در حالی که ما رنگین کمان و به قول پرویز نویدی عزیز ما دستگل ایران هستیم. بنابراین ما میتوانیم تفاهم در عین تکثر داشته باشیم به جای تشتت در عین تکثر. هر کس بره رو اکثریت خواهی، بره رو سقف خواسته هاش، تکثر رو میبره به سمت تشتت. هر کسی نزدیک بشه به مخرج مشترک ها و بتونه فرمول بینابینی پیدا بکنه. ما آینده ایران که نمیخوام دموکراسی ما باید کار بکنه. ما نیاز به این تکثر هم برای گذار از جمهوری اسلامی داریم، چون زور هیچکی تکی نمیرسه. این استبداد دینی سهمگین ترین و تبهکارترین استبداد در تاریخ جهانه. بنابراین ما باید بتونیم تجمیع نیرو بکنیم، هم برای گذار هم پس از گذار ما نمیخوام جنگ همه با همه باشه، جنگ همه با هم باشه. ما میخوام یک دموکراسی کارآمد، یک دموکراسی که کار بکنه، توسعه ایجاد بکنه، ایرانو بسازه، تبعیضا رو از بین ببره. من حتی نمیخوام بگم تبعیض مثبت، عدالت جبرانی داشته باشه. تبعیض مثبت کلمه‌ای است که ما به کار میبریم، بعدم نیست، ولی من حتی میخوام بگم عدالت جبرانی به جای تبعیض مثبت. اتنیک های ایران، مرکز پیرامون در ایران، زنان در ایران، اقلیت های زبانی، جنسی و جنسیتی در ایران نیاز به عدالت جبرانی دارن، چون قبلا بیش از دیگران بهشون ظلم شده. پس تفاهم در عین تفاوت. و یه موضوع دیگه هم که به نظرم مهمه، تقارن حق و وظیفه است. ببین من به عنوان یه اسنیک، من به عنوان یه فعال سیاسی مثلا ایکس ایگریک زد میتونم بیام فقط حقوقم رو بگم، فقط حقوقم رو بخوام. من به عنوان جنبش زنان، من به عنوان مثلا اتنیک کرد، اتنیک عرب، من به عنوان یه اهل سنت، من به عنوان یه بهایی یه بار میگم فقط حقوقم رو بدین. ولی من حقوق و وظیفه با هم مشترکه. یعنی اگر اتنیک ایران یک حقوقی داره، یه وظایفی هم داره. اگر اقلیت هر کدوم از این شکاف‌ها من الان نمیخوام واردش بشم، مذهبی و ضد مذهبی هم حقوق داره، هم یه سری وظایف داره. تو همین کنگره ما هم حقوق داریم، هم وظیفه داریم. وظیفه ما اینه که اینجا بریم رو مشترکات. این وظیفه ما. و نکته آخر، ببینید نسل من نسل سازمانی بوده، نسل میان سال ما و حتی دیگه حالا پا به سنم گذاشتیم، نگاهمون سازمانیه، سانترالیزم دموکراتیک. تو نگاه سازمانی من نشریه نزدیکترین گروه به خودم رو میخوندم دنبال مرزبندی بودم، بفهمم کجاها باش فرق دارم. مرزبندی کلمه مقدس بود. نسل قبل از ما نسل جبهه‌ای بود، نسل جبهه ملی بود. جبهه ملی دنبال مخرج مشترک گرفتن بود. تاریخاً ما بعد اونا آمدیم، ولی به لحاظ تشکیلاتی برگشتیم به عقب، برگشتیم به احزاب دهه 30. نسل کنونی نسل شبکه‌ایه. هر کدوم اینا ساختار خاص خودشو میخواد. جبهه، سازمان و شبکه. تو جنبش سبز بحثی آمد شبکه‌های افقی. شبکه افقی لازمه ولی کامل نیست. مثل حقوق شهروندی، دموکراسی پارلمانی لازمه ولی کافی نیست. هر شهروند یک رأی لازمه، ولی اینکه تبعیض مرکز پیرامون، تبعیض اتنیکاری که حل نمیکنه.
ما علاوه بر حقوق شهروندی، دموکراسی پارلمانی، ما نیاز به شکل یا اشکالی از تمرکز زدایی داریم، نظام غیر متمرکز داریم. رو شکلش باید ما هم گفتگو بکنیم، ولی اول اصلش رو باید با هم بتونیم کنار بیام. حالا در اینجا در نوع سازمان شبکه افقی لازمه، ولی تجربه میدان تحریر مصر نشون داد که وقتی یه جنبشی فقط شبکه‌ایه، یه سازمان عمودی میاد جارو میکنه میره، بازی رو ازش میبره. من تو جنبش سبز با بعضی دوستان خودمون بحث داشتم، بحث بود ما منحل کنیم خودمون تو جنبش سبز. بعد اومدم خارج از کشور، آقای فتاپور گفت ما همین بحث رو تو خارج از کشورم داشتیم. بعضی جمهوری خواهان گفتن ما حزبمون تعطیل کنیم بریم توی جنبش سبز. نه، این اشتباهه. آقای آهی هم گفت این کارهای شبکه‌ای و کارهای ائتلافی نباید بالای احزاب باشه، نباید جایگزین احزاب باشه. من آرزوم اینه، یعنی هنوز خودم مدل ندارم، امیدوارم تو این کنگره مدلش رو پیدا کنیم. ما به یک شبکه جدولی برسیم، مثل این جدولایی که تو روزنامه ها هست، هم ستونهای افقی داره هم ستونهای عمودی. ما اگر بتوانیم به یک شبکه جدولی برسیم، من به آرزوی شخصی خودم رسیدم. خیلی ممنون. خب، از اولین سخنران دعوت میکنم خانم آیدا هادیزاده، عضو مجلس ملی نمایندگان فرانسه و رئیس گروه دوستی ایران و فرانسه صحبت بکنن. آیدا خانم یه چند جمله فارسی میگن، بعد آقای پیوندی اگه زحمتشو بکشن. برابر جانهای از دست رفته، مسئولیت ما ادامه راه آنهاست. اکنون زمان اقدام است. سلام به همگی. من از اول از همه میخوام از شما معذرت بخوام، چون فارسیم یکم شکسته است. این لهجه‌ام هست، باید شاید بهش عادت کنین، اما خودم هنوز سختمه بهش عادت کنم. یکم هم خجالت میکشم، چون همینجا جمع شدیم، من اومدم واسه شما یه سخنرانی کنم. البته سخنرانی 5 دقیقه قول میدم. میخواستم از شما، من یه پیغام خیلی کوچکی دارم. من نماینده مردم تو مجلس فرانسه هستم و رئیس گروه دوستی بین ایران و فرانسه. واسه من خیلی مهم بود که این رئیست رو یعنی بخوام و بهم بدن، چون اولین زنی هستم که تو ایران به دنیا اومدم و تو مجلس الان نماینده مردم هستم. این دستی که میزنین واسه مادرم میزنین و واسه ملت فرانسه هم میزنین، چون بالاخره هر چی که هستیم بچه پدر مادرمون هستیم و بچه اون کشور ایران. آره درسته، ایران و فرانسه هستم و به ایرانی بودنم خیلی افتخار میذارم. حالا فارسیمو بهتر کنم، اما ایرانی بودم واسم خیلی مهمه و میخواستم به شما 2 چیز بگم. میخواستم بگم که حتی تو مجلس فرانسه الان این بحث راجع به دموکراسی خیلی شدید شده، چون الان تو مجلس فرانسه هیچ حزبی تنها نمیتونه به دیگرون بگه حق با منه، هرچی گفتم باید انجام بشه. و من تو گروه چپ هستم، سوسیالیست هستم. ما فقط یه گروه مثلا یک
یک سوم مجلس هستیم. همه چپ یک سومه، همه راست و مثلا سنتر یک سومن و اونایی که راستیستا، راست افراطی راسیستا یک سوم هستن. ما باید الان با هم صحبت کنین، دیالوگ بر ایجاد کنین که این مملکت فرانسه رو جلو ببریم و خیلی سخته و باعث کریز جبران مرسی بکو و آسون نیست و بعضی ها میگن که دموکراسی تو فرانسه داره سقوط میکنه، یعنی دموکراسی داره میمیره. واسه همین دارم به شما گوش میدم، به خودم اینو میگم که دموکراسی یه جاده نیست، یه راهی نیست، یه دیسیپلینه. یه بار یه دفینیشن دموکراسی شنیدم، واسه من خیلی جالب بود. دموکراسی اینه که وقتی یه حزب میگه که من این انتخاباتو باختم، به دموکراسی این میشه گفت. وقتی یه حزب میگه من باختم و با این آدم میتونه بگه که چین دموکراسی نیست، ایران دموکراسی نیست، یعنی خیلی کشورها دموکراسی نیستن. و میخواستم بگم که شما این کوششایی که دارین میکنین، حتما اگر فردا امیدوارم ایران دموکراسی باشه، این بحثا تو ایران دوباره ادامه دارد. یعنی دموکراسی فرانسه 300 سال داره و انقلاب شد، بعدش دوباره پادشاه اومد، بعدش دوباره امپرور اومد، بعدش دوباره انقلاب شد. الان 5 تا کنستیتوشن، قانون اساسی پنجم. بعضیا میگن باید قانون اساسی ششم بیاریم. دموکراسی هیچ وقت تمام نداره و بعضی موقع داریم میبینیم تو آمریکا یه جبران خیلی با شدت داره میاد که ما باید واسه دموکراسی هر جا باشیم بجنگیم. من زیاد طولانی حرف میزنم، هنوز 2 دقیقه دارم. میخواستم شما رو دعوت کنم، یه دعوت خیلی رسمی دعوت خیلی رسمی توی مجلس فرانسه. نمیدونم این پایان 2 روزه چی میشه، اما شما بدونین که هر وقت خواستین تو مجلس فرانسه خوش آمدین، هر وقتی که هم خواستین. بله مجلس فرانسه در خدمت شماست که بیاین اونجا بشینین، با هم کار کنین و پروگرام ترانزیشن دموکراسی واسه ایران اونجا بنویسین. ما واسه کشور فرانسه یه افتخار خیلی بزرگ میشه که شما توی مجلس فرانسه دور هم جمع شین و دور یک میز بشینین و بنویسین چجوری ایران رو میتونین یه دموکراسی سولید محکم ببخشید واقعا شکسته، اما امید دارم که اگر زبونم خوب نباشه دلم به دل شما برسه. هرچی که زبان فارسی میشه که اساس، اما واقعا این دعوت رسمی خیلی محکم دارم به شما میدم. رئیس مجلسم پشت منه، خیلی حالا برگشتم پاریس، از من میپرسه چی شد اونجا و هر وقت که خواستین بیان، اگر 1 هفته طول بکشه، 1 ماه طول بکشه، 2 ماه طول بکشه، 1 سال طول بکشه، بیان تو مجلس فرانسه. به نظرم اگر ایران بدونه که شما تو مجلس فرانسه دارین راجع به دموکراسی ایران روش کار میکنین، به نظرم یه امید خیلی بزرگ ایجاد میکنین و شاید اونجا بیان با ما کار کنن و بجنگن که ایرانو فردای کشور وطن بسیار قشنگی درست کنیم و بسیار خوبی. دوباره معذرت میخوام. نه من قبل از جلسه بهش گفتم که میتونی حتما صحبت بکنی و به من احتیاج نداری و درسته. آیدا یکی از قوی ترین سخنرانای فرانسه است و تو همه تجمعات ضد جنگ و ضد جمهوری اسلامی سخنران مهمشه. تشریف کنید. ما چون مهدی گلرو منو تنبیه کرد که
پنل جنسیت حذف نشه و وقت بمونه برای بحث جدی، از امید شمس دعوت میکنیم به عنوان سخنگوی شورای حقوقدانان برای ایران دموکراتیک سخنانشون رو بشنویم. به نام شریف مردم ایران، اجازه بدید سخنم رو با ذکر این واقعیت آغاز کنم که مسئله اپوزیسیون ایران پیش از آن که مسئله اختلاف باشد مسئله بی‌اعتمادی است. محصول یک تاریخ پرتنش و محصول یک مهندسی سیاسی است این بی‌اعتمادی. جمهوری اسلامی طی 4 دهه از سیاست در ایران فضای گفتمان رو هدایت کرده آمدانه به سمت یک جنگ آخرالزمانی و مواجهه بین خیر و شر. در واقع برای این رژیم استیلا به معنای پایان دادن به امر سیاسی در فضای عمومی است. در چنین فضای دیگری نه رقیب بلکه ابلیس است و در نتیجه گفتگو با ابلیس نه تنها ناممکن بلکه مذمومه. اما نکته مهم اینجاست که این منطق صرفاً در سطح حاکمیت به رژیم باقی نمانده بلکه به درون گفتمان سیاسی اپوزیسیون نفوذ کرده. اپوزیسیون جمهوری اسلامی خود قربانی ابلیس سازی است، اما ناخواسته بخشی از آن را بازتولید کرده و در نتیجه ما با وضعیتی مواجهیم که در آن هر گروه سیاسی نه تنها به دیگری بی‌اعتماد است بلکه حتی هزینه گفتگو کردن را نیز باید در وهله نخست در مواجهه با خشم بدنه اجتماعی خود بپردازد. در چنین شرایطی گفتگوی مستقیم میان جریان‌های اپوزیسیون عملاً به امری پرهزینه و گاه ناممکن تبدیل شده و ابتکار ائتلاف و دعوت از دیگران برای پیوستن مشکل را حل نمی‌کند. چرا؟ چون در این مدل مهمترین عامل افتراق یعنی بی‌اعتمادی نادیده گرفته می‌شود و در بسیاری از موارد گروه‌هایی که خود مستقیماً در یک پروژه سهیم نباشند آن را به معنای بیعت گرفتن می‌دانند. این مشکل با یک عامل دیگر تشدید می شود و آن ناهمگونی شدید میان اپوزیسیون است. احزاب بسیار بزرگ، احزاب بسیار کوچک، سازمان‌های مدنی با کارکرد سیاسی، چهره‌هایی بدون سازمان و تشکیلات اما با نفوذ سیاسی. در چنین فضای گفتگو بر مبنای برابری به سادگی امکان پذیر نیست، چون وزن، تجربه، منافع و نفوذ به شدت نامتوازن است. بنابراین پرسش اصلی این است: در چنین شرایطی چگونه میتوان به تفاهم رسید؟ پاسخ من به عنوان یک حقوقدان روشن است. ما نیازمند یک میانجی غیر سیاسی هستیم. میانجی که نه رقیب نه مدعی قدرت بلکه تسهیلگر گفتگوست و به باور من حقوقدانان می توانند این نقش را بازی کنند. چرا؟ چون ما تخصص داریم که میان منافع متعارض چارچوبی مشترک ایجاد کنیم. ما به جای حذف اختلاف آن را به قالب قواعد قابل مدیریت تبدیل می کنیم. همانطور که در یک جامعه متکثر قانون اساسی ظرف همزیستی نیروهای مختلف است، در اپوزیسیون نیز میتوان یک ظرف حقوقی برای تفاهم ایجاد کرد. اجازه بدهید دقیق‌تر توضیح بدهم. نقش حقوقدانان نه رهبری سیاسی و تعیین خط مشی بلکه طراحی یک چارچوب بی‌طرف است که همه بتوانند بدون احساس تبعیت از دیگری در آن مشارکت کنند. این چارچوب میتواند شامل اصول حداقلی مشترک، قواعد گفتگو، سازوکار حل اختلاف و مراحل تدریجی اعتمادسازی باشد. نکته کلیدی این است که این چارچوب باید توسط یک نهاد مستقل و غیر سیاسی طراحی شود که امکان این را دارد که به عنوان بازوی تخصصی یک پلتفرم دموکراتیک متکثر عمل کند. ائتلافی از حقوقدانان متشکل از تشکل‌های حقوقی و حقوقدانان مستقل همین حالا در حال شکل‌گیری است و به زودی اعلام موجودیت رسمی خودش را خواهد داشت و نه به عنوان یک بازیگر سیاسی بلکه به عنوان تسهیلگری فنی. این نهاد می‌تواند 3 کار اساسی انجام دهد. اول، طراحی یک پیمان بی‌طرف، پیمانی که نه متعلق به یک جریان خاص بلکه محصول یک فرایند حقوقی شفاف باشد که همه نیروها بتوانند بدون احساس الحاق در تدوین آن مشارکت کنند. دوم، نظارت و گزارش‌دهی. حقوقدانان می‌توانند به یک نیروی سوم تبدیل شوند که روند گفتگوها را رصد می‌کند و به افکار عمومی گزارش می‌دهد. و سوم، ارائه گام‌های عملی. تفاهم یک اتفاق ناگهانی نیست، یک فرایند است. حقوقدانان می توانند برای هر یک از طرفین گام‌های مشخصی تعریف کنند: کاهش ادبیات تخریبی، پذیرش قواعد حداقلی، مشارکت در گفتگوی مرحله‌ای و این فرایند را به صورت تدریجی پیش ببرند. اجازه بدهید به نکته اشاره کنم که در بیانیه اخیر شورای حقوقدانان برای ایران دموکراتیک آمده که حتی در شرایط جنگی رعایت اصول بنیادین حقوق بین‌الملل بشردوستانه نه فقط یک تعهد حقوقی بلکه یک مسئولیت اخلاقی است.
اگر حتی در جنگ قواعدی برای محدود کردن خشونت وجود دارد، چرا در سیاست اپوزیسیون نباید قواعدی برای مدیریت اختلاف و ادبیات اختلاف وجود داشته باشد؟ مسئله ما حذف اختلاف نیست، مسئله ما تبدیل اختلاف به یک فرایند قابل مدیریت است. حقوقدانان می توانند این نقش را ایفا کنند، نه به عنوان ناجی، بلکه به عنوان معماران یک فضای مشترک و پیشنهاد دهنده قواعد رقابت و مخالفت، فضایی که در آن دیگری نه ابلیس بلکه شریک بالقوه و غیر قابل حذف یک آینده مشترک باشد. پاینده ایران، جاوید، آزادی و برابری. ممنون. احمد پورمندی، فعال سیاسی جمهوری خواه، به همین سوال پاسخ میده. احمد آقا بفرمایید. خب سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان. خسته نباشید، چندین ساعت نشستید و امیدوارم این چند ساعت دیگر هم تحمل بفرمایید. من صحبتم با گرامی داشته یاد همه جانباختگان از بعد تأسیس جمهوری اسلامی تا آخرین ادامه‌های چند روز اخیر و نیز پایمردی زندانیان سیاسی و محصورانی که در بدترین شرایط حبس می‌گذرونند و هر لحظه خطر کشته شدن اونها رو تهدید میکنه. یاد اونها رو هم عزیز میدارم و امیدوارم که این روزهای سخت بر اون دوستان هم سپری بشه. اولین نکته‌ای که میخوام خدمتتون بگم صحبتی است که آقای زمانی در صحبتشون کردم و خانم صدفت روش تاکید کردم. من میخوام به این دوتا صحبت این رو اضافه بکنم که به مقدار زیادی از نظر من سرنوشت این کنگره در گروی اعلام موضع روشن در این جنگ قرار داره. مستقل از این که چه تصمیماتی گرفته میشه یا نمیشه، به نظر من این باید یک پرانتز بزرگ باشه که این کنگره اعلام بکنه به جامعه ایرانی که خواستار پایان بی قید شرط این جنگ هست. امیدوارم این کف زدن به معنای تایید ضرورت اقدام مؤثر کنگره در این مورد باشه و این قضیه مسکوت نمونه. توجه داریم که این کنگره داره در سطح جهان و ایران پخش میشه و انتظاراتی که به وجود آورده نباید اینطور بشه که دودی باشه ولی آتیشی نباشه. بعد از این میرسم به صحبت‌های مربوط به تکثر و مدیریت به اصطلاح اختلافات و مجموع صحبت‌هایی که آقای علیجانی و دوستان دیگه کردن. من تصور میکنم که تکثر نمیتونه کشتی نوح باشه و اولین نکته‌ای که بایستی روشن بشه این هست که چه کسانی سرنشین این قایق هستند، از کجا تا کجا. در صحبت یک از دوستان گفته شد که خب جمهوری اسلامی با تمام به اصطلاح پهناش خارج از این داستان قرار میگیره و درسته و بقیه همه در یک قایق نشستیم. من به این صحبت باور ندارم. باید با خودمون واقع بین باشیم. اتفاقاتی در 2 سال اخیر افتاده و سامانه پادشاهی به وسیله یک جریان اقتدارگرا، انحصار طلب، خارجی محور، فردگرا مصادره شده و دوستان مشروطه خواه ما باید این واقعیت رو در محاسبات خودشون ببینن و این کنگره هم باید ببینه. ما ناچار به تدوین رابطه با این پدیده جدید هستیم. در این حال فکر میکنم این تدوین رابطه نباید به این معنا بشه که این کنگره گلخانه برای
جریاناتی باشه که احتیاج دارم به تجدید نظر در روابطشون. من بیشتر از این وارد این بحث گلخانه‌ای نمیشم و فکر کنم که مطلب تا حدود زیادی روشن هست. یک نکته هم مطرح شد که ما باید خودمون را جذاب بکنیم. من تصور میکنم که ما فقط نیازمند به این هستیم که در مقابل مردم ایران جذاب باشیم. ما تجربه تلخ جذاب کردن خودمون برای اصلاح طلبها و نمیدونم دیگران رو داشتیم. اون تجربه شکست خورد. الان نمیتونیم خودمون رو برای امر یا زید یا نمیدونم فلان جریان جذاب بکنیم. تحمیل این مسئله به کنگره هم اون رو با دشواری و شکست روبرو خواهد کرد. بنابراین اون مجموعه‌ای که همین الان مطرح شده، چه دوستانی که از اتنیکا صحبت کردن، چه فعالین حقوق بشر، چه دادخواهان، چه تشکل‌های مدنی، این یک پهنای بسیار بسیار بزرگ است و چه تشکل‌های متعدد جمهوری‌خواه. اگر بنا بشه که همین پهنا رو این کنگره نمایندگی بکنه، کار بسیار درخشانی کرده. بقیه چیزها رو، ریزشی‌های اصلاح طلبان، ریزشی‌های اپوزیسیون اقتدارگرا و اینها بارهای اضافی است که اگر رو دوش این کنگره گذاشته بشه اون رو زمین خواهد زد. ما باید از بالفعل‌ترین نیروها شروع بکنیم و از جمله مکانیزمایی که الان دوست حقوقدانمون صحبت کردم و مکانیزمای دیگه کمک بکنه به ما تا بتونیم به یک نقطه برسیم. من افتخار خواهم کرد که در بحث این کنگره و آینده اون برای اون چیزی که در وبسایت کنگره اعلام شده، یعنی تدوین مکانیزم هایی برای رسیدن به راهکار گذار از امروز تا نقطه پیروزی و از اون نقطه تا استقرار، برای تدوین این راهکارها هر کمکی که از دست من به عنوان یک فعال سیاسی برمیاد دریغ نخواهم کرد و افتخار خواهم کرد که در کنار این تلاش باشم. موفق و پایدار باشید. آقای بهمن انواری از سازمان‌های جبهه ملی ایران و خارج از سیاسی در خدمتتون هست. بله، البته من سخنران خوبی نیستم ولی سعی میکنم که مطالبمو بگم. دوستانی که قبل از من، چند تن از دوستان که قبلا صحبت کردن در مورد پرچم و سرود ملی و اینا، ببینید من از جبهه ملی هستم ولی هیچ تعصبی روی این پرچم یا اون پرچم ندارم. اینا قرار دادن. این پرچم در مجلس اول مشروطه برابر داده‌های تاریخی تصویب شده و بعدش آقای خمینی اومدن اون پرچم الله آوردن. تا زمانی که مجلس دموکراتیک در ایران به وجود نیامده و پرچم دیگه ای نیامده، حالا این پرچم ماست، قرار داده، تعصب نباید روش خرج داد. سرود ملی در موقعی ساخته شد که متفقین به ایران حمله کرده بودن، یعنی کشورهای خارجی. اینه که به قول آقای علی جانی نباید آدم این حد اکثر رو مطرح بکنه و نتونه به توافق برسه. مسائلی مثل فدرالیسم و اینا مسائل علمی هستن که بعدها میشه در موردش صحبت کرد. ببین الان در بلژیک، در آلمان اینا فدرالن ولی خیلی متفاوتن. مهم اینه که ما حقوق شهروندی داشته باشیم. وقتی حقوق شهروندی داشته باشن اقوام ایرانی اصلا به فکر تجزیه نمیافتن. وقتی حقوق برابر با ما داشته باشن همه با هم، اینه که این مسائل حد اکثری رو من پیشنهاد میکنم که به مجلس مؤسسان یا در آینده
موکول بکنیم. بعد یکی از دوستان اینجا مطرح کردن که چرا آقای رضا پهلوی دعوت نشدن به این کنگره. ببینین یه صحبتی هست توی یه جمله هست به آلمانی میگه که اگه یادم بیاد، بله، فاشیسم یک عقیده سیاسی نیست بلکه یک جنایت. و وقتی که یه سازمانی میاد تو مونیخ، همون جایی که هیتلر سخنرانی کرده، آقای مصداقی میگه که یک ملت، نمیدونم، بله شما بهتر میدونید، این دیگه با این سازمان نمیشه صحبت کرد، با این گروه. و اینکه دوران گذار از قبل تعیین کردن که رهبره، اون گروه دیگه هم همینجا از قبل تعیین کردن که این رئیس جمهور کیه، پس از قبل نمیدونن که رهبرشون کیه، پس مخالف تکثرگراییه. ولی ما در این حال با همه گروه هایی که طرفدار دموکراسی هستن، در عمل، در گفتار، اینا نشون دادن سالها، ما داریم عملا همکاری میکنیم. الان حدود چند سالیه که سازمانی به نام همگامی هست که 5 سازمان در اون دارن کار میکنن با هم دیگه به فرم دموکراتیک و البته خروجی آنچنان نداشته چون امکاناتش محدود بوده، ولی داره کار میکنه، دارن این تکثر رو نشون میدن به بقیه دوستان. دیگه صحبت دیگه ای ندارم، خیلی ممنون. خانم فرزانه بزپور، تحلیلگر و فعال سیاسی، در خدمتشون هست. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان. من 7-8 ساله بودم، بردنم پارک لاله، همزمان بود با تظاهرات علیه نظارت استصوابی در مجلس پنجم و اون موقع مهندس مهدی بازرگان من رو که دید گفت دخترم دویدن بلدی؟ من متوجه منظورش نشدم. وقتی چند لحظه گذشت و بسیجی‌ها و لباس شخصی‌ها به تظاهرات حمله کردند و ما مجبور شدیم فرار کنیم، از اونجا یاد گرفتم دویدن برای آزادی رو. من فعالیت سیاسیم رو با نهضت آزادی ایران شروع کردم و الان در کنگره آزادی ایران ایستادم و فکر میکنم همه ما بایستی دویدن برای آزادی رو یاد بگیریم. موضوعی که آقای علیجانی دعوت کردن که در موردش صحبت کنم این که اپوزیسیون متکثر چگونه میتواند به تفاهم برسد. با توجه به بحث هایی که امروز شد من فکر کردم بد نیست یک بازگشتی داشته باشیم روی این که اون قواعد بازی سیاسی باید چه باشد برای اینکه به اجماع برسیم. این که روی حداقل ها بایستی به توافق برسیم، یه سری اصولی که معین میکنه که این جماعت گروه های متکثر خواهان یک اجماعی هستند بر سر گذار از جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی که نه تنها تهدیدی علیه ایران هست بلکه تهدیدی علیه بقای اسلام و بقای تشیع هم هست و بایستی یک پیوندی ایجاد کرد بین این در واقع گروه های متکثر بر سر همون قواعد حداقلی. یکیش نفی استبداده، دیگری همین بحث یکپارچگی سرزمینی ایران هست که همگی برش وفاق داشته باشیم، این که همگی دوستدار ایران هستیم. بر سر گذار مسالمت آمیز بایستی به توافق برسیم به عنوان یک روش ضروری در این مبارزه سیاسی که همگان بپذیریم این گذار مسالمت آمیز رو. و دیگر نفی جنگ و خشونت و مداخله خارجی است. به این تجربه این جنگ هم شاید ما قبل از جنگ 12 روزه هم معتقد بودیم نه به جنگ و نه به جمهوری اسلامی، اما این تجربه شاید گروه گسترده تری رو با این در واقع موافق کرد که جنگ برای ما آزادی و
دموکراسی نخواهد آورد و منافع دولت‌های آمریکا و اسرائیل بنا نداره که برای ما خیری به دنبال داشته باشد. پس مخالفت با جنگ بایستی یک قدم برای اون تعیین قاعده بازی باشد و روش همگان به توافق برسیم. و بحثی که در مورد تفاهم صحبت میشه، یک نکته‌ای که من فکر کردم در ادامه این بحث‌های شاید تبعیض صحبت که میشه، چون گروه‌های در واقع از قومیت عرب، آذربایجان، همگان اینجا احزابش اومدن صحبت کردند. من میخوام بگم که تبعیض در ایران تبعیض سیاسی است و نه تبعیض نژادی و قومیتی. جمهوری اسلامی نگاهش، تبعیضی که علیه پیرامون اعمال میکنه به دلیل این هست که اونها رو یک خطر امنیتی برای خودش تعریف میکنه. وگرنه شما اگر یک کرد سنی هم باشید یا یک عرب سنی باشید یا یک ترک آذربایجان باشید، مادام که در تایید نظام ولایت فقیه عمل میکنید و سرباز ولایت هستید، نه تنها در ساختار حاکمیت جا و مقامی به شما داده میشه، حتی میتوانید رئیس جمهور هم بشوید در این نظام سیاسی. پس مسئله تبعیض سیاسی است و این تبعیض سیاسی داره علیه پیرامون برای صورت میگیره و اونها رو عامدانه در محرومیت قرار میده. آنچه که یک حکومت دموکراتیک در آینده ایران بایستی به عنوان یک هدف در مد نظر قرار بده، برقرار تأمین حقوق شهروندی و تضمین حقوق شهروندی، عدالت اجتماعی و توسعه متوازن در ایران هست. فارغ از این که این شهروند در چه جغرافیایی قرار داره، با چه قومیتی داره یا جنسیتی داره، این تضمین حقوق شهروندیش بایستی لحاظ بشه. این رو یک حکومت دموکراتیک در آینده میتواند تامین کنه. این که حالا این حکومت ضرورتاً بایستی غیر متمرکز باشد مطرح نیست. یعنی تجربه جمهوری اسلامی یا حتی تجربه دولت‌های پادشاهی پهلوی نبایستی ملاک این باشد که تنها راه در واقع ایجاد عدالت اجتماعی شکلی از فدرالیسم یا شکلی از حکومت غیر متمرکز هست، بلکه تأمین توسعه متوازن و تأمین عدالت اجتماعی و تضمین حقوق شهروندی مبتنی بر مضامین حقوق بشری چیزی است که میتواند ما را در واقع به یک حکومت دموکراتیکی راهنمون کنه و در واقع هم حقوق و امتیازات رو برای همه اقشار جامعه مهیا کند، فارغ از اینکه چه قومیت و جنسیتی دارن. مرسی از وقتی که به من دادید. واعظ نه تو را پایه گفتار بلند است، آواز تو از گنبد دستار بلند است. در کعبه ز اسرار حقیقت خبری نیست، این زمزمه از خانه خمار بلند است. از بی خبران شعله ادراک مجویید، این طایفه را طره دستار بلند است. تن چیست که با خاک برابر نتوان کرد، از کوتاهی ماست که دیوار بلند است. ما برای اینکه حق پنل زنان رو بیشتر
از بین نبریم، همونطوری که پنل قبلی البته که روش حل اختلاف از بین برد، خواهش میکنم بدون فاصله زمانی دوستان این پنل تشریف بیارن. خانم فرزانه عظیمی از عضو حزب چپ ایران، آقای بهروز بیات کارشناس هسته‌ای، آقای مهدی فتاپور فعال سیاسی جمهوری‌خواه، آقای مهدی عربشاهی تحلیلگر سیاسی و آقای محمود جعفری فعال سیاسی جمهوری‌خواه. خب ما چون یه مقدار از زمان عقب هستیم، یک سوال مشترک از همه دوستان داریم. یه سوال هم از فضای مجازی اومده که چطور تخریب متقابل را به رقابت سالم تبدیل کنیم، ولی این تقریبا پوشانی داره با سوال این پنل که اپوزیسیون متکثر چگونه به تفاهم میرسد. خب از خانم فرزانه عظیمی شروع کنیم. مرسی. من میکروفونم کار میکنه؟ صدا داری؟ خب اولا سلام به همگی و روز بخیر. خیلی ممنون از دوستانی که این برنامه رو ترتیب دادن و کلی زحمت کشیدن و مرسی از دعوت از من. مرسی از سخنرانایی که تا به حال شروع صحبتایی که کردم من خودم خیلی استفاده کردم ازش و خب چون وقت محدوده من سعی میکنم اون صحبتایی که با اینکه حالا مشقامو نوشته بودم ولی اون صحبتایی که توی صحبتهای دوستان بود فقط تیتروار بگم و برم روی موضوعی که شاید کمتر بهش پرداخته شده. شاید بحث اولم من تیتریو که برای صحبتم گذاشته بودم این بود که در واقع برای رسیدن به یک تفاهم ما لازم داریم به جای مونولوگ دیالوگ با هم داشته باشیم و دیالوگ دوستان تو صحبتاشون اشاره کردن، یعنی اینکه من یک چیزی بگم طرف مقابل یک چیزی بگه و ما به هم گوش کنیم، سعی بکنیم که نقاط اشتراک رو پیدا کنیم، سعی کنیم اگر صحبت طرف رو قبول داریم به اشکالات کار خودمون پی ببریم و اون رو رفع بکنیم. متاسفانه همین چیزی هم که حالا گفتن چطور تخریب متقابل رو میشه از بین برد. خب این کنگره از صبح شروع کرده کارشو و هنوز فردا عصر نشده که نتیجه کارش بیاد بیرون، ولی با این حال متاسفانه تعدادی تو این شرایط که 1000 تا کار برای انجام دادن هست اومدن تمام نیروشون رو گذاشتن از همین حالا علیه این کنگره حرف زدن. خب به نظر من هیچ نیازی نیست این کار رو کنیم و لطفاً توصیه من به همه دوستانی که اینجا هستن اینه که فردا که اینجا رفتن بیرون وقت نذارن برای پاسخگویی به اونها، بذارین اونا کارشونو کنن و ما باید کار خودمون رو بکنیم. در واقع تمرکز کنیم روی کار خودمون. ما رقیب همدیگه نیستیم، ما قرار شده که بیایم اینجا همگاه و همراه همدیگه باشیم و اگر بتونیم اینو بپذیریم نه رقیب همدیگه هستیم و نه قراره که جایگزین احزاب بشیم، احزابی که امروز حضور دارم و خب منم به سمت فردی اینجا دارم حرف میزنم، ولی به هر حال اون دیدگاه ها و اون چیزایی که تا حالا باهاش مبارزه کردم با خودم توی صحبتام و تو رفتارم میارم. بنابراین برای ما رقیب اون احزابم هیچ کدوم ما نیستیم، بلکه تلاش داریم اون جای خالی رو پر کنیم که تا حالا وجود نداشته. دوستان امروز در رابطه با شکست صحبت کردن، در رابطه با اینکه گفتن ما تا حالا شکست نخوردیم بلکه موفق نشدیم. خب من شاید تعریف دیگه‌ای از کلمه شکست داشته باشم، ولی فکر میکنم اصولاً اینکه ما در درجه اول بپذیریم که اصلا خطا کردن و شکست خوردن هم کار بدی نیست، بلکه این شکست ها هستن که با ما خیلی چیزا رو یاد میدن و اونجایی که اشتباه کردیم بپذیریم که اشتباه کردیم ما رو میتونه یه گام ببره به جلو. واقعیتش اینه که تو این جنگ اخیر که دیالوگ بود، دیالوگ که نه مونولوگ بود بین کسانی که فکر میکردن بخشن هم نه از سر دشمنی بلکه از سر استیصال، فکر میکردم بعد از کشتار دیما هیچ راه چاره دیگه ای نیست برای اینکه آزاد بشیم بجز اینکه یک نیروی قدرت خارجی بیاد و حمله بکنه، تجاوز نظامی بکنه، حالا اونو اسمش رو شاید بذارن دخالت بشردوستانه،
تا اینکه بلکه این مملکت آزاد بشه. ولی خب الان 1 ماه تقریبا از جنگ گذشته، ما دیدیم نه تنها مردم آزاد نشدن، بلکه امروز بچه‌های 12 ساله رو میذارن تو پست بازرسی که یک فاجعه است. عین زمان جنگ که میفرستادنشون روی مین. بنابراین شاید امروز اگر ما با اون دوستان بشینیم سر یک میز بدون متهم کردن، بازرسی بکنن، بازبینی کنن نظر خودشون، شاید امروز نظرشون عوض شده باشه. همونطوری که مثلا خانم شیرین آبادی گفت که اون چیزی که ما گفته بودیم امروز خیلی فراتر رفته از اون چیزی که ما می‌خواستیم. بنابراین در دیالوگ به این معنیه که بازبینی خودت، اشتباه خودتو ببینی و درست کنی. و خب اگه این کار رو بکنیم اون وقت اعتمادم برقرار میشه. اگر کسی به اشتباه، چقدر دیگه وقت دارم اونجا چون ساعت کار نمیکنه، نمیخوام از وقتم بیشتر حرف بزنم، ولی ما اگر به اشتباهمون اعتراف بکنیم، اونجایی که اشتباه کردیم، طرف اعتماد به ما میکنه. و به نظر ما باید اینجا، من خودم الان تقریبا 16-17 سالگی وارد مبارزه سیاسی شدم و تا حالا شاهد اتحادهای زیادی بودم، شاهد انشعابات زیادی بودم. حزب چپ ایرانم از چند ائتلاف یا اتحاد چند نیرویی که قبلا انشعاب کرده بودن به وجود اومد، بعدم به این نتیجه رسیده بودن که شاید این انشعاب اصلا ضروری هم نبود. امروز ما در نیروهای جمهوری خواه یک همگامی رو داریم که 5 نیرو توش کار میکنن، هم فدرالیست توش هست هم غیر فدرالیست، و الان هم 4 بلوک جمهوری خواه دارن کار میکنن که یکیش هم کنگره مشترک. توی اونجا هم اتفاقا مسئله فدرالیسم رو فعلا گذاشتن کنار. امروز شنیدم مسئله زبان مادری هم فعلا گذاشتن کنار که به نظر من درسته. چرا؟ برای اینکه وقتی ما میگیم کنگره آزادی ایران باید در درجه اول خواست همه ما باشه. ما هم اساسنامه داریم، هم آیین‌نامه داریم. فکر نکنید ما برنامه نداریم، برید بخونید. اتحاد جمهوری خواهان هم که سال 2003 تشکیل شد یه 10 بندی داشت که همون 10 بند امروز همه قبولش دارن و هنوزم اعتبار داره. مشکل ما نداشتن این چیزا نیست، مشکل ما نداشتن اعتماد به هم دیگه است، عدم احترام به عقیده مخالفه، برای اینکه فکر میکنیم فقط خودمون حقیقت رو میدونیم، فکر نمیکنیم که بخشی از حقیقت هم میتونه در پیش دیگری باشه. بنابراین امروز من فکر میکنم علیرغم اینکه اکثر ما توی احزاب متشکل هستیم، ولی لازمه که به عنوان سفرای احزاب خودمون و تشکلمون تو یک جمع بزرگتر که بجز کسایی که مثل ما فکر میکنن افراد دیگه‌ای هم هستن، بتونیم یک کنگره‌ای رو ادامه بدیم و اینجا پیمان ببندیم که این کنگره رو در واقع ادامه بدیم، همینجا ختم نشه، چون این انتظاری که مردم ایران از ما دارن، این وظیفه و مسئولیت ما به عنوان اپوزیسیونه. مرسی. همین سوالو از بهروز جان میپرسیم که اپوزیسیون متکثر چگونه تکثرش به تفاهم برسه نه به تشدد. با سلام و درود به خانم‌ها و آقایان حاضر در فضای فیزیکی و فضای مجازی و سپاس فراوان از برگزاری این نشست و امکان تبادل نظر. من اندکی از زاویه دیگه به موضوع نگاه میکنم. میخوام بگم که چرا ضرورت داره که ما به این ترتیبی که هستیم از گروه متکثر، گروه متفاوت جمع بشیم و چیزیه که بعد کارمون مشکل میکنه به علت این گسترش. به این نگاه کنید، یک ضرورت بدون تردید وجود داره که رژیم‌های دیکتاتوری نمیگذارند که نهادهای دموکراتیک درست بشن، نه اجازه حزب میدن، نه اتحادیه میدن، نه هیچ گونه چیزی. خطر این وجود داره که وقتی این رژیم‌های دیکتاتوری که در واقع پایانشون محتومه، سقوط در خلأ سیاسی صورت بگیره، یعنی فاقد هر گونه نهاد. کوشش ما در واقع، ما میدانیم که ما در 80-90 سال اخیر با 2 تا رژیم سر کار داشتیم که هیچ کدوم اجازه این که نهاد مستقل، حالا چه حزب، چه اتحادیه، چه هر نوعش، اجازه همچین کاری رو ندادن. کوشش ما باید در این سمت متمرکز باشد
که نهادهایی رو اقلا نطفه نهادهایی رو به وجود بیاریم که در شرایطی که بسیار محتمل است بتونیم جایگزین بتونیم در خلأ سیاسی صورت نگیره. خب حالا گفتم معمولا حزب‌ها هستن، معلوم خط و خطوطشون، کنترل روشون هست از طرف اعضاش یا از طرف اونایی که انتخابشون میکنن. در مورد ما چون این چیزی نیست. من میخوام بگم حتی در مورد حزب‌هایی که داریم چون این چیزی که معمولا حزب‌های کوچیکن بدون پایه اجتماعی، دلشون میخواد پایه اجتماعی داشت ولی واقعیت اینه که ندارن. این لحاظ کنترلی وجود نداره. ایجاد بنیاد نهاد از این لحاظ اهمیت داره که از خلأ سیاسی جلوگیری بکنه و در ضمن و بسیار مهم نمیگذارد که قدر قدرتی در آنجا در درون این نهاد بدون کنترل فعال مایشان بشه. این هم یه جنبه دیگه قضیه است. خب در واقع پیام من این است که در این جمعی که ما هستیم و بسیاریمون در واقع متعهد به خودمونیم، وسیله کنترل کننده ما وجود ندارد. شاید بگیم در مورد اگر حزب‌هایی باشن یه ذره‌ای خب وجود ندارد. از این لحاظ اینکه سعی کنیم بر فراز اختلافاتمون روی موضوعات مرکزی حداقلی مورد توافق همه روی اینا تمرکز بکنیم و به این ترتیب در واقع یک مخرج مشترک ایجاد بکنیم و اینو مبنای یک نهادسازی گسترده بکنیم. طبیعتاً این نهادسازی اگر تنها در خارج از کشور صورت بگیرد منشأ اثری نخواهد بود. این قطعاً شاید کاری که ما میکنیم میتونه اثر نمادین هم داشته باشه، یعنی بازتاب پیدا بکنه به درون کشور و از این لحاظ به یک نحوی بگیم که نگاه کنید این آدمای مختلف با ایده های مختلف واقعا پراکنده میتونن مخرج مشترک داشته باشن، میتونن دور این مخرج مشترک جمع بشن و سیاست ورزی بکنن. پیام مهم ما این است: تمرکز روی حداقل‌ها و اجماع حد اکثری. برای یه نمونه فقط من میخوام بگم به یه مصداقی. ما مثلا میبینیم الان متوجهم ما سر یک موضوعی مثلا میبینیم اختلاف سر جنگ یا نه جنگ اختلاف است بین ما. موضوع مرکزی اینه که نه آن که طرفدار جنگ است بین ما، حالا طرفدار حالا همجور به کار میبرم، نه آنی که مخالف جنگ است هیچ کدوم وطن فروش و نمیدونم جمهوری اسلامی خواه و این حرفا نیستن. باید بپذیریم که از زاویه مختلف میشه به موضوع نگاه کرد و همین موضوع جنگ. حتی من خودم بر این باورم که جنگ شر مطلق است بدون هیچ تردیدی، اما میتونم بفهمم، میتونم بپذیرم که کسی دیگه دوست دیگری برای عقیده باشه که شاید هم بد نباشه از جنگ چیزی بیاد بیرون. مهم اینه که اگه بگیم اون وطن فروشه و این جمهوری اسلامی، امکان گفتگو از بین میره. من این یه مصداق رو در واقع آوردم جایی که میتونه مبنای توافقمون قرار بگیره. مصداقای زیاد دیگه هم وجود داره که فرصت نیست آدم بهشون بپردازیم. آقای جعفری بفرمایید. من درود میفرستم به همه خانم ها آقایان و به نام ایران و به یاد جانباختگان راه آزادی و استقلال ایران، خصوصا کشتگان دیماه، و با آرزوی پایان جنگ و صلح در منطقه
اصل در اینه که فدرالیسم رو به معنای تجزیه طلبی ندونیم، طرفدار تمرکز رو به معنای دیکتاتوری ندونیم، چپ رو به معنای ضد ملی ندونیم و لیبرال رو به معنای وابسته ندونیم. اگر از این زاویه حرکت بکنیم میتونیم پیش بریم. نکته دیگه این که مسائل حساس رو به بعدها رجوع بدیم. ما الان در مورد نوع نظام، در مورد فدرالیسم، در مورد نحوه تقسیم قدرت صحبت نکنیم. در مورد چی صحبت بکنیم؟ در مورد روش پذیرش رأی مردم، در مورد دفع جنگ، در مورد رقابت آزاد، در مورد پذیرش انتقال مسالمت‌آمیز قدرت، در مورد تمامیت ارضی یا حفظ یکپارچگی سرزمین، احترام به حقوق اقوام و مذاهب. نکته‌ای که در رابطه با جمهوری خواهان و پادشاهی خواهان هست، باید نکته بعدی رو در خدمتتون عرض می‌کنم. اهداف بلند مدت رو در نظر نگیریم، اهداف رو باید مرحله‌ای بکنیم. و وقتی اهداف رو مرحله‌ای بکنیم، تمرکزمون به روی دموکراسی و تمرکزمون به رأی مردم باید باشه. و در این گذار به نظام دموکراتیک، انتخابات آزاد، حق مردم، حق عدم خشونت و یک پارچگی کشور، چنانکه که قبلا گفتم از اصلی ترین مسائلی که ما مطرح میکنیم. تو این چارچوب باید بتونیم مرحله‌ای کار کنیم. یعنی قرار نیست همه کارها رو روز اول انجام بدیم. اول با گذار شروع میکنیم، بعد از گذار انتخابات داریم، بعد از انتخابات مجلس مؤسسان داریم، تعیین نظام داریم و آخرالامر اجرای قانون اساسی. اگر این مراحل به ترتیب طی بشه، اختلافات در بین اپوزیسیون و در بین این تکثر کمتر میشه و تکثر میتونه پایدار باشه. اما حالا تعریف مکانیزمی که بتونیم این مشکلات رو حل کنیم چیه؟ هر ائتلافی ما اینو میدونیم که با خودش اختلاف هم میاره، چون ما یکی نیستیم، یه جور هم فکر نمی کنیم. ولی راهکارهای حل اختلاف چیه؟ در موارد مختلفی وجود داره که رأیگیری بشه، اکثریت باشه یا اجماع باشه. مثلا برای نمونه چند تا از دوستان در مورد همگامی صحبت کردن. 5 سازمان سیاسی جمهوری خواه که با هم همکاری میکنن، در اونجا همگامی به این نتیجه رسید که اجماع میخواد. یعنی اگر یکی از این 5 جریان با یک مسئله مشکل داشت، اون مسئله کنار گذاشته میشه و این تجربه خوبی بوده، حداقل در ظرف 4-5 سال گذشته در همگامی. اینو ما میتونیم به عنوان یک درس برای حرکات بعدیمون استفادهش کنیم. حالا اگر اختلاف شد چی بشه؟ آیا داوری وجود داره یا نه؟ این نکته‌ایه که باید عنوان بشه و روش کار بشه. توافق الان باید سر گذار باشه، نه نظام نهایی. نظام نهایی بعداً میاد. ارجاع تصمیم این به مردم و مجلس مؤسسان. دوستان دقت کنند، صحبت‌هایی که خیلی صحبت‌ها که الان شد که حد اکثری بود، اینا اصلا نیازی نیست ما الان در موردش صحبت کنیم. اینها رو بعداً مجلس مؤسسان و رأی مردم تعیین کنه. ما الان سر اون نکاتی رو که میتونیم باید صحبت کنیم. جداسازی مرحله گذار از مرحله تأسیس، پذیرش مشروعیت بین همه جریان‌های سیاسی که به دموکراسی و حق انتخاب اعتقاد دارن، همکاری در قالب جبهه و نه حزب و داشتن قواعد رسمی حل اختلاف. این دوستان شاید به نظر ساده بیاد، یکی از دوستان حقوقدان ما اینجا صحبت کرد، ولی قواعد رسمی حل اختلاف مسئله مهمیه که میتونه اختلافات ما رو کم بکنه. ممنون. ما به علت کمبود وقت دوستان نکاتی که میگن برخواسته از سالها، اگه نگم دهه‌ها تجاربشونه، ولی متاسفانه فرصت نداریم که همه اینا باز بشه. اینی که رو جملات فقط میشه تمرکز کرد. خیلی ممنون آقای عرفشاهی که تجربه تحکیم وحدت، اختلافات و اشتراکات و کار دانشجویی رو داشتن، از اون تجربه و تجربه سیاسی خارج از کشورشون به ما با ما صحبت. خیلی ممنون. درود به همه عزیزان، امیدوارم که همه خوب باشید. منم با یاد جاویدنامان تمام این سالها و با یاد جانباختگان شهروندان در واقع جانباختی جنگ و همینطور با یاد زندانیان سیاسی صحبتم آغاز میکنم. خب خیلی حرفها رو زدم امسال، ولی من میخوام اشاره کنم که 120مین سالگرد انقلاب مشروطه است همین تابستون که میاد
و ما تو این 120 سال ملت ایران در واقع تلاش‌های بسیار زیادی رو انجام داده برای اینکه بتونه به آزادی برسه و بارها شاید نزدیک شده. لحظه‌هایی اومده که این حس در مردم ایجاد شده که شاید بالاخره داریم به اون مرحله نزدیک میشیم، اما یه الگوی همیشگی رخ داده. یعنی ما یک زمانی اومده، حالا به دلیل مبارزات مردم، شرایط دنیا و اتفاقاتی که افتاده، یه آزادی موقتی در کشور شکل گرفته. معمولا این آزادی همراه شده با هرج و مرج و بعد از مدت یک دیکتاتور ظهور کرده و اون دیکتاتور در واقع اومده و همه چیز رو جمع کرده و دوباره رفتیم در یک دوره طولانی از دیکتاتوری و این چرخه باز تولید استبداد هر بار تکرار شده. حالا الان من فکر می‌کنم که همینم در واقع یه دلیلیه که همه میترسیم. یعنی همه گروه‌های مختلف، شما با کردها صحبت می‌کنید، با نمیدونم جمهوری‌خواها صحبت می‌کنید، با هر جریانی که صحبت می‌کنید، این نگرانی رو داره که دوباره اگر بخواد اتفاقی در ایران بیفته، این اتفاق خیلی سریع دوباره بره به سمت باز تولید استبداد و بخوایم دوباره 50 سال دیگه حالا بمونیم در اون وضعیت و به اون سادگی هم نتونیم ازش خارج بشیم. فکر می‌کنم اگر ما یه اصل باشه که همه بخوایم روش توافق بکنیم، یعنی یک سوال باشه که بخوایم همه بهش جواب بدیم و مهم هست برای ما، اینه که اگه همین فردا در واقع جمهوری اسلامی سقوط کرد، چه تضمینی هست که قدرت آینده پاسخگو بمونه؟ یعنی من کار ندارم نوع نظام سیاسی چیه، کار ندارم که در واقع میزان تمرکز زدایی، تمرکز زدایی، فدرالیسم یا هر چیز دیگه. اینجا بحث اینه که ما چطور در واقع میتونیم کاری بکنیم که قدرت آینده پاسخگو بمونه و این چیزیه که به نظر من باید روش کار کرد. یعنی اگر قرار باشه جریان‌های مختلف با هم کار بکنن، به اعتقاد من در واقع باید روی این اصل کار بکنن که هیچ قدرتی نباید فراتر از پاسخگویی قرار بگیره و حتما باید سازوکارهای روشن برای نظارت و پاسخگویی قدرت وجود داشته باشه. یه نکته دیگه که در واقع می‌خواستم بگم این است که به هر حال ما از تکثر صحبت کردیم، ولی یه چیزی که وجود داره، ما در روش‌ها همیشه به مشکل برمی‌خوریم. همه اعتقاد داریم به اینکه تکثر باید باشه. من وقتی به کنگره دعوت شدم، کسانی بودن که وقتی پذیرفتم انتقاد کردن، گفتن اونجا کسایی هستن که شاید با تو خیلی اختلاف نظر دارن. من گفتم اتفاقا میرم به خاطر همون رویکرد متکثرش میرم، به خاطر این میخوام برم با افراد مختلفی بشینم که شاید با همدیگه خیلی اختلاف نظرها داشته باشیم ولی با اونها حرف بزنم. یه چیزی که گم شده ما هستش، ببینیم یه جمله‌ای هست، من این جمله رو خیلی دوست دارم، میگه یک افراطی همیشه افراطیه، فرقی نمیکنه. ممکنه که یه زمان مذهبی باشه، مذهبی افراطیه، میخواد به زور همه رو مثلا مذهبی بکنه. من دیدم واقعا اینو، حتما همتون همون فرد وقتی غیر مذهبی میشه، آتئیست میشه، میبینید حالا دوباره میخواد همه رو به زور مثلا آتئیست بکنه، یا نمیدونم جمهوری خواه یه جور میاد بعد پادشاهی خواه میشه یه جور دیگه، دوباره اون افراطی همیشه افراطی میمونه. این افراطیگری هستش که به نظر من به حاشیه برده میانه روها رو از جریان‌های مختلف. و یه دلیل دیگه که افراطیگری به نظر من خیلی بازارش داغ شده این هستش که الگوریتم‌های شبکه‌های اجتماعی، سوشال مدیا همه رو به اون سمت در واقع هول میده. اون الگوریتم‌ها اینطوری هست شما وقتی که حرفی بزنید که مثلا عشق و نفرت برانگیزه، یعنی اگه شما مثلا یک کسی هستید که مثلا مخالف فرض کنید پهلوی هستید، اگر که بیاید مثلا بگید که فرض میگم دو تا نکته بگین آقا مثلا این نقاط هم داره، مثلا این نقاط مثبت است، این مثلا نقاط منفیش است، هیچ کس از این خوشش نمیاد. خب اون پادشاهی خواه که میگه نه این هیچ نقطه منفی نداره، اون جمهوری خواه هم میگه که شما برای چی اصلا نقطه مثبتی براش گفتید، یا هر موردی که حالا ما بخوایم بگیم. ولی اگر بیاید مثلا اینجا ناسزا بگید، بیاید اینجا مثلا با صدای بلند حمله بکنید، بالاخره یک کسایی چون خوششون میاد میان دفاع میکنن، یک کسایی در واقع از اون طرف ممکنه که به نوعی چون ناراحت شدن میان جواب میدن، این الگوریتم میاره بالا و مدام همه ما توی سوشال مدیا داریم رادیکال تر میشیم، افراطی تر میشیم. در واقع رادیکال واژه درستی نیست و من فکر میکنم این اون نقطه‌ای هستش که ما رو در واقع خیلی دور کرده از پیش رفتن. وقت خیلی کوتاهه ولی من این مثال رو میخوام بگم. خب ادبیات فارسی در واقع خیلی داستان‌هایی داره. یکی از اون چیزایی که من خیلی دوست دارم منطق الطیر عطار هستش، داستانی در واقع که به انگلیسی هم در واقع ترجمه شده به کانگرس آف بردز، کنگره پرندگان. و در واقع اونجا اتفاقی که میفته میدونید، همتون داستانش میدونید ولی من خلاصه میخوام بگم. اتفاقی که میفته این هستش که پرنده ها در واقع به دنبال این هستن که مشکلشون حل شه، میگن ما باید بریم و یک پادشاهی پیدا کنیم. اون پادشاه سیمرغه و وقتی راه میافتن اون 7 شهر رو 7 مرحله یا 7 وادی رو که طی میکنن، همینطور در مسیر خیلی هاشون در واقع از بین میرن و آخر که به کوه قاف میرسن در واقع در اونجا در یک آینه 30 تا پرنده 30 تا مرغ به اونجا رسیده و میگه که چون نگه کردند آن سیمرغ زود، بیشک این سیمرغ آن سیمرغ بود. میبینن که در واقع اون سیمرغی که به دنبالشون بودن خود اونها هستن. من به کنگره آزادی امیدوارم، فکر میکنم که اینجا میتونه اون جایی باشه که ما با همه اختلافاتمون کنار هم بنشینیم و یاد بگیریم که با
تحمل همدیگه، بدون افراطیگری همدیگه رو تحمل کنیم. یک نفر این پرچم رو میخواد، شاید یک نفر به این پرچم نقد داره، ولی ما باید بتونیم در کنار همدیگه در واقع این مسائل رو حل و فصل بکنیم. امید من به این هستش که در واقع کنگره آزادی بتونه اون جایی باشه که بخش متکثر جامعه ما که اکثریت جامعه در واقع همه در واقع این تکثر رو دارن، بتونه در واقع خودش رو اینجا پیدا بکنه، بتونن کنار هم حرف بزنن، بتونن در واقع در کنار هم برای آینده ایران تلاش بکنن. و این اون چیزی هستش که فکر می‌کنم گم شده ما هست و فکر می‌کنم که در واقع اگر ما هم در جستجوی سیمرغی هستیم، اون سیمرغ خود نیروهای متکثر اپوزیسیون هستن که باید یاد بگیرن کنار هم بشینن، کنار هم گفتگو کنن و با هم همکاری بکنن. ممنون. آقای فتاپور از تجاربشون بگن. یکی از کسانی که تلاش زیادی برای اجماع سازی کرده تو بخش‌های از اپوزیسیون آقای فتاپوره. فقط ازش خواهش کردم با زبان یه خورده چیزتر حرف بزنین که گنگ نباشه. بفرمایید. من دوباره صحبتمو یک بار میکنم. میتونم صحبت وایسام چون این خیلی من اذیت میکنه. از بکنم با تشکر از تمام کسانی که این امکان رو به وجود آوردن که اینجا بتونیم گفتگو بکنیم و با تایید تمام صحبت‌هایی که دوستان مختلف در زمینه اهمیت تفاهم، تساهل، حرکت روی مشترکات و غیره مطرح کردن، من میخوام کلاً به خاطر اینکه به قول آقای پیوندی صحبت‌های تکراری هم نباشه، یه زاویه کاملا متفاوتی رو باز کنم. در تمام این صحبت‌ها گوینده یک نیروی اهل تفاهمه که تلاش میکنه در صحبت‌هاش نیروهایی رو که کمتر تفاهم دارن، کمتر دموکراتن خطاب قرار بده و اونها رو دعوت بکنه به تفاهم. در تمام اکثر صحبت‌هایی که میشه. من اینجا میخوام صحبت بکنم یه عده آدمی نشستن که همه اهل تفاهمن، همه اهل تساهلن، همه میخوان کار بکنن. چه متدهای امکان پذیر میکنه این رو؟ مثلا ممکنه این و چه متدهایی بهش ضربه زده. به این معنی نیست کسی اهل تفاهم نیست، ولی متدایی به کار گرفته شده که آدمای اهل تفاهم نتونستن با هم کار کنن. دو سه تا متد در حد امکان در اینجا فقط تیتروار میخوام بگم. اولین موضوع مسئله اینه که حرکت نیروهای اجتماعی سیاسی در جامعه یک فرم نداره، یک هرم اشکال مختلفه. پایش گفتگوه، یعنی وسیع‌ترین نیرو میتونه عمل بکنه، گفتگو بکنه، از گفتگو برای یه جمع کوچیک تا گفتگو مثل اینجایی که ما داریم، تا ساختن یک پلتفرم گفتگو، تا رفتن در حد یک تلویزیونی که گفتگو رو سازمان بده. پایه بزرگ سطح سیاست ورزی در حد صفره. یه پایه بالاتر همگراییه، یه بالاتر همکاری موضعیه مثل سندیکا، مثل جنبش زنان. سیاست ورزی مشخص موضعیه ولی پایه محدودتر از اولی ولی بازم بزرگه. یه پایه‌تر احزاب سیاسیه، یه پایه‌تر ائتلاف، یه پایه‌تر آلترناتیوه. هر چی میریم بالای هرم سیاست ورزی مشخص‌تره، هر چی میام پایین ابعاد نیرو گسترده‌تره. تفکر نادرستی که در ایران در تمام این سالها لطمه زده، هنوز هم ادامه داره، یه زمان خیلی قوی بود، اینه که این هرم کیفیت پایین‌تر و بالاتره. یعنی در پایین ما در کیفیت پایین قرار داریم و تبدیلش کنیم به بالاتری. سیاست مهمه، مهم نیست موضعی. اگر مبارزه مثلا سندیکایی داره میشه، اهمیتش در اینه که آیا در جهت سرنگونی جمهوری اسلامی عمل میکنه یا نه. اگه گفتگوست میخواد به اونجا برسه، نه جنبش زنانه به این دلیل توجه بشه. خانم حاجی‌زاده خوب این مسئله رو توضیح داد که در چند جمله‌اش که وقتی راجع به روند صحبت می‌کنیم اینا هر کدوم حائز اهمیته. گفتگو، خود گفتگو حائز اهمیت با اون چارچوب که میگم. جنبش موضعی، جنبش زنان به خاطر نتایج سیاسی نیست، خود جنبش زنان به خاطر سنگرهایی که میگیره اهمیت داره. و ما هر جا اینو خطا کردیم، نه به اون هدف سیاسی رسیدیم نه به اون. من دو سه تا فقط تیتروار میگم. سال 58 در کانون نویسندگان ایران چندین سال کار کرده بوده. به خاطر هدفهایی که داشته به عنوان یک کار موضعی بسیار موفق بوده. چی شد نتیجه؟ اومدیم سال 58 آقای سیاوش کسرایی و آقای ابتهاج و دیگران به این نتیجه سیاست ورزی مهمه، یه سیاست ارائه دادن. آقای پرهام و مثلا آقای شاملو و مثلا آقای سعید سلطانپور سیاست دیگه ارائه دادن. موضوعاتی ارائه شد که در سطح سیاست ورزی نمیتونستن در یک چارچوب بگنجن، باید میرفتن جاهای مختلف. کانون نویسندگان که میتونست علیه اون مبارزه علیه اختراع کار کنه اصلا پاشید. نه سیاست درست شد نه این.
دفتر تحکیم وحدت یه نمونه دیگه. 10 نمونه میتوانیم در این زمینه بگیم. ما باید از همچین مسئله احتراز کنیم. دومین موضوع اینه که در تئوری بازی یه بازی وجود داره به نام خرگوش و گوز. میگه آقا یه جمعی هستن میخوان با همدیگه برن شکار. اگه با هم برن یه گوز میزنن. اگه هر کدوم برن یه خرگوش میگیرن. این بازی میخواد این رو از نظر محاسبات تئوریک و ماتریسی به اصطلاح پیچیده‌ای نشون بده که کی اینا میرن خرگوش میزنن، کی به صرف اینه که با هم کار کنن و کی خرگوش زدن درسته. در این چهارچوب پایه کار اقتصاد در زمینه امروز به وجود آوردن کارتل ها و فوزیون و غیره. سیاست عین همین عمل میکنه. پایه این تئوری میگه چی؟ میگه برای این که برن گوز بزنن این نیست که اکثریت بخوان برن گوز بزنن. تک تک نیروها و جریاناتی که تو شرکت میکنن باید گوشتی که از خرگوش نصیبشون بشه بیشتر از یه گوز باشه. اگر یک دونه از این نیروها به این نتیجه برسه که در این زمینه منتفع نیست و خودش اگه تکی بره بیشتر چیز گیرش میاد تا مجموع میرن میپاشه قضیه. در اینجا تساهل عمل نمیکنه، تفاهم عمل نمیکنه، حداقل عمل کرده همه اصلایی گفتین عمل نمیکنه. در این تئوری میگه باید اساس بر اکثریت نیست، اساس بر منافع تک تک نیروهاست. اگه 2 نیرو نیومدن نتیجه این میشه که دیگه گوز نمیشه زد، میری بز میزنی. 4 شد میشه یه دونه نیرو مثل بقیه نیروها. تمام شکست‌های تجربیات یکی از پایه‌هاش عدم توجه به این موضوع بوده که برای موضوع ما نمیتونیم با اون اصول عمومی صحیحی که به درستی تاکید اون همه لازمه ولی کافی نیست، باید این اصل بشه. من اگر فرصت بود میتونستم خیلی ممنون. ما آقا مهدی رو سانسور کردیم چون میخواست مثالای خوبی بزنه ولی مهدیه یه اخطار داده، من خیلی میترسم این که باید رعایت کنم، حقشون هم هست. ما تو دور دوم یه وقت کمتری 1-2 دقیقه هر کی صحبت بکنه. بذار یکی از سوالایی که از مخاطبین اومده، آیا همچنان تشخیص مشکلات آقای بیات آیا همچنان تشخیص مشکلات و یافتن راه حل اونها باید متکی به دانش و تجربه خود فعالان سیاسی باشد یا باید به متخصصین رجوع کنند و با آغوش باز در پی پیوند زدن علم و تجربه باشند؟ به زبان ساده، آیا سیاسیون خودشون رو بالای همه حساب میکنن یا حاضر حرف دیگران هم گوش بدن؟ بفرمایید. به نظر من سوال خوبیه. به نظر من نمیشه جدا کرد. سیاسیون میتونن متخصص باشن، میتونن متخصص نباشن، میتونن از متخصصین کمک بگیرن و این جدا کردن بین این دوتا واقعی هم نیست. یعنی در همه جای در کشورهای دموکراتیک هم تو همه حوزه‌ها نظر میدن. تو اقتصاد هستی، خارجی، داخلی، محیط زیست. خب همه جا ممکنه همچین چیزهایی هم باشد. البته باید خب این دیگه بحث واقعا خاصیت شخصیه که یکی خود را جامعه همه فضایل انسانی بداند یا این میزان زیادی شخصیه. اما آنچه که به لحاظ اجتماعی اهمیت داره اینه که سیاستمدار الزاماً نباید متخصص باشه. تخصصش در امر سیاست البته، یعنی اگر که به مکانیسم‌های سیاسی رو، اگر پروسه‌های سیاسی رو، اگر که راه و روش‌های سیاست ورزی، سیاست سازی به سمت هدف رفتن، هدف سیاسی رفتن و اگر نشناسه خود سیاستمدار بدیه، هست همه جا هم هست. منتها این سیاستمدار در حالتی خوب خواهد شد که خود را جامعه همه فضائل نداند و احتیاج داشته باشد که کمک بگیره و اونجاست که بازی بین سیاستمدار و متخصص شروع می شود. منم به همین سوال جواب بدم. بفرمایید. بله. خب ببینید من خودم متخصص آیتی هستم، کارم هم اونجا مدیریت یه بخشیه و خب باید بگم اونجا کار خیلی ساده تره، ولی اون چیزی که یاد گرفتم توی رشته آیتی شما 1000 تا کار داری که یه نفر از عهده‌اش بر نمیاد. یعنی قطعاً ما برای حل مشکلات ایران به متخصصان بسیار زیادی در همه رشته ها احتیاج داریم، اما یک سیاستمدار فرقش با یک متخصص به نظر من اینه
که سیاستمدار برای خودش یک چرایی تعریف میکنه. مثلا ما برای چی اینجا جمع شدیم؟ همون رویایی رو که دوستانم گفتن آزادی ایران رو داریم. ما دیدیم که یک متخصص بمب اتم رفته یک چیزی رو درست کرده که باش ریختن سر مردم و تو هیروشیما اون همه آدم رو کشتن. اگر اون چرایی براش مطرح بود که میخواست واقعا انسان‌ها رو زندگیشون بهتر بشه، هرگز بمب اتم درست نمی‌کرد، یا حالا شاید یکی دیگه از اون بمب اتم استفاده کرده. بنابراین به نظر من این خیلی مهمه که ما چراییمون رو تعریف کنیم، برای چی مبارزه می‌کنیم. و خب الان همه صحبت کردن در رابطه با نقشه‌های آینده، ولی به نظر من تا زمانی که ما این آزادی رو در ایران با گذر از جمهوری اسلامی نیاریم، بقیه رو نمیتونیم بیاریم. بنابراین اولویت درجه یک هممون، چه متخصص چه سیاستمدار، الان باید این باشه که به این آزادی برسیم و راههای رسیدن به اون رو تعریف بکنیم. اونو میپریم. آقای جعفری، شما گفتین که بعضی از بحث‌ها رو الان مطرح نکنیم. آیا این تو حوزه سیاست یا تو حوزه عرصه عمومی هم هست؟ یعنی مثلا بحث فدرالیسم و مرکزگرایی، آیا ما همه چیزو بگیم نگه داریم برای بعداً؟ نه. یا نه ما تو حوزه سیاست این رو، تو حوزه کار جمعی این رو وارد نکنیم ولی تو حوزه عمومی روش بحث کنیم؟ من سوال برای خودم پیش اومد. آره اینو اجازه بدید قبل از این یه نکته رو من چون تو بحث قبلی نتونستم تمامش کنم اونو تمامش بکنم چون دیدم وقتم تمام شد. یکی از مسائل مهمی که الان مطرح است از نظر من جلوگیری از مهندسی در دوران گذاره. این برمیگرده به همون سوال شما هم برمیگرده، یعنی چه کار بکنیم که در دوران گذار مهندسی صورت نگیره. اگر یک جریانی قدرت بیشتری داشته باشه، حالا میتونه پادشاهی خواه باشه، میتونه جمهوری خواه باشه، میتونه فدرالیسم باشه یا هر چیز دیگه، این میتونه انتخابات رو طوری تنظیم بکنه که اون چیزی که دلش میخواد خروجیش اون باشه. و برای همین در علم سیاست جدید فقط ارجاع به رأی مردم کافی نیست، بلکه باید مکانیزم ضد انحصار تشکیل بشه که این مکانیزم ضد انحصاره که میتونه حرکت رو به جلو ببره. تو این چارچوب خیلی کوتاه من فقط بگم این رو، هر جریانی که در اکثریت باشه نباید همزمان دولت گذار، قانون انتخابات، مجلس مؤسسان و نظارت را در اختیار داشته باشه. هر کس اینو داشته باشه خروجیش مشخصه دیگه، اون چیزی که خودش میخواد. یعنی اینو باید تفکیک کرد. حالا وقت ندارم یا سوالو خیلی من یکی از خوشحالیام اینه که برخی از دوستان اتنیکی ما صحبت کردن، دوستان ملی ما کف زدن و برخی از دوستان ملی ما صحبت کردن، دوستان اتنیکی دیدم کف میزدن و این نشون میده که گفتگو معجزه است، گفتگو تیزاب سلطانیه. آقای عربشاهی پرسیدن که چگونه میتوان از فاصله گرفتن اپوزیسیون از واقعیت جامعه ایران جلوگیری کرد. حالا من این سوال یه نکته دیگه چون وقت کمه میخوام یه نکته دیگه بگم. ما هممون قطعا آرزو داریم که یه روزی در ایران آزاد زندگی بکنیم. همه کسایی که اینجا هستیم اینو میدونیم که به هر حال سالهای زیادیه، حالا من شاید مثلا کمتر از بعضیا، شاید بعضیا بیشتر، که سالهای زیادی که آرزو داریم که یه روزی برسه که در واقع بتونیم به ایران بریم و یک ایران آزاد باشه. اون ایران آزاد الزاما یعنی فقط هم با رفتن جمهوری اسلامی نمیاد، یعنی میدونیم یه بعد ایجابی هم خواهد داشت. چطور در واقع ما میتونیم کمک بکنیم به اینکه اون اتفاق رخ بده و هممون اون تجربه رو داشته باشیم؟ اون جایی در واقع این حس رو خواهد داد که هممون بپذیریم که این ایران مال ماست، تک تک این شهرها مال ماست، تک تک این کسایی که شما مثلا وقتی اعتراضات میشه، وقتی که میبینید در شهرهای مختلف افراد دارن کشته میشن، جانشون از دست میره، وقتی میخونه اسامی شهرها رو میگه، اسامی افراد رو میگه، برای من فرقی نداره این مال کدوم شهره، همه اونها رو وقتی نگاه میکنم فکر میکنم برادرمه، فکر میکنم خواهرمه و همه اونها در واقع بخشی از ما هستن. وقتی اینو ما بپذیریم، اون وقت تو اون لحظه میفهمیم که باید برای رسیدن به اونجا، در اون لحظه‌ای که قرار عبور از جمهوری اسلامی رخ بده، قرار از اون گذار رخ بده،
نیروهای انقدر متنوعی باید با همدیگه همکاری بکنن، باید با همدیگه گفتگو بکنن که شاید الان برای ما قابل تصور نباشه. خیلی فراتر از حتی این جمعی که اینجا هستش. باید بتونیم باهاشون حرف بزنیم، بتونیم باهاشون همکاری بکنیم و این اون نکته‌ای هستش، اون گمشده‌ای هستش که من خوشحالم کنگره آزادی در واقع در اون جهت داره میره و اون جاییه که ما باید هممون نگاهمون در واقع به اون نقطه باشه. برای زیستن در اون ایران آزاد به هر حال همه ما باید یه جایی از یه حرفایمون یه جایی یه مقدار کوتاه بیایم، یه جاهایی در واقع طرف دیگر رو بفهمیم، بپذیریم و باهاش همکاری بکنیم و در واقع به اون سمت حرکت بکنیم تا این آرزوی همه ما یک روزی به امیدوارم خیلی خیلی زود برآورده بشه و در ایران دور هم باشیم همگی. خیلی ممنون. آقای فتاپورم 1 دقیقه. ببینید من در ادامه صحبتم به این سوال میپردازم. ما در ایران جنبش‌هایی داریم که بسیار موفق بودند. در رأسش جنبش زنانه. یک کتاب درسه در رابطه با این بحثا. همون 2 تا متدی که گفتم با من یک کتاب درس میشه اینو بررسی کرد که چطوری تونسته این چیزها رو عملی بکنه. از یه دونه 2 تا مو آوردن رسونده به 5 تا مو، مبارزه مطالباتی گام به گام آورده جلو، توش وسیع‌ترین مبارزه سیاسی با نیروی جمعیت برده جمهوری اسلامی رو عقب رونده. 4 تا تجربه بسیار موفق داریم. 3 تا تجربه موفق، رضا پهلوی رو هم می‌خواستم بشمارم که اونو می‌ذاریم جدا چون هنوز اول کارشه. 3 تا تجربه موفق داریم در خارج از کشور. کنفدراسیون دانشجویان 14 سال صحنه سیاسی که خارج کشور تحت تاثیر قرار داد. شورای ملی مقاومت مجاهدین، راست به چیزاش که صحبت نمی‌کنم، سمتگیری سیاسی و غیره، موافق 5 سال تمام جامعه رو تحت تاثیر قرار داد. اتحاد جمهوری خواهان 10 سال این کارو کرد. چی به وجود آوردن که همون بحث قبلی که تونستن این کارو بکنن و چطور بی توجهی به همون صحبتایی که شد تداومشون رو غیر ممکن کرد. در مورد هر 3 تا. ما برای وصل کردن آمدیم، نه برای فصل کردن آمدیم. من به سهم اندک خودم در این کنگره از همه دوستانی که یا غفلت یا رو ناهماهنگی یا هر چیز دیگه‌ای دعوت نشدن همینجا عذرخواهی میکنم و معتقدم که اینجا همه میزبانن، هیچ کسی میهمان نیست. امیدواریم میزبانان این کنگره هر روز بیشتر بشن. خدا نگهدار. اینو میشه باز کنید بچه‌ها؟ بازه؟ دوستان عزیز، واقعا به خاطر مسائلی که پیش اومد دیدید واقعا ما تمام تلاشمون رو کردیم سخنران‌ها 5 دقیقه صحبت کنن. تقریبا تمام آقایون بیشتر از 5 دقیقه صحبت کردن و تمام تلاشی که ما میکنیم برای اینکه حتما مسئله برابری جنسیتی مورد توجه قرار بگیره اینجا هم میبینیم که امکان پذیر نیست. و الان نسبت به پنل های قبلی تعداد حاضرین، خواهش میکنم یه لحظه در رو ببندید کسی خارج نشه. دوستان یه لحظه در رو ببندید خواهش میکنم. و نسبت به پنل هایی که از صبح تا حالا برگزار شده حاضرین اینجا میبینید که تعدادشون کمتره. من خواهش میکنم از چای و قهوه خودتون بگذرید، به جای 30 دقیقه 10 دقیقه فقط و فقط 10 دقیقه آنتراک داشته باشیم برای کار واجبی اگر وجود داره. 10 دقیقه دیگه، الان ساعت 17 و 19 دقیقه است. 17 و 30 دقیقه طبق برنامه ما پنل رو شروع میکنیم. هر کسی که از صبح اینجا بوده و الان و در پنل آخر حضور پیدا نمیکنه توهین میکنه به برابری جنسیتی. هر کسی که در پنل های دیگه حضور داشته در این پنل نباشه توهین کرده به برابری جنسیتی و اصلا هم مماشات کننده نیستیم در موردش.
کشت ویا باورم بابای آزادی نبی به حزبایک نگرم ای نشتیمانم و جانم هر بفیداتا کفنی آلای شهیدان نبی کفن بخم ناکرم گرچی تو شیران جوی حسرت و دادم امین قتل دست همچر خصم وانا بزر مردم امین گرچی تو شیران جوی حسرت و دادم امین قتل دست همچر خصم وانا بزر مردم امین ملل و موتان و زنجیر دار بادم میان از کرانه کن تا راز گفتم تو تشنگان عرب در نیزان گفتم تو دایه به لب بر مزار گفتم تو آزادی سرودت لب به لب میرسد فردا شد خورشیدم شب به شب میرسد
وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژنیا داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی ناو بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەر بەستی نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ ڕۆژنیا کە نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە کێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ئەوەی هەرزانەشینە ئەم وڵاتە وێرانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە ماڵ بە ماڵی ڕووخەوە کراوەتە بەندی خانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە نابۆ ترس و دوو دڵی ئەمە ژین نییە ژانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە
شادی ناوی چیا عشق و همه زیگر میخور رجد و هوراز و گوی ریمان لب پیدا کوی پنج ملی حال پکین هر و کوکانی شتا رید پیوین ری برو دریای اوی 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 ڕۆژ هاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتیمەیە کڵپەی ژینەی ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژاڵەتمان ڕۆژ هاڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوە چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵماتیمەیە کڵپەی ژینەی ساقس شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژنجیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژاڵەتمان مەشخەڵی ئازادی لە ڕاپەڕینی ئەمجارە ئیلامە پێشەنگی خەبات مەڵەکایە بڕیاردەری شەقاوەکانی ڕۆژهەڵات شبها دود میرقصم ئەمجارەیە ڕۆژهەڵاتن یەکدەم دژ بەداگیرکەرە کچ و کوڕی ژن و پیاوی پێشمەرگەی یعنی باد پرده را تکان میدهد مەشخەڵی دەستی لاوانم مەشخەڵی دەستی لاوانڕاوی بەڵەکشار گوڵی ئازادیان شغل من خاموش کردن رادیوست بستن تلویزیون در تمام ساعات سرشت خبر چاوەڕێ بن بەم زوانە کرماشانم بە جوانڕۆ و سەلاسەوە بەڕوان سەر و پاوەوە بەسەر خێڵ و زەهاوەوە سلام دوستان، قبل از اینکه پنل برابری جنسیتی و دموکراسی رو شروع کنیم من چند تا نکته میخواستم بگم. ما امید داریم که این اولین جلسه ما باشه و آخرین نباشه و این راه ادامه داشته باشه. و چند روش فکر کردیم که چجوری میتونیم بهترین روش ممکن از شما نظرخواهی بکنیم و دو راه گذاشتیم برای شما توی وبسایت که میتونید نظرهای خودتون رو به ما بدید. دو تا یکی اول اگه برین توی نامه ها میبینید اولین گزینه‌اش هست نظرسنجی در مورد آینده کنگره آزادی که اینجا میتونید یه سروی هست که پر کنین که ببینیم به نظر شما چجوری ما باید راهمون رو ادامه بدیم. و به جز اون بالا در قسمت گفتگو یک روش دیگه هست به اسم پول آیس. حالا نمیدونم شما قبلا استفاده کردین یا نه. یک توضیح کوتاهی میدم، یه سری همینا به صورت کاغذی هست بهتون میدم اگه لازم داشته باشید.
این توی قرآن یه سری استیتمنت ها میبینید. شما میتونید بگین که با این استیتمنت موافقین، مخالفین یا اصلا جواب ندید. و بجز اون پایین این صفحه میتونید یه استیتمنت دیگه ای رو خودتون اضافه کنید. و حالا استیتمنت ها رو ما مادریت میکنیم به خاطر که نمیخوایم مثلا 5 تا استیتمنت دقیقاً شبیه هم باشن. شما مثلا وقتی که یه نفر دیگه اینو یه استیتمنت جدید میذاره این به لیست استیتمنت ها اضافه میشه. و حالا شما امروز و فردا هر دو روز وقت داریم که اینا رو انجام بدیم و ما نتیجه هر دو رو بعداً به روی سایت میذاریم. بعد لینکشون روی وبسایت و یک مورد دیگه هم همینطور که قبلا اعلام کردن این برنامه داره از شبکه ماهواره زن زندگی آزادی پخش میشه و دوستانمون همشهری‌ها هم کشوریامون در ایران هم میتونن این برنامه رو ببینن. من از خانم زمانه سوادی فعال برابری جنسیتی دعوت میکنم که اولین سخنرانی جلسه برابری جنسیتی و دموکراسی رو انجام بدم. سلام به همه دوستان عزیز. من قبل از اینکه سخنرانی رو شروع بکنم، همه چیزش برای قد مردا طراحی شده. قبل از اینکه سخنرانی رو شروع بکنم میخوام بگم من اگر امروز اینجا بودم و قرار بود فردا صحبت بکنم، متن سخنرانیمو تغییر میدادم و تندتر و یا شاید حتی بیسیک ترش میکردم. خیلی وارد جزئیات نمیشم، ولی میخوام بگم دوستانی که در اپوزیسیون هستن دیگه سالهاست کار کردن، وظیفه دارن برای فعالان حوزه برابری جنسیتی کار بیشتر درست نکنن. کاش خودشون درساشون رو بخونن، مشقاشون رو انجام بدن و که ما دیگه کارمون با جامعه باشه، کارمون با اپوزیسیون نباشه دیگه. مجبور نباشیم که بیایم درباره فرم و محتوا و قالب بندی و استخوان بندی به غایت مرد سالار کل کنگره صحبت بکنیم. برای ما کار نتراشید لطفاً. آیا قرار است با همان ابزارهای قدرت یا همان منطقهای نهادینه شده حذف و نابرابری به سمت آینده حرکت کنیم؟ اگر اینطور باشد آنچه ساخته می شود نه گسسته از گذشته بلکه باز تولید آن در شکلی جدید است. برابری جنسیتی یک مطالبه فرعی نیست، بلکه یکی از معیارهای سنجش صداقت هر پروژه دموکراتیک است. ما فقط با کمبود نمایندگی روبرو نیستیم، با یک نظام پدرسالار نهادینه شده مواجهیم و در ایران این نظام صرفاً یک پیش زمینه فرهنگی یا اجتماعی نیست، بلکه در قلب معماری سیاسی جمهوری اسلامی قرار دارد. این نظام از همان آغاز کنترل بر بدن و زندگی زنان را به یکی از ستونهای اصلی خود تبدیل کرده است. از تحمیل حجاب اجباری تا مجموعه‌ای از قوانین و رویه‌ها که زنان را در حوزه‌های مختلف از خانواده تا سپهر عمومی در فرودستی قرار می‌دهد. در چنین نظمی زن ستیزی نه یک پیامد جانبی بلکه بخشی از منطق حکمرانی است. اما این روایت بدون اشاره به مقاومت زنان کامل نیست. زنان در ایران از همان نخستین سالهای استقرار جمهوری اسلامی با آن مبارزه کردند. به همین دلیل هر گونه پروژه گذار که این تاریخ را به رسمیت نشناسد درک دقیقی از پویایی قدرت در ایران نخواهد داشت. مسئله اینجاست که این منطق پدرسالارانه اگر به طور آگاهانه به چالش کشیده نشود خود را درون اپوزیسیون نیز باز تولید می کند که ملاسف کرده است. ساختارهایی که قرار است بدیل یک نظم اقتدارگرا باشند اغلب از همان الگوهای توزیع نابرابر قدرت استفاده می کنند. حضور محدود زنان در سطوح تصمیم گیری، تقلیل نقش آنها به مشارکت‌های نمادین و باز تولید سلسله مراتب‌های آشنا در قالب‌های جدید.
در ماه‌های گذشته در جلسات مختلفی در آینده سیاسی ایران حضور داشتم و متن‌هایی برای بررسی به من داده شده تا نقد حقوقی و فمینیستی بر آنها ارائه دهم. اغلب پاسخ به نقد فمینیستی این بوده که بسیار خوب، یک بند برابری جنسیتی هم اضافه می‌کنیم. گویی متنی که استخوان‌بندی آن بر مبنای مرد سالاری است می‌تواند فقط با یک بند نجات پیدا کند. این منطق خود را در اشکال مختلف باز تولید می کند، از جمله در توکنیسم. توکنیسم فقط به معنای حضور محدود زنان نیست، بلکه به معنای مدیریت نمادین حضور آنهاست. حضور آنها در ساختاری که قدرت را باز توزیع نمی کند. یعنی زنان دیده می شوند اما دستور کار را آنها تعیین نمی کنند. حضور زنان در این ساختارها اغلب به جای اینکه ساختار را تغییر دهد به عنوان مشروعیت بخشی به عنوان آن ساختار نابرابر استفاده می شود. توکنیسم برابری نیست، مدیریت نمایشی نابرابری است. حتی در مواردی که حضور زنان پذیرفته می شود، مسئله چگونگی این حضور و ماهیت نمایندگی است. اینجاست که رویکرد اینترسکشنال ضروری می شود. زنان یک گروه یک دست نیستند و نادیده گرفتن این تکثر در عمل نمایندگی گروه محدود خواهد بود. در بسیاری از این فضاها زنانی انتخاب می شوند که به شبکه‌های غالب نزدیکترند. به عنوان مثال، زنی مثل من که به اقلیت خاصی تعلق ندارد آسانتر پذیرفته می شود تا زنانی که همزمان چندین لایه از به حاشیه رانی را تجربه می کنند، مثل زنان ترنس، زنان دارای معلولیت، زنان کرد و بلوچ. نمایندگی زنان اگر به تکثر واقعی تجربه های آنان حساس نباشد، خود می تواند به شکلی دیگر از حذف تبدیل شود. در چنین وضعیتی نمایندگی به جای آنکه بازتاب تکثر باشد، به پالایش سیاسی تفاوت تبدیل می شود. مسئله دیگر نحوه صورتبندی نقش زنان در این فضاهاست. زنان همچنان به صورت نامتناسب برای صحبت کردن درباره مسائل زنان دعوت می شوند. با انگشتم اشاره نمی کنم به کجا. زنان اغلب به طور نامتناسب برای سخن گفتن درباره مسائل زنان دعوت می‌شوند، نه برای مشارکت در حوزه‌هایی که تخصص، تجربه و دانش آن را دارند، از طراحی نهادی تا سیاست‌گذاری‌های کلان. در چنین شرایطی به تعویق انداختن مسئله برابری جنسیتی به پس از گذار خود نشانه‌ای از تداوم همین منطق است، زیرا تجربه ایران به روشنی نشان داده است که حتی وقتی برابری به حاشیه رانده می‌شود، نمی‌تواند بعدتر خود را به ساختار قدرت تحمیل کند، بلکه حذف برابری تثبیت می شود. بنابراین پرسش اصلی این نیست که آیا زنان در آینده ایران نقش خواهند داشت یا نه. پرسش این است که آیا از همین امروز باز توزیع قدرت به طور جدی در دستور کار قرار می گیرد یا خیر؟ در این چهارچوب چند اصل حداقلی باید روشن باشد و بتوانیم بر سر آن توافق کنیم. نخست، هیچ ساختاری که خود را دموکراتیک مینامد نمیتواند بدون توازن جنسیتی در سطوح تصمیم گیری چنین ادعایی داشته باشد. دوم، حضور زنان باید با قدرت واقعی همراه باشد. قدرت در تعریف دستور کار، در تصمیم سازی و در دسترسی به منابع. سوم، نمایندگی باید اینترسکشنال فهم شود، نه به عنوان باز تولید یک الیت محدود. چهارم، مردان در این فضاها باید نقش خود را در باز تولید این نابرابری به رسمیت بشناسند و فعالانه در تغییر آن مشارکت کنند. و پنجم، زنان نیز نباید به حضور نمادین رضایت دهند، بلکه باید بر مشارکت مؤثر و مبتنی بر اصول فمینیستی در ساختن آینده سیاسی پافشاری کنند. در ایران زنان نه فقط موضوع برابری، بلکه یکی از نیروهای اصلی مقاومت علیه نظم موجودند. اگر این واقعیت در ساختار آینده منعکس نشود، آنچه ساخته می شود دموکراسی نخواهد بود، بلکه بازآرایی همان نظم زنستیز در قالبی جدید خواهد بود.
به امید ایران آزاد، زن، زندگی، آزادی. مهمان بعدی هما هودفر نازنین، استاد، گفتم مهمان؟ گفتین که همه اینجا میزبانن. سخنران بعدی هما هودفر عزیز، استاد مردم شناسی در دانشگاه کنکوردیا. خب من قبل از اینکه به صحبت‌های خودم برسم می‌خواستم از سخنگوی قبلی واقعا تشکر کنم، چون چیزایی که از صبح ما هم بیشتر ماهایی که به عنوان فعالین جنبش زنان اینجا بودیم رو حرص داده و ما فکر کردیم در عین حال می‌خوایم شرکت بکنیم تو این بحث‌ها، ولی جایی هم نبود که صحبت بکنیم. بنابراین حالا من سعی میکنم که راجع به چند تا مسائل دیگر گوشزد کنم قبل از اینکه برم سر لایحه حقوق زنان که بحث من راجع به اونه. یکی این که واقعا من امیدوارم که یکی از نتایج این جمع این باشه که ما واقعا استیتمنتی راجع به این پایان جنگ داشته باشیم، برای اینکه اون قدیما وقتی ما فعال بودیم همیشه یکی از چیزها این بود که تو کوله بار هیچ سرباز خارجی گلهای صلح پخش نمیشه. حالا باید بگیم که توی این بمبای بزرگ 1 تنی که میریزن سر مردم ایران، اونها هم نمیتونه صلح بیاره، نمیتونه دموکراسی بیاره. بنابراین این واقعا اهمیت زیادی داره وقتی ما اینجا نشستیم فکر اینو بکنیم که نه اینکه الان حالا دموکراسی میاد یا نمیاد، هیچ سرباز خارجی هیچ وقت در هیچ جای تاریخ ما نمیدونیم که دموکراسی و صلح و خوشبختی برای مردم آورده باشه. این به نظر من یکی از مسائل مهمه. مسئله دیگه من میخواستم دنباله هم سخنرانی که قبلا شد باشه، اینی که ببینید ما امروز اینجا اینقدر راجع به کثرت‌گرایی، راجع به اینترسکشوالیتی این صحبت‌ها رو کردیم، ولی در عمل مثلا برای مثال، من فقط یکی از مثال‌ها رو میگم، احزاب سیاسی مختلفی همه صحبت کردن، ولی هیچ کدوم این احزاب سیاسی مسئله این که این احزاب سیاسی چجوری مسائل زنان رو در خودشون حفظ میکنن اصلا مطرح نشد. ما راجع به کرد، راجع به اعراب، راجع به اینا صحبت کردیم، ولی در کرد زنان اعراب و زنان فارس اینا همه زنها وجود دارن، زنها به طور عمودی توی جامعه وجود دارن، نه به صورت اجباری. در هیچ کدوم این احزابی که صحبت کردیم اصلا مسئله این که این احزاب باید اقلا حالا اگه 50% زنها باشن، برای اینکه الان فعالترین جنبش های داخل ایران زنان هستن، ولی ما در اینجا صحبتامون راجع به پادشاهی خواهی و جمهوری خواهی است و این مسائل مشکلات ایران را حل نخواهد کرد. خب حالا من میرم سر صحبت خودم. صحبتایی که رو دلم مونده بود و گفتم، حالا براتون راجع به کارم صحبت میکنم، صحبت من امروز راجع به لایحه حقوقی زن، زندگی، آزادی است که ما در واقع با شروع این جنبش گروهی از ما دور هم جمع شدیم و خواستیم که واقعا خواسته های این جنبش رو به طور قانونی و عملی بنویسیم، ترجمه کنیم که این جنبش زن، زندگی، آزادی یعنی چی، یعنی برای زنها چه دستاوردی خواهد داشت. بنابراین این کار کردیم. حالا من بیشتر توضیح میدم، ولی قبل از اون میخواستم بگم یکی از سوالایی که برای من به عنوان یک محقق مسائل زنان و همجوری یک فعال کنشگر اجتماعی همیشه این بوده که اگر انقلاب‌های مدرن فرانسه و امریکا از اول
زنها را حذف نکرده بودن، امروز دموکراسی چه چهره‌ای داشت؟ امروز ما چجوری راجع به دموکراسی حرف می‌زنیم؟ و امروز بارها، البته این جزء سوالای من بود، امروز من دیدم بارها ما به این مسئله انقلاب فرانسه اشاره کردیم ولی هیچ کس راجع به حذف زنان در اون موقع صحبت نکرد. این نبود که زنان در اون موقع هیچ بحثی نکردن. اولیمپ دو گورژ و زنان زیادی وقتی که اعلامیه حقوق بشر برابری و برادری حذف شد به این اعتراض کردن. وقتی گوش شنوایی نبود رفتن و یک اعلامیه شهروندی و برابری زنان هم نوشتن، به دیوارهای پاریس وصل کردن. به خاطر همون اولیمپ دو گورژ که یکی از رهبران انقلاب بود، نه فقط جنبش زنان اون موقع، اون رو به دست گیوتین دادن به جرم این که به جنسیت خودش، به زن بودنش خیانت کرده و میخواد وارد سیاست که مردانه است باشد. خب یعنی اگر ما داریم راجع به انقلابی حرف میزنیم که از قدم اولش زنها رو اینجوری حذف کرده و ما امروز هیچی راجع بهش صحبت نمی کنیم، این نشون دهنده اینه که پایه و اساس مسائلی که الان قبلا مطرح شد از اونجاست. اگر ما نیایم پایه و اساس اینا رو ببینیم نمیتونیم مشکل رو حل بکنیم. یعنی خیلی وقتی من صحبت میکنم، چون مسائل زنان اقلا از بعد از انقلاب و اومدن جمهوری اسلامی برای من مسئله خیلی پشنت هم بوده. یعنی مسئله بوده که فقط نمیخواستم به عنوان محقق اینا رو بنویسم، ولی مسئله بوده که میدیدم نه فقط البته در جامعه ایران خب خیلی واضح تره، ولی در جوامع دیگر خاورمیانه هم این هست. ولی که این که اصلا هیچ وقت به اون صورت مطرح نمیشد برای ما خیلی مسئله مهمی بود. این که باید عمق این مسئله رو ما ببینیم و اگر احزاب سیاسی که اینقدر ادعا داریم که اگر احزاب نباشه دموکراسی نخواهد بود، چجوری میخوان دموکراسی بیارن وقتی 50% زنان جمعیت ایران نادیده گرفته میشه؟ من این سوالیه که برای اینکه این کنگره برای خودش به بحث بگذاره و بدونیم که خب چجوری میخوان این مسئله رو حل کنن. حالا برگردم سر اون چیزی که واقعا من دعوت شدم صحبت کنم و اون لایحه حقوقی زنانه. ببینید وقتی که این جنبش اتفاق افتاد برای ماها این دیگه یک جنبش معمولی نبود، این یک تحول اجتماعی بود، یک گسستی از اون گذشته ها بود و یک رشد اجتماعی بود. در اون موقع به خصوص ماهایی که یک کمی تجربه گذشته رو داشتیم تصمیم گرفتیم که دیگه الان وقتشه که این جنبش زن زندگی آزادی فقط اسلوگان نباشه، زنها فقط به عنوان یه نماد انقلاب نباشن، بلکه نویسنده قرارداد اجتماعی آینده باشن. از دوستانی که قبلا در نوشتن منشور زنان ایران در سال 1388 شرکت داشتن دعوت کردیم، از فعالین، از وکلا، از دانشگاهیانی که روی مسائل زنان بود دعوت کردیم و گفتیم به ما بپیوندین برای اینکه این لایحه رو بنویسیم. و گفتیم حتی اگر به هر دلیلی شما نمیخواین به ما بپیوندین، دور هم جمعشین، گروه‌های خودتون تشکیل بدین و ما این لایحه حقوقی یا منشور یا خواسته هاتون رو اون جوری که میخواین قانون اساسی آینده مطرح کنه بنویسید. بنابراین اینها شروع یه عده آمدن، البته خیلی مسئله از جاهای مختلف، از دیدگاه‌های مختلف، نسل جوان، نسل‌های با سابقه دار، نسل‌هایی که سالها زندان بودن، اینا همه به ما پیوستن. خیلی هم آسان نبود، یعنی این نبود که همه دور هم نشستیم و کار کردیم، چه اونهایی که از داخل کشور به ما پیوستن چه کسایی که از بیرون پیوستن. اشک‌ها بود، دعواها بود، خنده‌ها بود، ولی به هر حال کنار هم نشستیم و این لایحه رو تهیه کردیم. اصلی که یک بخش از این، البته بخش‌های اولیش چیزای الزام این بود که چه چیزایی ما در قانون اساسی می‌خوایم ببینیم که بتونیم حقوق زنان اونجوری که ما تعریف می‌کنیم معنادار کنیم.
ولی بخشای دیگر رو نشستیم. این 30 لایحه‌ای که ما 30 لایحه نوشتیم، ولی یکی از هدف این 30 لایحه این بود که نه اینکه این 30 ماده رو به طور کلی بنویسیم، برای اینکه ما میدونیم که اقلا تجربه تاریخی نشون داده که هر موقع که ابهام هست، این ابهام ها به پویایی اون قوانین نمی انجامه، بلکه به حذف اون خواسته ها میشه. بنابراین هر ماده شامل تبصره‌های زیادی هستش که چجوری ما میخوایم این ماده کلی تفسیر بشه. یکی این که میخواستیم، حالا این بحثای زیادی هست و بعدم به این چیز رسیدیم که هزینه این که اینها رو ما نادیده بگیریم، زنان رو نادیده بگیریم، توی این خواسته ها رو در نادیده بگیریم، اینه که ما دوباره باید یک پروسه دیگر رو برای دموکراسی طی بکنیم. مسئله‌ای که هست بعد هم از دیگران، این از روز نخست این یک چیز باز بود، این یک چیز باز بود و ما اینو دائم نسخه اول رو 8 مارس 23 انتشار دادیم و به بحث گذاشتیم، وبینار مختلفی داشتیم. این همینجور از دیگران خواهش کردیم که کامنتاشون رو بنویسن. ما الان نسخه 10 روی سایت ما هستش. من فکر می‌کنم یه لیفلت کوچیکم برای دیگران، برای اینکه به سایت مراجعه کنن، نوشتیم و ما و دائم این یعنی حالت تحول، یه لیوینگ داکیومنت بوده، برای اینکه نمیخواستیم یه چیزی بنویسیم تموم شه و خیلی کامنت های زیاد میاد. اتفاقا همین امروز که حالا نسخه 10 روی سایت هست، دیدیم کلی کامنت اضافه آمده که حالا دوباره ما باید اینا رو تفسیر بکنیم و این پویایی این داکیومنت خیلی مهمه و به نظر من یک نمونه این میشه که وقتی ما داریم راجع به قوانین و شرایط حرف میزنیم چجوری بتونیم ادامه بدیم. به هر حال من میدونم اینجا مواظبم که وقتم خیلی داره میگذره، اینه که میگه من امیدوارم که این صحبتایی که من امروز کردم، که البته من همه چیزایی که میخواستم بگم گفته نشده، ولی اینو به عنوان دعوت از طرف شما باشه که به این کامنتاتونی برفرستین در واقع تحول این لایحه‌ای که ما نوشتیم شرکت بکنیم و اینو به صورت کامل در بیاریم. آخرین جمله من این که حضور زنان در انقلاب کافی نیست. برابری در قوانین و قانون اساسی وقتی نوشته میشه مطرح میشه، بنابراین نهادینه کردن مطالبات زنان، زن، زندگی، آزادی بایستی در اون چهارچوب برخورد بشه. وقت من تموم شده. کاش میتونستم که درد دلهای این مدتی که واقعا تو این پروسه ها داشته براتون بگم، ولی وقت نیست. من میخواستم از سخنران بعدی ما خانم رضوان مقدمی که پژوهشگر و فعال جنبش زنان و در ضمن عضو تیم لایحه عمومی هستن و سخنگوی کمپین توقف قطع‌های ناموسی است که اون هم خیلی مسئله مهمه. متشکرم. خب قبل از هر چیز درود میفرستم به همه شما که تا این لحظه طاقت آوردید و سپاسگزاری خودم رو از برگزار کنندگان این برنامه که امکان گفت شنود رو فراهم کردند اینجا اعلام بکنم. بحث من اینه که چرا برابری جنسیتی باید در مرکز پروژه های دموکراسی خواهانه باشه.
در بسیاری از گفتمانهای اپوزیسیون برابری جنسیتی به عنوان مطالبه ثانویه تلقی می شود که باید به تعویق بیفتد. حال آن که در منظر نظریه‌های دموکراسی و مطالعات جنسیت این روی کرد نه تنها تحلیلی ناکافی بلکه از حیث راهبردی نیز ناکارآمد است. تداوم نابرابری‌های جنسیتی در قالب قوانین تبعیض‌آمیز علیه زنان، هنجارهای فرهنگی مرد سالارانه، اشکال مختلف خشونت ساختاری به معنی نقض بنیادین اصول دموکراتیک است. دموکراسی در معنای عمیق خود نظامی مبتنی بر برابری حقوقی شهروندان، شمولگرایی و توزیع عادلانه منابع و فرصت هاست و نمیتوان از دموکراسی و آزادی سخن گفت و بخش قابل توجهی از جامعه رو از دسترسی برابر به قدرت، نمایندگی و حق سرنوشت محروم کرد، چیزی که ما در طی این نیم قرن حداقل و قبل از اون هم شاهدش بودیم. بنابراین برابری جنسیتی شاخص کلیدی برای سنجش کیفیت و عمق هر پروژه دموکراتیک است. شما به این جمع نگاه کنید و ترکیب رو ببینید، بعد خودتون قضاوت کنید. تجربه های تطبیقی در جوامع نشان می‌دهد که به حاشیه راندن مسئله جنسیت به بازتولید الگوهای اقتدارگرایانه در اشکال جدید می‌انجامد. اپوزیسیونی که در فرایند مبارزه نسبت به نابرابری‌های جنسیتی کم توجه باشد یا آن رو به حاشیه براند، همان سلسله مراتب قدرت را در ساختارهای آینده بازسازی خواهد کرد. در حالی که قرار دادن برابری جنسیتی در مرکز گفتمان و سازماندهی سیاسی امکان شکلگیری نهادهای فراگیرتر، پاسخگوتر و پایدارتر را فراهم می‌کند. از این رو پروژه دموکراسی در ایران تنها در صورتی می‌تواند به تحولی واقعی و پایدار منجر شود که همزمان با نقد اقتدارگرایی سیاسی به طور رادیکال به نقد و بازسازی نظم جنسیتی بپردازد. در این چارچوب یکی از الزامات عملی تضمین حضور برابر زنان در ساختارهای تصمیم‌گیری و مدیریت است. سخن گفتن از برابری بدون تعهد مشخص به سهمیه حداقل 50% برای زنان در نهادهای سیاسی، اجرایی و رهبری در حد شعار باقی خواهد ماند. توجه داشته باشیم که این مسئله اعطای امتیاز به گروهی فاقد صلاحیت نیست. زنان ایران دهه‌هاست که در عرصه‌های علمی، حرفه‌ای و اجتماعی شایستگی و کارآمدی خود را به روشنی اثبات کرده‌اند. آنچه مانع حضور آنان شده است نه فقدان توانایی آنها، بلکه ساختارهای مرد محور، شبکه‌های غیررسمی نفوذ و سازگارهای نابرابر توزیع فرصت هاست. در چنین شرایطی سهمیه 50% ابزاری برای اصلاح یک بی‌عدالتی است، یک بی‌عدالتی تاریخی و تضمین رقابت واقعی است. تجربه کشورهای اسکاندیناوی از طریق سیاست‌های هدفمند به توازن نسبی در قدرت رسیدن نشان می‌دهد که این سازوکارها می‌توانند به تقویت دموکراسی و افزایش پاسخگویی بیانجامند. اینجاست که تداوم جنبش زن زندگی آزادی اهمیتی تعیین کننده پیدا می‌کند. زیرا جنبش زن زندگی آزادی نه یک جنبش اعتراضی مقطعی، بلکه صورتبندی نوعی از مسئولیت ورزی
و سیاست ورزی دموکراتیک را نمایندگی می کند. این جنبش با پیوند زدن مطالبات جنسیتی به خواستهای گسترده‌تر آزادی و عدالت مرزهای سنتی میان مسائل زنان و مسائل سیاسی را در هم شکسته و نشان داده است که دموکراسی بدون رهایی زنان نه ممکن است و نه معنادار. تداوم آن از یک سو مانع بازگشت گفتمان‌های تقلیل‌گرایانه و مرد محور در اپوزیسیون می شود و از سوی دیگر به حفظ افق رادیکال و تحول خواهانه کمک می کند. افقی که در آن برابری جنسیتی نه در حاشیه که در قالب هر گونه بازسازی سیاسی و اجتماعی ایران آینده قرار می گیرد. تداوم جنبش زن زندگی آزادی مانع از آن می شود که دموکراسی خواهی به سطح حد اقلی و سوری تقلیل یابد و در عوض آن را به مثابه فرایندی عمیق از بازتوزیع قدرت و بازسازی روابط اجتماعی مطرح می کند. در چنین افقی برابری جنسیتی بنیان هر نظم دموکراتیک است. در پایان میخوام اشاره بکنم به اونچه که خانم هما هوتفر مطرح کردن. برای تحقق این امر، اونچه که من اینجا مطرح کردم، لایحه حقوقی زنان که به همت جمع گسترده‌ای از فعالان حقوق زنان تدوین شده است، حاصل سالها کار فکری، پژوهش و کنشگری مستمر هست. 20 سال داره روی این لایحه حقوقی کار میشه. از سال 1385 در ایران که با اولین منشور حقوقی زنان که سال 1388 ازش رونمایی شد، 20 سال داره روی این کار میشه. تلاشی انباشتی که بر تجربه‌های زیسته زنان، دانش حقوقی و مبارزات اجتماعی استوار است. این لایحه در امتداد و در راستای گفتمان زن زندگی آزادی شکل گرفته است و ترجمان حقوقی و نهادی همان مطالباتی است که این جنبش به طور رادیکال و فراگیر بارها مطرح کرده است. این سند چارچوبی راهبردی و پخته است که میبایست به طور جدی و در دستور کار نظم سیاسی و حقوقی ایران آینده قرار گیرد و به عنوان یکی از ارکانهای بازسازی دموکراتیک مبنای قانونگذاری و تضمین حقوق برابر برای شهروندان باشد. پس بنابراین یکی از کارهایی که این کنگره میتونه انجام بده این هست که این سند حقوقی که همونطور گفتم حاصل تجربه زنان، حاصل واقعاً سفرهایی که به استانهای مختلف ایران شده، فوکوس گروپ هایی که در ایران گذاشته شده و خیلی از این جمع از این حرکت ها ممکنه که اطلاع نداشتند. این کار یک سندی است که باید در هر جایی که ادعای این رو دارن که میخوان در ایران آینده تأثیر داشته باشن مبنای کار قرار بگیره و بهش توجه بکنن. سپاسگزارم. سخنران بعدی آقای کاوی کرمانشاهی، فعال حقوق بشر و برابری جنسیتی. ازشون خواهش میکنم تشریف بیارن اینجا و صحبتشون رو بکنن. مهدی گل روی التیماتوم داد که سالن ترک نشه، ولی متاسفم بگم که تعداد زیادی رفتن بیرون. مهم صحبت‌های من نیست، ولی مهم موضوعی که میخوام مطرح کنم. ولی قبلش یه مقدمه‌ای داره که در واقع باید در موردش حرف بزنم اینجا و اینجور شروع میشه. هنوز نام‌های کشتار دیماه تمام نشده بود که جنگ از راه رسید و دوباره نام پشت نام. وقتی هنوز رخت عزای عزیزی بر تن داری و عزیز دیگری را از دست می‌دهی، قدیمی‌های شهر ما می‌گفتند سیاه روی سیاه آمد.
ایستادن در مکانی امن و سخن گفتن در روزهایی که مردممان از زمین و آسمان در ترس و تهدید مرگ و ویرانی و سرکوب و کشتار به سر میبرند آسان نیست. روزهایی که حتی راههای ارتباطی عزیزانمان با جهان، با یکدیگر و با ما قطع شده است. در چنین سکوتی که هر کس در جغرافیایی دورتر به نام مردم سخن میگوید، من از جانب خودم میگویم نه به جنگ، نه به جمهوری اسلامی، آری به صلح و ایرانی دموکراتیک. در ادامه این بار نه فقط از سوی خودم بلکه از طرف جمعی از حاضرانی که در این کنفرانس هستند اعتراض خودمون رو به حذف یا بازپسگیری دعوت از حزب حیات آزاد کردستان پژاک در کنفرانس امروز اعلام می‌کنیم. ما خواستار پاسخگویی مسئولان کنگره آزادی ایران در این باره هستیم. تلاششون برای جبران اون و تعهد عملی به حفظ تکثر و جلوگیری از حذف هر نیرو و صدایی، میتونه پژاک باشه، میتونه هر گروه دیگری باشه، به خصوص اگر این گروه ها و جریان ها از جوامی هستند که ستم مضاعف رو تجربه میکنند. ما باید بتونیم در مسیر ساختن همبستگی برای رسیدن به ایرانی دموکراتیک بدون هیچ ما و دیگری در واقع تلاش بکنیم. اگر امروز در اینجا و پس از گذشت بیش از 3 سال همچنان از خیزش ژنجیان آزادی سخن میگوییم و به درستی هر بار به این شعار باز میگردیم، نمیتوانیم همزمان در برابر حذف جریانی که نقش اون در ترویج این شعار در کردستان ایران و گسترش اون در سراسر کشور غیر قابل انکار هست سکوت بکنیم. به یاد آوریم شیرین علم‌هولی را که سالها قبل از شنیده شدن این شعار در خیابان‌های ایران پیش از اعدام در سال 1389 اون را بر دیوارهای سلول در زندان اوین حک کرده بود. هرچند که من امروز شاهد بودم، واقعا دوستانی از کنگره مشغول این بودن که واقعا این مسئله رو حل بکنن و ازشون تشکر میکنم. موضوع صحبت من مردان و برابری جنسیتی هستش. میگم بیانش از طرف من مهم نیست، ولی موضوع بسیار بسیار مهمی هستش. من مطالبی آماده کرده بودم ولی میدونم که وقت نخواهم کرد که همش رو بازگو بکنم، بنابراین به صورت آزاد صحبت میکنم با ارجاع به بخشی از نوشته هام. زمانی که از فعالیت در حوزه برابری جنسیتی میگیم، اغلب نگاه ها به سمت زنان و گاهی هم افراد کویر هستش. بسیاری از مردان گمان می‌کنند که با اشاره گذرا به حقوق زنان در گفتار یا نوشتاری مسئولیت خودشون را انجام دادن و تعهد بیشتری در قبال این مبارزه ندارند. ولی اگر بپذیریم که مردان به واسطه امتیازها و قدرتی که از قانون، عرف و ساختار اجتماعی کسب کردند در شکل‌گیری و تداوم تبعیض و ستم جنسیتی نقش دارند، باید خودشون رو بخشی از این راه حل بدونن. راه حلی که مستلزم پذیرش مسئولیت، بازاندیشی در هویت‌های مردانه و مشارکت فعال در تغییر و به چالش کشیدن ساختارهای پدرسالارانه هستش. وقتی نگاهی به تاریخ معاصر ایران می‌اندازیم، هرچند نمونه‌های کم از حمایت مردان از حقوق زنان مثلا توسط افرادی مثل میرزاده عشقی در دوره مشروطیت می‌بینیم، اما حضور سازمان یافته و گسترده مردان در جنبش‌های برابری جنسیتی عموماً شکل نگرفته یا بسیار محدود بوده. بالعکس از همون زمان مشروطه تا انقلاب 57 مردانی بودن از مردانی که نه لزوما مذهبی، نه لزوما از طبقه حاکم، مردان روشنفکری که روشنفکر خوانده می شدن، مردان سیاسی که ایستادن در برابر موضوع برابری جنسیتی زنان. مثال واضحش تظاهرات بزرگ اسفند 57 که خوانده ایم و از شاهدانی شنیده ایم که حتی همسازمانی های آن زنان در سازمان های سیاسی اعتقاد داشتند که الان وقت مطرح کردن این صحبت ها نیست، در واقع انقلابی که تبدیل شده بود به انقلابی علیه زنان. یکی از استثناهایی که من می‌خواستم در مورد کمپین 1 میلیون امضا صحبت بکنم به عنوان یک حرکت مثبتی که در دهه 80 شمسی اتفاق افتاد و درهاش رو باز کرد، مردانی حضور پیدا کردند و از حالت حامی جنبش زنان به مردان کنشگر جنبش زنان و بعضاً مردان فمینیست تبدیل شدند. هرچند تعدادشون کم بود اما تجربه مثبتی بود و به
در واقع این مسئله بپردازم که حضور و نقش مردان همیشه مورد در واقع چالش بوده، مورد اختلاف نظر بوده در بین فمینیست‌ها که باید چطوری در واقع این مردان مشارکت بکنن که فضاهای زنان رو در واقع اشغال نکنن و از طرف دیگه منفعل نباشن در برابر تبعیض جنسیتی. من پاسخهایی تو ذهن خودم آماده کردم. واقعا پاسخ اولم این بود که مردان باید یک گام در واقع به جای جلو به عقب برگردن. واگذاری بسیاری از فضاهایی که تصاحب شده، فضاهایی که نه لزوما بر اساس شایستگی بلکه بر اساس امتیازاتی که مردان داشتن تصاحب شده، از مصاحبه‌های رادیویی تلویزیونی تا سخنرانی در کنفرانس‌ها و نشست‌ها تا شورای هماهنگی کنگره آزادی ایران که از 30 نفر فقط 6 نفر زن هستند. مورد دوم، تغییر نگاه مردان به فمینیسم. فمینیسم دشمن ما نیست. فمینیسم جنبشی برای برابری افراد هستش. از فمینیسم و برابری جنسیتی سیاست زدایی نکنیم. جایی که در غیاب یک گفتمان فمینیستی در سیاست آلترناتیو های پدرسالارانه مجال بروز و بازتولید پیدا خواهند کرد. مورد سوم، تجربه های بسیاری وجود داره از تشکیل گروه‌هایی در تمام دنیا، از گروه‌هایی که مردان خودشون اقدام کردن به تشکیل یک گروه‌هایی برای برابری جنسیتی، برای مقابله با خشونت، برای اعتراض به زنکشی. 8 مارسی که گذشت در شهر وین گروهی از مردان خودشون برنامه‌ریزی کردن، سازماندهی کردن و تظاهراتی رو علیه زنکشی. آیا ما در 47 سال در واقع آپارتاید جنسیتی در ایران چنین تجربه‌ای رو شاهد بودیم؟ آیا گروهی رو میشناسید، سازمانی رو میشناسید که مردان گفته باشند ما امتیاز داشتیم و ما اینجا میایم و کنار زنها وای میسیم و خودمون از جایگاهی که داریم، از در واقع نقشی که داشتیم در این صحبت میکنیم؟ نه، متاسفانه. مورد آخر، تکرار و تداوم ژن ژیان آزادی، زن زندگی آزادی هستش. این ژن ژیان آزادی شعاری نبود که فقط در خیابان‌ها سر داده شده بود. انقلابی بود که در بسیاری از خانه‌های ایرانی‌ها اتفاق افتاد و بسیار سعی شد از همون زمان که در واقع شعار مرد میهن آبادی رو در کنارش قرار دادن و سعی کردن این شعار ژن ژیان آزادی رو از معنا تهی بکنن، تا زمانی که جریان‌های سیاسی آمدن که این شعار رو حذف بکنن. تاریخ مصرفش گذشته، الان دیگه اون نیست. ولی ما دیدیم در خیزش بزرگ دیما، من دیدم، بسیاری از شماها دیدین، ویدئویی بود که چند تا پسر با شال گلونی، ما تو کرمانشاه بهش میگیم گلونی، لرها و کردها استفاده میکنن، داشتن میچرخوندن و وقتی زنی بهشون گفت ماشاءالله به لورا، اونها در پاسخش گفتن زن زندگی آزادی. یعنی که ما فراموش نکردیم اون جنبشی رو که در واقع ما رو به دیما رسانده بود. من بیشتر از اون وقت هم صحبت کردم، ببخشید باعث وقتی که باز فضای بیشتری که اشغال کردم اینجا از سخنران‌های دیگه. سلام به همه حضار محترم در سالن و بینندگان گرامی. با سپاس از کنگره آزادی ایران که این فرصت گفتگو رو فراهم کرده و خسته نباشید به دستاندرکاران این کنگره. امیدوارم نتیجه این کنگره به نفع مردم رنج دیده و در عین حال مبارز و انقلابی ایران تموم بشه. من شیرین شمس هستم. افتخار این رو دارم که علاوه بر یکی از مؤسسین و مسئولین تشکل انقلاب زنانه که سال 1390 شمسی برابر با 2012 میلادی تشکیل شد،
به عنوان یکی از سخنگویان شبکه فراگیر زن زندگی آزادی برای تشکیل شورای هماهنگی و رهبری به همراه دیگر سخنگوی این شبکه کامبیز غفوری عزیز و جمعی از همکاران متعهد، مبارز و انقلابیم که در این جمع حضور دارند و در اتاق آنلاین با شما صحبت کنم. شبکه‌ای که منشأ اون، نقطه عزیمت اون، نقطه توافق همه ما فراخوانی از داخل کشوره که در جریان جنگ 12 روزه ما نیروهای سیاسی رو به یک همگرایی و ساختن یک آلترناتیو کلان سیاسی جمعی دعوت کرد. دعوتی از سوی شبکه سراسری انقلاب زن زندگی آزادی در داخل کشور در امتداد منشور مطالبات پیشرو زنان ایران و منشور حداقلی 20 تشکل صنفی و مستقل ایران، 2 منشور انقلاب زن زندگی آزادی. و اما قصد دارم در پنل برابری جنسیتی و دموکراسی بسیار صریح صحبت بکنم. برابری جنسیتی در ایران بدون درهم کوبیدن کلیت جمهوری اسلامی با تمام قوانین مذهبی و تبعیض‌آمیز اون و مناسبات و ساختارهای سرکوب این رژیم امکان پذیر نیست. در این حال وقتی از برابری جنسیتی حرف میزنیم باید از تقابل با هر جریان و هر نظمی که نابرابری جنسیتی رو در قدرت سیاسی، در سازوکارهای اون، در حذف سیستماتیک زنان از منابع و قدرت سیاسی، در تار و پود و زیربنای اقتصاد، در فرهنگ مرد سالارانه و پدر سالارانه و همچنین در هر فرهنگ ارتجاعی دیگه باز تولید میکنه صحبت کنیم. زن زندگی آزادی این مرزبندی رو در عمل انجام داد، چرا که علیه منطق تبعیض و سلطه برخاست. اینجا و در این لحظه از زمان قصد دارم بر زن زندگی آزادی تاکید کنم که یک تعیین تکلیف تاریخی بود و هست. تعیین تکلیفی که در اون جامعه ایران به روشنی اعلام کرد که اراده سرنگون کردن رژیم اسلامی رو با تمام قوا داره و به قطع معتقدم این جامعه هرگز حاضر نیست زیر سایه هیچ ساختار ایدئولوژیک متمرکز و حذف کننده زندگی کنه. در این تعیین تکلیف زن به مرکز سیاست آمد با اقتداری مثال زدنی، با قدرتی بی پایان. زنانی که بیش از 4 دهه زمینه اولین انقلاب زنانه تاریخ بشریت رو با شجاعت، با جسارت و با رویکردی انقلابی رقم زدند. زنانی که جهان رو متحیر کردند. زنانی که خیابان و حتی زندان رو تبدیل به مرکز تحول تاریخی کردند. و اما زندگی به معنای حق حیات، به معنای زندگی شایسته یک انسان قرن 21 فریاد شد و آزادی به معنای آزادی جهان شمول. این سگانه معادله قدرت و توازن قوای سیاسی رو به هم زد. ما باور داریم جامعه‌ای که برای والاترین ارزش‌های انسانی، آزادی، برابری، سکولاریسم، مدرنیسم، عدالت اجتماعی و رفاه همگانی که همگی در 3 کلمه ژن، ژیان، آزادی تجلی پیدا کرده و در خودش می‌بینه، هرگز به ساختار انحصاری دیگری تن نخواهد داد. 3 کلمه‌ای که مانیفست یک انقلاب عظیم و یک رنسانس تاریخی رو نمایندگی میکنه. حضار محترم، این سرمایه عظیم سیاسی اجتماعی جامعه ایرانه. سرمایه‌ای در امتداد 8 مارس سال 57 روز جهانی زن سال 57 در برابر فرمان خمینی به حجاب اجباری، در واقع در برابر پرچم اسلام سیاسی
با شعار آزادی نه شرقی است نه غربی است، جهانی است. ما انقلاب نکردیم تا به عقب برگردیم. در امتداد ایستادگی مادران خاوران و دهه 60، در امتداد تیر 78، در امتداد سال 88، در امتداد فریاد اصلاح طلب اصولگرا، دیگه تموم ماجرا در دی ماه 96 و آبان 98 که ادامه داشت تا 1401. به باور ما زن، زندگی، آزادی قطب نمای حرکت جامعه است. و باز با صراحت میگویم اگر از دموکراسی و ساختار دموکراتیک میگوییم، به بطن و قلب تپنده جامعه ایران نگاه کنیم. از تهران تا کردستان، بلوچستان، آذربایجان، خوزستان، خراسان زیر یک پرچم و حول یک مانیفست ژن، ژیان، آزادی گرد هم آمدند. امروز خوشحالم که در اتاقهای بسته صحبت نمی کنیم و در این جمع با افتخار میگم که ما در امتداد همون خیابانی هستیم که از زبان زن، دانشجو، دانش آموز، کارگر، بازنشسته، معلم، پرستار، دادخواه فریاد زده فقط کف خیابون به دست میاد حقمون، و این فریاد عاملیت مردمه. امروز ما در برابر یک انتخاب نیستیم، ما در جایگاه فرصت سوزی نیستیم، ما در برابر یک ضرورت ایستادیم. ساختن یک آلترناتیو کلان سیاسی، فراگیر، دموکراتیک، کثرتگرا و سکولار، این تنها راه پیش روی ماست. آلترناتیوی که از پایین جامعه شکل بگیره، مطالبات به حق کل جامعه ایران رو نمایندگی کنه، آلترناتیوی که زن، زندگی، آزادی رو نه تنها کنار نگذاره بلکه در رأس امر خودش قرار بده. خطاب من به همه نیروهای سیاسی، مسئله امروز ما اینه: آیا این سرمایه تاریخی رو به یک نیروی سازمان یافته تر برای دوره گذار تبدیل می کنیم؟ آیا اجازه میدیم پراکندگی نیروی عظیم سیاسی فرسوده بکنه این نیرو رو؟ آیا اجازه میدیم خلأ قدرت وقتی پیش میاد جریانی که بی ربط به انقلاب مردم و مطالبات به حق مردم ایران هست اون خلأ رو پر بکنه؟ جواب ما و پاسخ ما روشنه. ما سرمایه زن، زندگی، آزادی رو ارج می نهیم. ما مسیر رو پیدا کردیم و ادامه میدیم، با صدایی بلندتر، با اراده‌ای قدرتمندتر و با سازمانیابی قوی‌تر. امروز افتخار این رو دارم که بگم ما در یک پیوند فعالانه با تشکل‌های دانشجویی، دانش آموزی، زنان، رنگین کمانی‌ها، گروه‌های جوانان و نوجوانان شهری و محل محور در داخل کشور و با مشارکت فعالان پرتلاش اتنیکی، فعالان سیاسی، فعالان و نمایندگان تشکل‌ها و گروه‌های زن، زندگی، آزادی در شهرها و کشورهای سراسر جهان بر سر حداقل‌های مشترک، نه سر اختلافات سیاسی، شبکه فراگیر زن، زندگی، آزادی رو تشکیل دادیم. و میریم برای قدم بعدی. دست همکاری ما به سوی همه نیروهایی که متعهد به زن، زندگی، آزادی و سرنگونی طلب هستند همچنان دست همکاری است. اما وقت من تموم شده. کلام آخر: اگر ترامپ و نتانیاهو قصد دارند چهره خاورمیانه رو با بمب و موشک تغییر بدند، ما قبل از اونها تغییر چهره خاورمیانه رو از دهه‌ها پیش و مشخصاً با زن، زندگی، آزادی برای سرنگونی کامل رژیم اسلامی و تداوم مبارزه با جنبش اسلام سیاسی کلید زدیم و ایستاده ایم تا پایان، تا ابد. زن، زندگی، آزادی. ممنونم از شما. ژن، ژیان، آزادی. من نفر بعدی رو
سخنران بعدی عزیز آزاده مؤمنی هستند. بفرمایید روی سن. سلام دوستان، خیلی خوشحالم که در حضورتون هستم. قبل از هر چیزی هم میخوام از برگزار کنندگان کنگره تشکر کنم به خاطر این فرصت. بهتر شد همون صحبتی بود که سمونه جان گفت. میدونم که تهدید مهدیه بی تاثیر نبوده، اما دلم میخواد به این فکر کنم که اگر شما هنوز اینجا هستید با توجه به اینکه روز بسیار طولانی بوده، یعنی که به مسئله جنسیت و برابری جنسیتی اهمیت میدید، بنابراین خواستم یک بار دیگه ازتون تشکر کنم به خاطر حضورتون. مرسی. خب من صحبتم راجع به مشارکت سیاسی است. بگم که از کجا میخوام شروع بکنم و به کجا قراره که با هم بریم. بحثم رو درباره مشارکت سیاسی در جمهوری اسلامی شروع میکنم. همونطور که بارها گفته شده، عوامل بسیار متعددی در عدم مشارکت معنادار زنان در جمهوری اسلامی بوده. من به 2 تا عامل میخوام اشاره بکنم از میان همه اون عوامل. اولیش تفسیرهای محدود کننده ایدئولوژیکه. چیزی مثل اینکه زنها نمیتونن قاضی باشند. طبیعتاً این باعث میشه که زنها همیشه به حاشیه رونده بشن. بحث دوم بحث ساختار پدرسالارانه است که فکر میکنم به اندازه کافی راجبش گفته شد، بنابراین من این صحبت‌ها رو تکرار نمی‌کنم. مورد بعدی موانعیه که بر سر مشارکت معنادار سیاسی زنان بوده در جمهوری اسلامی که باز هم خیلی سریع از این عبور میکنم چون من هم میخوام راجع به لایحه حقوقی زنان صحبت بکنم. یکی از اون مسائل یا یکی از اون موانع مانع قانونی است. ما در قانون جمهوری اسلامی داریم رجل سیاسی. بماند که تفسیرهای بسیار متعددی ازش شده و بماند که در تاریخ گفتن مادر ناصرالدین شاه هم یک رجل سیاسی بوده. ولی این مفاهیمی که در قانون هست بسیار تاثیرگذار در اون بحث مشارکت سیاسی زنان. مورد دوم سطح نمایندگیه. ما در ایران زنان بسیار تحصیل کرده و توانمند داریم، ولی اگر شما به پارلمان نگاه بکنید تعداد زنها بسیار کمه. پس این هم یک مشکله. حالا اینجا میخوام به یک در واقع نکته‌ای اشاره بکنم. یه صحبتی با آقای دهقان داشتیم قبلا، الان جمله‌مو یه مقدار شاید متفاوت ترش بکنم. بهترین مردها هم نمیتونن زنان رو نمایندگی بکنن، حتی اگر بخوان. چون زنان یک سری مسائلی دارن که فقط توسط زنان نمایندگی میشه. به همین علته که ما باید تعداد بیشتری از زنان داشته باشیم که مسائل زنان نمایندگی بشه. حالا یک کتاب بسیار خوبی که در این زمینه نوشته شده، کتاب سیاست انتخاباتی است که به همت دکتر هودفر و دکتر مونا تجلی نوشته شده و بحثش هم اینه، یک مقایسه ای از پارلمان‌های مختلف دنیا و استراتژی هایی که استفاده شده که ما چطور میتونیم از این استراتژی ها استفاده کنیم و تعداد زنان بیشتری در پارلمان داشته باشیم. و من مطمئنم که برخی از اون استراتژی ها حتما به کار ایران میاد. این کتاب به زبان انگلیسی نوشته شده و این کتاب رو من به فارسی ترجمه کردم و فکر میکنم که در وبسایت Women Living Under Muslim Laws میتونید پیدا بکنید. مورد بعدی بحث صلاحیته. دیگه فکر نمی‌کنم احتیاج به توضیح داشته باشه که شورای نگهبان خیلی از زنان رو رد صلاحیت کرده بوده بدون اینکه توضیح شفافی داشته باشه. بحث دیگه کلیشه‌های فرهنگی است. این هم فکر می‌کنم بارها و بارها شنیدیم. زنان به سیاست علاقه ندارند. عرصه سیاست برای زنان دشواره یا عرصه مردان است؟ خیر. شما اجازه بدید بذارید زنها خودشون تصمیم بگیرن که آیا عرصه سختی هست براشون یا اینکه نه واقعا دلشون میخواد که حضور داشته باشن. یکی دیگه از این کلیشه‌ها اینه که زنها مادران خوبی هستند، همسران خوبی هستند، دختران خوبی هستند. بله همه اینها هم میتونه باشه، سیاستمداران بسیار خوبی هم میتونن باشن. مرسی.
خب اینا رو گفتم بگم که مشکلات اینجاست و در لایحه حقوقی زنان ما سعی کردیم که این مشکلات بپردازیم و راه حل ارائه بدیم. این خیلی مهمه، چون خیلی جاها میگن بله مشکل اینه. خب با حال مشکل اینه چی کارش باید بکنیم؟ در لایحه گفته شده که باید چی کار بکنیم. من دکتر هوتفر که صحبت کردن، چون من جزئی که از افرادی بودم که در پروسه نوشتن این لایحه بودم، دلم میخواد از تجربه خودم بگم. در شاید یک ماه و نیم اخیر در جاهای مختلف راجع به لایحه حقوقی زنان صحبت کردم. با 3 سوال صحبتم رو شروع کردم. چرا نوشتیم؟ چطور نوشتیم؟ و حالا که نوشته شده باید چی کار بکنیم؟ چرا نوشتیم؟ چون سال 57 این هم بسیار گفته شده، زنان در انقلاب شرکت بسیار مؤثری داشتند، ولی بحث حقوقشون که مطرح شد بهشون گفتن الان شما تشریف ببرید منزل، انقلاب به خطر میفته، بعد ما به مسئله شما میپردازیم. این بعد همانو 50 سال بعدش هم به مسائل زنان پرداخته نشد. چرا نوشتیم لایحه حقوقی رو؟ به خاطر اینکه تجربه سال 57 تکرار نشه. چطور نوشتیم؟ از یک طیف بسیار گسترده. من فقط یه چند مورد که ساده است از مشکلات میخوام براتون بگم. در یک طیفی از اقصانقاط دنیا، یعنی وقتی میگم اقصانقاط دنیا واقعا اقصانقاط دنیا، یعنی از ترکیه گرفته تا سوئد، امریکا، کانادا و جاهای مختلف. یعنی ما یک زمان مشترک به خاطر اینکه پیدا بکنیم خیلی دشوار بود به شکل آنلاین. مورد بعدیش 3 نسل مختلف، نسل خانم مهرانگیز کار و دکتر هوتفر که در واقع اینجا هستن، نسل من و نسل بعد از من و از جامعه رنگین کمان. این هم خیلی مهمه. ما حتی یک واژه مشترک پیدا نمی کردیم گاهی اوقات، ولی بحث اینه که تمام اختلافات رو کنار گذاشتیم و لایحه رو نوشتیم. اون رواداری که آقای آهی بهش اشاره کردن، فکر میکنم ما واقعا تونستیم در عمل بهش برسیم. وقتم داره تموم میشه، خیلی سریع به چند تا مورد در لایحه اشاره بکنم. ازتون خواهش میکنم که به وبسایت مراجعه بکنید و مطمئن باشید که اگر چیزی از نظر ما افتاده باشه و شما مطرح بکنید ما حتما بهش رسیدگی میکنیم. یکی از مواردی که در بحث مشارکت سیاسی در لایحه حقوقی اومده، 50% از اعضای مجلس مؤسسان بایستی زنها باشند. خیلی هم ساده است. نیمی از جمعیت زنان هستند، 50% عضو مجلس مؤسسان و این 50% که ما میگیم عدد نیست، هم ساختار شکنی است و هم ساختار سازی است. مورد بعدی اینه که در واقع این قانونگذاری نخبه گرایی بایستی از بین بره، از بالا به پایین بایستی از بین بره. مشارکت گسترده شهروندان به ویژه زنان. بحث دیگه، حق داشتن احزاب سیاسی که توسط زنان تأسیس بشه. این خیلی مهمه. کمان که دکتر هوتفر هم گفتن، بسیاری از احزابی که ما داریم راجع بهشون صحبت میکنیم بعید میدونم که مؤسسینشون زنان بوده باشن و مسائل زنان رو منعکس نکرده باشن در اون حزب. یک مورد دیگه، من مجبورم از این موارد بگذرم، اما یک موردی که خیلی دلم میخواد راجع بهش صحبت کنم، بحث اینه که خیلی از این کنوانسیون‌های بین‌المللی بایستی در نظام داخلی آینده، فارغ از اینکه قرار چی باشه، بایستی باشه و این خیلی مهمه. بحث بعدی اینه که شورای امنیت سازمان ملل قطعنامه‌ای داره به عنوان زنان، صلح و امنیت و در این قطعنامه اومده اگر کشوری تجربه جنگ داشته باشه، جنگ داخلی یا اینکه از خارج بهش حمله کرده باشن، شما فردا که میخواین راجع به صلح صحبت بکنید، اگر تجربه زنان در این پروسه نباشه امکان نداره اون صلح برقرار بشه.
بنابراین برای فردای ایران اگر قراره که تصمیمی گرفته بشه فارغ از اینکه رژیم سیاسی آینده چطور هست، ما اول قراره به صلح برسیم، شما بایستی تجربه سیاسی زنان رو حتما داشته باشین. خیلی متشکرم از توجهتون. مرسی. خب من یک نقش دیگه هم دارم و اون که پنلیست هستم. از پنلیستای عزیز، دوستان محترم، خانم نعمان، خانم دوستدار و خانم هورداد تشریف بیارید. حقیقت نه هست. خب من از خانم آزاده نعمان شروع میکنم، عضو اتحادیه معلمان انگلستان، و بحث اینه که سوال اینه که آیا ما میتونیم به دموکراسی برسیم بدون اینکه برابری جنسیتی رو تجربه بکنیم؟ ظاهرا پاسخ خیلی ساده است، ولی فکر میکنم بحث خیلی مهمتر از این حرف هست و قطعا لایه‌های مختلفی داره. میشنویم از شما. خیلی ممنون و متشکر. من میخواستم از فراتر از جنسیت صحبت کنم، در واقع پیش به سوی شهروندی برابر، یعنی دوگانه سازی که از کهنه‌ترین و اصلی ترین وسایل بازتولید سلطه در تاریخ است و این منطق ما و آنها، این تقسیم جهان به قطب‌های ساده شده برای طبیعی جلوه دادن نابرابری هاست. این منطق استبدادی در جنسیتی که از پایدارترین و نهایی‌ترین اشکال خودش رو پیدا کرده. یعنی وقتی زن نه به عنوان یک فرد با آمال و آرزوهاش، با یک صدای مستقل، بلکه به عنوان یک نقش تعریف میشه، احساسی، مراقب، خانه‌دار، از همه مهمتر بی صدا، و مرد به عنوان قطب مخالف او، یعنی منطقی، مقتدر و حاضر در عرصه عمومی، جامعه با از دست دادن روابط انسانی خودش دچار یک ساختار نابرابر استثمارگر میشه. یه مثال کوچیک این در واقع این هستش که زنان حالا چه خانه‌دار هستن چه شاغل، میلیون ها ساعت کار بیمزد انجام میدن که هیچ قدری در اجتماع نداره. این بازتولید ستم هست و این شکاف مختص ایران نیست، یعنی در بسیاری از کشورهای سرمایه‌داری پیشرفته این تبعیض همچنان پابرجاست. یک مسئله بومی ما نداریم الان، ما یک مسئله فرهنگی نیست، این یک ساختاری، مسئله ساختاری، مسئله جهانی هستش. منتها در ایران و کشورهای مثل ایران این با یک لایه دیگر پیچیده تر میشه و این ساختار سیاسی استبدادی هستش. یعنی وقتی یک نظام سیاسی خودش بر پایه حذف، کنترل و تبعیض بنا شده، این منطق در تمام سطوح جامعه خودش رو بازتولید میکنه. زمانی که ما به یک گروه کوچک اجازه میدیم که آزادی و حرمت انسانی نیمی از جامعه رو زیر پا بگذاره، هیچ کس، هیچ گروهی در این جامعه دیگه آزادی و حرمت انسانی نخواهد داشت. یعنی از قوانین مربوط به پوشش و بدن زن تا محدودیت در مشارکت‌های سیاسی و اجتماعی تا سرکوب کنش‌های جمعی مثل جنبش زن زندگی آزادی، ژیان آزادی، همه نشان میده که کنترل زنان یک بخش از حفظ نظام سیاسی سرکوب هستش. اینجا موقع تقاطع ستم‌ها یه اهمیت حیاتی پیدا میکنه، یعنی زن بودن خودش به تنهایی با تبعیض همراه هست، ولی هنگامی که این هویت با قومیت، طبقه و یا گرایش‌های جنسی تلاقی پیدا میکنه و یا معلولیت‌های جسمی، شدت این ستم چند برابر میشه. یعنی زنان ما در کردستان، در بلوچستان، در خوزستان و غیره و غیره نه تنها با تبعیض جنسیتی برخورد میکنن، بلکه با تبعیض قومی و اقتصادی هم مواجه هستند. زنان کارگر نه امنیت شغلی دارن نه حمایت اجتماعی. زنان لزبیان و افراد ترنس و اعضای جامعه رنگین کمان ما حتی از حداقل‌های دیده شدن در جامعه و حق بودن هم محروم هستند. یعنی این در جامعه شناسی مدرن معاصر و فمینیسم چپ ما به این میگیم خب تقاطع مندی، یعنی ستم‌ها جدا از هم عمل نمی‌کنن بلکه یکدیگر رو تقویت می‌کنن و با تقسیم جامعه به گروه‌های مختلف و جبهه بندی آنها علیه هم امکان مبارزه با استبداد از بین میره.
در این ساختار حتی مردانی که به ظاهر از این نظم دارن سود میبرن خودشون در نهایت آزادی از این استبداد نخواهند داشت. مردی که تحت فشار اقتصادی خورد میشه، که در محیط کار استثمار میشه، که امکان مشارکت واقعی و حقیقی در سیاست جامعه را نداره، قربانی همون ساختار نابرابره. تنها تفاوتش در اینه که در این جامعه یک نقشی به اون داده شده برای انتقال فشار به پایین. این یک مکانیزم آشناس در نظام‌های اقتدارگرا، یعنی شما جامعه رو به لایه‌های نابرابر تقسیم می‌کنید به گونه‌ای که هر لایه بر لایه پایین خودش یک قدرت نسبی داره و نتیجتاً همبستگی در جامعه ایجاد نخواهد شد و چون بدون همبستگی ما گذار از استبداد به دموکراسی هیچ وقت نخواهیم داشت. بنابراین برای گذار از استبداد ما باید تعریف شهروند رو دوباره باز تعریف بکنیم به عنوان یک فردی برابر، مستقل از قومیت، با حریم شخصی مذهب و هویت جنسی. این یک قدم اساسی هستش. یعنی مبارزه برای یک جامعه آزاد ناگزیر یک مبارزه فمینیستی هم خواهد بود. و این مبارزه فقط در جبهه قانون نیست. ما نیاز به تغییر در زبان و در فرهنگ و در تصورمون از همدیگه داریم. واژه‌هایی که زنان رو تحقیر میکنه، واژه‌هایی که مردان برابرخواه رو تضعیف میکنه و افراد LGBT کامیونیتی رو نامرئی میسازه، اینا باید از زبان ما حذف بشه. و باید در نهایت از این منطق دوگانگی کاملا فاصله بگیریم. نه زن در برابر مرد، نه مرکز در برابر حاشیه، نه نرمال در برابر دیگری یا دیگراندیش، بلکه همه برای ساختن اجتماعی که در آن تنوع یک تهدید نیست بلکه بنیان نیست برای همبستگی و پیشرفت. چشم انداز ما زمانی روشن خواهد بود که در آن جامعه‌ای می‌بینیم که انسان‌ها فراتر از هر چیز شهروندانی برابر هستند و همه حق مشارکت در ساختن آینده این جامعه را دارا می‌باشند. ممنون از وقتتون. از شما بشنویم که رابطه برابری جنسیت و دموکراسی چیست؟ درست شدن ها؟ بله. خانم هورداد از شما بشنویم که رابطه برابری جنسیتی و دموکراسی چیست؟ خب من هم عرض ادب میکنم اگه صدام برسه خدمت همه دوستان و تشکر میکنم از اینکه منم دعوت شدم به این پنل. فکر میکنم که دو تا نکته لازمه که قبل از هر چیزی راجبش صحبت کنیم و من اشاره کوتاه میکنم. یک که این پنل و این گفتگوها جاش در ابتدای امروز بود که امیدوارم دفعات بعد حتما این لحاظ بشه و دو تعهدی که ما نسبت به رعایت وقت و زمان داریم. مردم ما رو نگاه میکنن و تعهدات ما رو میبینن که ما چطور اجراش میکنیم. به علاوه در خصوص اینکه ما چقدر امروزی و چقدر پویا هستیم ما رو قضاوت میکنن. اون وقتی که میتونن به ما اعتماد کنن و آیندهشون رو، آینده خودشون و فرزندانشون رو دست ما بسپارن. خیلی ممنون. من در خصوص دموکراسی اجازه بدین از توسعه سیاسی عرض کنم خدمتتون، چون که فکر میکنم که توسعه سیاسی موضوعیه که موضوع امروز و آینده است و در عین حال باعث دموکراسی میشه و ارتباطش رو به موضوع زنان عرض میکنم خدمتتون. من وقتی که داشتم وبسایت رو نگاه میکردم درباره هدف کنگره اینطور نوشته بود که عملیات و مشارکت شفاف در گذار ایران پس از جمهوری اسلامی رو تقویت بکنه این کنگره تا آینده کشور از مسیر مشارکت مسئولانه و شهروندی بگذره. در خصوص کثرت‌گرایی در وبسایت هم نوشته شده که همه همدیگر رو به رسمیت بشناسن، یعنی زنان و جامعه های به حاشیه رانده شده هم به رسمیت شناخته بشن، صداهای متنوع شنیده بشه و جلوگیری بشه از آنچه که 57 رو به وجود آورد. در رابطه با چارچوبی عملگرایانه در وبسایت نوشته شده که برای تصمیم گیری فراهم بشه. در نتیجه همه لازمه که عملیات داشته باشند، از جمله زنان و کسانی که به حاشیه رانده شدند، تا اینکه بشه که یک حکمرانی خوب رو راه انداخت. و پرسش های کلیدی که من به خاطر زمان و به خاطر وفاداری به قولم در 5 دقیقه ازش پرهیز میکنم، همه میتونیم بریم اونو بخونیم. به هر حال که توسعه سیاسی شامل یک خصوصیاتیه که از جمله اون خصوصیات گود گاورننس
رول آف لو ببخشید، برابری همه در برابر قانون، استقلال قوه قضاییه، حضور نهادهای دموکراتیک و نهادهای مدنی، توسعه سیاسی، پذیرش دیگران مثل پذیرش زنان و تساهل، توسعه اقتصادی از مهمترین بخش‌های توسعه سیاسی که درباره زنان به شدت باید بهش پرداخته بشه، آموزش و آگاهی عمومیه که افزایش سطح سواد جامعه رو بالا میبره و ثبات سیاسی و امنیت، چیزی که ما امروز نداریم. نقش مثبت نخبگان برای اینکه بتونن یک چسب اجتماعی باشن و روابط بین المللی متوازن. خب حالا در این وضعیت چجوری میتونیم به این سوالها پاسخی قابل اعتماد بدیم برای ایران از امروز، از اکنون تا وقت سرنگونی جمهوری اسلامی، چون ما باید از الان تا سرنگونی جمهوری اسلامی هم فکر کنیم، سپس از لحظه صفر و پس از سرنگونی. بنابراین ما احتیاج داریم به یک آلترناتیوی توسعه یافته که در یک اشل مینیمال بتونه به صورت واقعی و اصیل نشون بده که ما توانایی ایجاد و اجرای آلترناتیو کلان سیاسی و واقعی رو داریم. چیزی که این خصوصیات رو بتونه به صورت قابل اجرا در بیاره. یعنی وقتی که ما از گفتمان زن زندگی آزادی صحبت میکنیم، تبدیل گفتمان فلسفه سیاسی زن زندگی آزادی به چیزی که قابل اجرا باشه. یعنی همون جوری که وقتی از عدالت صحبت میکنیم، اجرای عدالت اونو به ما نشون میده که ما فهمیدیم و این مورد رو قابل اجرا کردیم. پس زن زندگی آزادی رو هر وقت تونستیم در عملمون زندگیش کنیم و اجراش کنیم، یعنی کار خودمون رو کردیم. به خاطر همین به همین دلیل شبکه فراگیر زن زندگی آزادی اقدام کرده به ایجاد این آلترناتیو فراگیر، سراسری و همه شمول که بتونه زن زندگی آزادی رو از گفتمانی فلسفی به چیزی قابل اجرا و آلترناتیوی برای آینده ایران تبدیل کنه. در خدمتتون. خانم دوستدار، از نگاه شما رو ببینیم در نسبت دموکراسی با برابری جنسیتی. سلام عرض میکنم خدمت حضار محترم به نام زن زندگی آزادی و به یاد تمام جانباختگان راه آزادی. اگه من بخوام بحثم رو تو یک جمله خلاصه کنم، اون جمله اینه: مسئله زنان در ایران دیگه مسئله حقوق نیست، مسئله قدرته. ما سالها درباره حقوق زنان حرف زدیم، از حق پوشش تا حق کار، از تبعیض قانونی تا خشونت ساختاری. اما امروز در آستانه یک گذار سیاسی پرسش اصلی نیست که زنها چه حقوقی دارند. پرسش اصلی اینه که زنان چه سهمی از قدرت خواهند داشت و برای پاسخ به این پرسش باید یک قدم عقب‌تر بریم و بپرسیم چرا اساساً این سهم تا این اندازه محل مناقشه است؟ چرا به رسمیت شناخته نمیشه؟ واقعیت اینه که سیاست در ایران چه در ساختار رسمی و چه در اپوزیسیون هنوز تا حد زیادی بر پایه شبکه‌های مردانه شکل گرفته. شبکه‌هایی که بر اعتمادهای تاریخی، رفاقت‌های قدیمی و حلقه‌های بسته تصمیم گیری استوارند. این شبکه‌ها الزاماً آگاهانه زنان رو حذف نمی‌کنند، اما به طور ساختاری بازتولید کننده همان الگوی مرد محور هستند. در چنین فضایی زنان اغلب وارد این شبکه‌ها نمیشن و اگر هم بشن باید خود رو با قواعدی وفق بدن که از ابتدا برای اونها طراحی نشده. از طرف دیگه یک الگوی عمیق‌تر هم وجود داره. در فرهنگ سیاسی ما رهبری هنوز با ویژگی‌هایی تعریف میشه که به طور سنتی مردانه تلقی میشن: اقتدار، قاطعیت، کنترل و حتی در برخی موارد تهاجم. در نتیجه وقتی زنان وارد موقعیت‌های رهبری میشن با یک پارادوکس مواجهن. اگه مطابق این الگو رفتار بکنن بیش از حد تند یا نامتناسب تلقی میشن و اگر متفاوت عمل کنن ضعیف، احساساتی یا فاقد اقتدار خوانده میشن. این استاندارد دوگانه
یکی از مهمترین موانع برای به رسمیت شناختن سهم زنان در قدرته. اما مسئله باز هم به اینجا ختم نمیشه. یک مکانیزم دیگر هم در کار، اون مکانیزم مشروعیت زدایی است. اشتباهات سیاسی زنها به ندرت به عنوان خطای فردی دیده میشه، بلکه به سرعت به ناتوانی جمعی یا جنسیتی تعمیم داده میشه. یک زن اشتباه میکنه و نتیجهش اینه که زنان برای سیاست مناسب نیستند. اما یک مرد اشتباه میکنه و گفته میشه سیاست پیچیده است. این تفاوت در روایت به طور سیستماتیک هزینه حضور زنان رو بالا میبره و مسیر حذف اونها رو هموار میکنه. و اینجا میخوام یک پرسش صریح مطرح بکنم، به ویژه در جمع فعالان سیاسی. چرا تقریباً در تمام جریان‌های سیاسی این زنان هستند که وقتی از رهبری و سهم حرف میزنند با تردید، با تخریب یا با سکوت مواجه میشن؟ چرا سهم خواهی زنها به جای اینکه به عنوان یک مطالبه دموکراتیک دیده بشه، گاهی به عنوان زیاده خواهی یا مسئله فرعی تلقی میشه؟ پاسخ این پرسش اگر صادقانه داده بشه ما رو به این واقعیت میرسونه که مسئله فقط حضور زنان نیست، مسئله بازتوزیع قدرته و هر بازتوزیع قدرتی مقاومت ایجاد میکنه. به همین دلیله که من بر سهم‌خواهی زنان از قدرت تأکید میکنم. این سهم‌خواهی یک مطالبه فرعی نیست، یک شرط بنیادی برای دموکراتیک بودن هر نظم آینده است. یعنی باید از همین امروز به صورت صریح و غیر قابل تفسیر جایگاه زنان در ساختارهای تصمیم گیری تعریف بشه در همه سطوح و همونطوری که سمانه عزیز گفت، نه به عنوان حضور نمادین بلکه به عنوان یک قدرت واقعی. گذار فقط تغییر حکومت نیست، باز طراحی قواعد قدرته و اگر این قواعد رو تغییر ندیم فقط بازیگران رو عوض کردیم، نه بازی رو. و حالا اجازه بدین روشن و بدون تعارف در این جمع که اکثریتشون رو مردان تشکیل میدن بگم زنها زینت المجالس نیستن، زنها مشاور و حامی نیستن، زنها در پنل ها و بحث های سیاسی حاشیه نشین نیستند و نباید باشند. اگه به برابری باور دارید بهانه جویی نکنید. نگید زن پیدا نکردیم، دنبالشون بگردید. اگر نیومدن از خودتون بپرسید چرا. اگر تردید داشتن فضا رو برای حضورشون امن‌تر کنید و اگر لازم بود اصرار کنید. فضای سیاسی رو بازتر کنید، سن زده و جنسیت زده نباشید. به سنت‌های کهنه‌ای که زنان رو از صحنه سیاست کنار میزنه پابند نمونید. و مهمتر از همه در برابر تخریب‌ها علیه زنان عرصه سیاست سکوت نکنید، مداخله کنید، استانداردهای دوگانه رو به چالش بکشید. اگه به تکثر باور دارید تکثر رو فقط در میان مردان به رسمیت نشناسید. بپذیرید که زنها هم میتونن متفاوت فکر کنن و این نشونه بلوغ سیاسیه. ما از حضور زنان عبور کردیم. بحث امروز قدرته و در پایان این که گذار بدون زنان نه فقط ناعادلانه بلکه ناپایداره و اگر امروز این مسئله رو جدی نگیریم فردا دیر خواهد. خیلی ممنون از در واقع سه تا پنلیست محترم که نکات بسیار ارزنده‌ای رو گفتن. من یه کوچولو میخوام قاعده بازی رو اینجا تغییر بدم به این معنا که میخوام سوالی مطرح بکنم با توجه به سه تا مفهوم کلیدی که در صحبت‌های شما بود و میخوام ببینم اگر گفتگویی بین شما سه نفر اتفاق بیفته، یعنی به من پاسخ ندید، شما سه نفر اگه قرار باشه که با هم گفتگو بکنید اون گفتگو چه شکلی خواهد بود؟ از صحبت‌های شما خانم نعمان همبستگی رو میگیرم، از صحبت‌های شما خانم هوردا توسعه سیاسی، از صحبت‌های شما خانم دوستدار بحث قدرت و رهبری مردانه. یعنی اگر این سه تا عنصر کلیدی در بحث دموکراسی باشن چه شکلی میشه اون دموکراسی با وجود این سه تا و چجوری در کنار هم قرار میگیرن، چجوری مینشینن و شاید به تعبیری چند درصد از هر کدومشون بایستی باشه؟
من شروع کنم، ببخشید. هر سه نفر از هر سه نفر. خب ببینید ما تقریبا فکر می‌کنم همه باورهایی که داریم با هم همخوان هستش، یعنی حرفایی که داریم میزنیم هر کدومش برای ایجاد دموکراسی در جامعه یک جامعه پیشرو لازم هست. شما اگه کشورهای اسکاندیناوی رو نگاه کنید که به هر حال خیلی پیشرفت کردن و دموکراسی درشون هست و شهروندانشون شهروندان خوشبختی هستن، این سه مسئله هر دو درش حضور داره. یعنی شما همبستگی بین زن و مرد رو می‌بینید، شهروندی رو می‌بینید، حضور زنان در همه جا رو می‌بینید که کمک میشه بهشون و به اصطلاح تقسیم قدرت رو. درسته؟ خب من فکر میکنم که توی بحث توسعه و دموکراسی، اول که دموکراسی بدون حضور زنان و همه طیف‌های جنسیتی اصلا محقق نمیشه، نمیتونیم اسمش رو بذاریم دموکراسی. و خب حالا وقتی که زنان هستن، این حضور در کجاها، چطوری، به چه نیازهایی؟ چون موقعی که راجع به سیاست صحبت میکنیم باید ببینیم نیازهای امروز جامعه چطوریه، نیازهای کوتاه مدت جامعه چطوریه در 5 ساله آینده، میان مدت و سپس بلند مدت. نگاه کنیم ببینیم که برای نسل‌های آینده چطور باید سیاست رو توسعه داد و موقعیت‌ها رو فراهم کرد. کجاها باید از تبعیض مثبت استفاده کرد؟ کجاها باید از استعدادها استفاده کرد؟ آیا میشه که جوری جامعه رو شکل داد که بشه که هم جامعه ازش منتفع بشه، هم سیاستمداران و هم رو به جهان یک وضعیت پویایی رو شکل داد که در اقتصاد، در روابط بین الملل و در مسائل دیگری مثل مسائل حقوق بشری، مسائل بله شما باید تو این پنل تشریف می داشتین که تشریف ندارین. مدیریت منابع محیط زیست همینطور که به درستی گفتن، همه اینها باید باشه. به خاطر همین من فکر می کنم توسعه سیاسی علاوه بر نکاتی که دوستان اشاره کردن بسیار مهمه و دیدگاه ما، چشم انداز ما خیلی اهمیت داره. خب من همونطوری که دوستان عزیزم گفتن فکر میکنم این بحث ما سه نفر همه در یک راستا قرار داشت. یک نقطه مشترک وجود داره، اونم اینه که هیچ جامعه‌ای به دموکراسی نمیرسه مگر اینکه پیش شرط برابری جنسیتی در اون وجود داشته باشه. در مورد این موضوع پژوهش‌ها شده، تحقیق‌ها شده، بررسی کردن چطوری در هر جمعی از یک جمع کوچک خانوادگی گرفته تا جوامع اجتماعی تا جوامع سیاسی چطوری حضور زنان تونسته فضا رو دموکراتیک‌تر بکنه. و اگر ما الان از نظر سیاسی توسعه پیدا نکردیم، حالا توسعه در جنبه‌های مختلف وجود داره، من به شکل اخص در مورد توسعه سیاسی حرف میزنم، اگر هنوز توسعه پیدا نکردیم فکر میکنم یکی از مشکلات و کلید واژه‌های اصلی که باید تکرارش بکنیم اینه که توازن جنسیتی، برابری جنسیتی توی نهادهای سیاسی، صنفی، مدنی ما وجود نداره، هنوز وجود نداره. به رغم اینکه من دیگه اشاره نمی کنم، دوستان به شکل روشنی توضیح دادن که زنان چطور 40 سال 47 سال این مسیر رو طی کردن و همواره دنبال این سهم بودن، اما به اندازه کافی راه داده نشدن. همین جمع، همین نشست، همین مشکلات امروز اپوزیسیون ایران فکر میکنم بخش اعظمش ناشی از اینه که این توازن جنسیتی وجود نداشته. اگر توسعه میخوایم، مثال خوبی که خانم نعمان زدن در مورد کشورهای اسکاندیناوی و من که خودم از کشور سوئد میام و این رو دارم به شکل به عینه میبینم، اینه که از حضور سیاسی زنان نه تنها انگزدایی شده بلکه واجب شمرده میشه. برای همینه که توی عرصه سیاست سوئد مثلا وقتی شما نگاه بکنید، هرگز اظهار نظر افراد رهبران احزاب که اتفاقا چندین نفرشون هم زن هستن بر مبنای اکثریت احزاب دقیقاً زن هستن، هیچ وقت بر مبنای جنسیت به اظهار نظرهای اونها واکنش نشون داده نمیشه در سطح سیاسی. خب میخوام بگم این در واقع اگر میخوایم یک روزی جزء این کشورها باشیم،
این مسیر رو باید به عنوان الگو پیش روی خودمون قرار بدیم و اگر در رأس یا هر تشکل یا جریان سیاسی هستیم بازنگری کنیم، نگاه کنیم ببینیم چند نفر از ما زن هستند و اگر نیستند اون زنها رو حتما فرا بخوانیم. خب فقط این خیلی مهمه، اینو حتما من باید پاسخ بدم، خیلی هم کوتاه پاسخ خواهم داد. یه سوالی مطرح شده که چرا 20 سال نیاز است بر سر یک لایحه کار کرد. خب اولا که اگر منظورشون لایحه حقوقی زنانه، لایحه حقوقی زنان بعد از جنبش زن زندگی آزادی نوشته شد، ولی من فکر میکنم که شاید از صحبت خانم دکتر مقدم این برداشت اشتباه شد. زنان برای حق خودشون از انقلاب مشروطه تا الان تلاش کردن و مبارزه کردن. فکر میکنم این صحبتی بود که خانم دکتر مقدم بهش اشاره کردن. اما لایحه حقوقی زنان که به جرئت میتونیم بگیم یکی از مهمترین دستاوردهای جنبش زن زندگی آزادی است، بعد از جنبش نوشته شده و سال 2023 فکر میکنم در دانشگاه تورنتو برای اولین بار لانچ شده. این سوالی بود. خیلی ممنون. مرسی. خیلی ممنون. مرسی. ممنون از همگی. خیلی ممنون از تمام حضار و دوستان عزیز. برنامه امروز ما تموم شد. امیدوارم فردا هم شما رو ببینم و لطفاً فراموش نکنین که کارت‌های خودتون رو همراهتون بیارین. بله فردا ساعت 9 صبح شروع میشه و 9 صبح جدیدم هست. امشب ساعت 1 ساعت توی لندن میره جلو. کینه بیریش نبود تا بخشکد به دل مردم عاشق در شهر. یاد آن سرو بلندی که شکست، یاد آن خون عزیزی که شتک زد به سحرگاه سپید، یاد آن شیون دلسوز که با باد سراسیمه گذشت. هیمه می کرد بر آتش هر سینه هنوز، همگی می دانیم کینه آخر یک روز می نشیند بر تخت و فرو می شوید گرد دردی که فرو ریخته بر سینه ما. و در آن روز عزیز است که باز باغ بی حوصلگی تاج گل بر سر و سر تا پا در جامعه سبز جشن آزادی را میگیرد. بگذار تا کبوترها را شعله داران همه در بند کشند. زندگی را چه کسی میخواهد با سکون ابدی جفت کند؟ زندگی خیل ماهی های دریایی است، تا کنون با صید روزانه نسل ماهی ها را کس توانسته که نابود کند. چشمه ها می جوشند و زمین می گردد و کسی می میرد و کسی از رحم خاک برون می آید. روزگار من و توست، گیوه هامان را با یکدیگر ور بکشیم و همه همدل و همراه مردم باشیم و صمیمانه با خواستشان زندگانی بکنیم. متشکرم. اگه کسی شنیده باشه خوبه.